ای اسلام ای دین جاودان، ای راحت پر جود و توان، دور است و اندیشه بدان، پاینده هستی و جاودان. ای دشمنت تو سنگ خاره، دشمنت تو سنگ خاره، جان من فدای حرف پیغمبرم. اسلام ما دین برترست، پیغمبرش بهترین عالم است. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. بسم الله و صلاة و سلام علی رسول الله. به این خاطر که وقت ما و شما ضایع نشود و رمضان مبارک است، در این رمضان مبارک ما حصه بیشتر از ثوابای الله متعال بهره برداری کنیم. غنیمت دانستیم که در این مقطع که پیشتر میرسیم از وقت جماعت، از این وقت و از این فرصت استفاده بسیار بزرگ بکنیم. موضوعی را که آلی فی الحال ما در نظر گرفتیم، این موضوع خیلی زیاد مهم است و این درس آنقدر مهم است از او غذایی که ما و شما میخوریم و شب و روز تلاش میکنیم از او قدم اهمیت دارد. اما غذایی که ما و شما شب و روز محنت میکنیم، عرق میریزیم، آبروی خود مصرف میکنیم، هر نوع توهین و تحقیر متقبل میشیم، از او قدم این درس بسیار مهم است. معرفت و شناخت توحید و شرک یکی از جمله موضوعاتی است که بنده مؤمن قطعاً بدون از او مؤمن شده نمیتونه تا که این را نشناسه، تا که توحید و شرک نشناسه، که توحید عملی کنه و از شرک اجتناب بکنه. همه زندگی و خواریش هدر است. اگر شب تا صبح پای استاد شود قرآن کریم در یک شب تلاوت کنه ختم بکنه و کل عمر یک روز روزه رم ترک نکنه و دستش از خیرم خالی نباشه، همینطور مثل باد روان وار خیرات و صدقات هم بکنه و آنقدر آدم نیک و اخلاقی باشه، خب وقتی که توحید الله نبود، شرک هم رایش بود، کلش باطل و برباد است. این جدا موضوع است که ما و شما یک زندگی کور تیر کردیم، زندگی کورکورانه، بدون از اینکه معلومات از دین خود بگیریم. خلاص در خانه مسلمان تولد شدیم، کوزه وضو را میشناسم، خیر و خلاص در مسجد میریم نماز میخوانم. بعد از ذکر 4 قاعده، بعد از این درس شما میفهمی که توحید چی را میگه و شرک چی را میگه. هدف همی است. هدف درس معرفت توحید و شرک است. این هدف درس است. بعد از شما خود موازنه میکنید، در ترازو میندازید که واقعا ما موحد هستم یعنی که نعوذ بالله در راه شرک روان هستم و وضعیت و حالات مردم هم براتون معلوم میشه. و بعد از او یک چیز دیگری که خیلی زیاد براتون ناشنا معلوم میشه، مصنفی این 4 قاعده را که ذکر کرده به نام محمد ابن عبدالوهاب، شخصی که امروز در دهن یک تعداد مردم به معرفت نعوذ بالله مورد طعن و لعن قرار میگیره. ولیکن بعد از در این درس‌ها برای شما معلوم میشه که واقعا عالمی که خدمت به مردم کرده و عالمی که خدمت به توحید و معرفت توحید و شرک کرده، امی آدم بوده و محبت در قلبتان جای بگیره، محبت از این شخص. پس از او باز آدم میفهمه که والا توحید و شرک چی را میگه
و یادم کدام آدم است و چی کار کرده، در چی طور زمانه زندگی کرده، چرا باعث شده که این طور کارا را بکنه. بعد از اون میفهمی که دشمنای از این کدام مردم است. این را چرا طعن و لعن میگه؟ این مردکه آلی وفات کرده، در منطقه ما نآمده، نه از کسی زمین گرفته، نه از کسی پول گرفته، نه کسی را طعن و لعن گفته، هیچ چیز نگفته. از کتاب الله و سنت پیغمبر صلی الله علیه وسلم دین صحیح بیان کرده. لیکن امروز امو کسایی که زیر قاعده میایه اینمیا میخیزن ای را باید بد بگویه، ای را بد بگویه. کتاب امرایتان است، کتاب امرایتان است. بسم الله الرحمن الرحیم. مواد درسی کتاب ما یک مقدمه است. در مقدمه 3 چیز ذکر میکنه مصنف رحمت الله علیه. دعا برای شاگردان توحید، کسی که در تلاش معرفت و شناخت توحید و شرک است، همینطور شاگردان این دعا برش میکنه. استاد مناسب است که به شاگردای خود دعا بکنه. انبیاء علیهم السلام دلسوزترین مردم ها بود. آنقدر دلسوزی بالای قوم داشت که حد نداره. یکی از جمله صفات انبیاء علیهم السلام منذرین است. انذار میگه ترسانیدن با کمال شفقت. مثل که پدر بچه خود میگه دا آتش نفتی، دلش زیاد درد میکنه، میسوزه. آدمی بیگانه در قضیش نیست. انبیاء علیهم السلام برای امتش به می سیستم است، به می قسم احساس و درد امت امرایشان است. استاد بالای شاگردای خود اگر استاد واقعی باشه به آدمی رقم باشه، مغرور و متکبر نباشه که درس فهمیدی یا نفهمیدی، تلاش بکنه درس طور خلاصه بکنه که فقط در دل شاگرد بندازه، در مغز شاگرد جابجا کنه. باز در کدام درس؟ در درسی که تعلق به عقیده داره، درسی که حیثیت غذا را در وجود ما داره، او را باید به کدام سیستم بیان بکنه. از مصنف رحمه الله وقتی که کتاب شروع میکنه براتان معلوم میشه چه قسم دعا کرده. ما دوستی خیلی مخلص خود دعا میکنیم الله تو را کامیاب کنه، الله سبحانه و تعالی اولاد زیاد بده، الله مالت برکت بندازه. اینطور میکنیم. بیایید دعا از یاد بگیریم که چه قسم دعا میکنه. قاعده را بخیر سبا نوشته میکنیم، اینجا در تخته کم است، سری مقدمه گپ میزنیم. مصنف رحمت الله علیه بعد از بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله را اول ذکر کرده. چرا؟ هر مصنف و هر کس که هر کار شروع میکنه به نام کی باید باشه؟ میدانی که چرا بسم الله باید بگویم؟ قلم در دستم است، این وقتی که سرپوش دور میکنم قلم در انگشت میگیرم و اینجا حروف مرتب نوشته میکنم. این استعداد، این قابلیت، این حرکت انگشتا، این کار کردن مغز، این دهنده از کیست؟ بخشش کننده از کی است؟ توفیق دهنده از کیست؟ ما اینمی نوشته را بدون استعانت الله متعال نمیتونم. که استعانت الله متعال امرایم نباشه من نمیتونم که اینجا نوشته را بکنم. هر عملی که مسلمان انجام میده بسم الله میده. معنای بسم الله است به استعانت و کمک الله من این کار شروع میکنم. فرق در بین مسلمان و کافر همی است. کافر هم خوردن میکنه، مسلمان هم خوردن میکنه. کافر خوردن میکنه مثل یک حیوان نعوذ بالله دور از مسجد، هیچ فرقی نمیکنه، نه حلال نه حرامه. و نه اینطور فکر میکنه که ای به استعانت تو کمکی کی برام حاصل شده. لیکن مومن که میشینه میگه که به استعانت الله، استعانت الله است. استعانت الله نباشه انسان نمیتونه حتی یک لقمه را جور کنه. بنده مومن یک لحظه از ذکر الله، از یاد الله دور نیست. هر قدم که میمونه الله در یادش است. ذکر الله امیره میگه که در هر لحظه زندگی تو الله متعال در یادت باشه. در یاد بودن الله متعالی معنا را نداره که تنها ما سبحان الله بگویم.
ولی وقتی که الله متعال در یادم است، من نیالی مسئولیت درس خود در ذهن میگیرم، در نظر میگیرم. این درس به این خاطر نمیدم که احسان سر تو بگذارم، این درس به خاطر میدم که مسئولیتم پیش الله متعال رفته شد. چرا که الله در یادم است، من بنده الله هستم. الله متعال این نعمت سر مرزانی کرد، شکر نعمت امیست. من قواعد اربعه را شناختم، اهمیتش برام واضح شد، معلومات هم دارم از وضعیت مردم خود که در کدام مستوا قرار دارند. آیا توحید میشناسند؟ آیا شرک میشناسند؟ آیا اجتناب از شرک کردند؟ آیا توحید تطبیق کردند؟ این وضعیت هم برام معلوم است، اما من چوب بشنم، آرام بشنم، نزد الله متعال رفته نیستم. الله متعال مرا دمی نعمت میگیره، برام میگه که این نعمت بری تو حاصل شد، چقدر اهمیت داشت و چقدر خوش شدی سرش. آیا نمیخواستی که یک برادر مسلمانی تو هم میتونه خوش شوه و همین نعمت برش حاصل شوه؟ و اون طرف حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم نشنیده بودی؟ لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفرماید مؤمن شده نمیتونه یکی از شما، مؤمن کامل شده نمیتونه یکی از شما تا ای که دوست داشته باشه برای برادری خود آن چیزی را که برای خود دوست داره. همین یک حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم که شما تأمل و فکر بکنی، کل دین جمع شده، کل نیکی ها و کل حسنات جمع شده. دیگه مردم مثل خود فکر بکن، مثل خود فکر بکنم این قلم دزدی کنم، از ما اگر کسی دزدی کنه خوش دارم؟ نه. مرا بد دورت، ما کسی را بد دورت بگویم؟ نه. چرا؟ به خاطر که ما نمیخوایم که کسی مرا بد دورت بگوید، آبروی ما را بریزانه، مال مرا کسی غصب بکنه، در دینم تعرض بکنه، به ناموسم تعرض بکنه، به مالم تعرض بکنه، خلاص کسی مرا آزار اذیت بده. الله اکبر، این احساس تو در ذهن بیار. کل نیکی ها در درس جمع شده در یک حدیث پیغمبر. آلی مصنف رحمه الله میگه اسأل الله الکریم، چون که اصلی مقصد معرفت توحید الله است. از اول که شروع میکنه میگه من سوال دارم. خب از کی سوال دارم؟ دهنده سوال و پوره کننده سوال کی است؟ شنونده سوال کی است؟ کی معلومات داره سر این احتیاجات ما، کی پوره میکنه مقصد مرا؟ از او خاطر داول میگه اسأل الله، از الله سوال میکنم. الله نامی است که کل صفات کمال در او جمع شده، یعنی الله غفور است، الله رحیم است، الله رحمان است، الله تواب است، الله کریم است. کل صفات ها در این جمع شده، نام الله را گرفته. خب کدام الله؟ از الله سوال میکنم چی دارم، چی مقدمه دارم، چی تحفه و سوغاتی دارم که از الله سوال میکنم؟ نه، عاجز هستم، هیچ چیز ندارم. الله کریم است، اسأل الله الکریم. من از الله سوال میکنم و ذاتی که کریم است. کریم او را میگه که بخشش میکنه، لیکن بگوی بخشش میکنه لیکن حساب نمیگیره که چرا وجود مرا بخشش کرده. امکاناتی که در وجود ما است، امکاناتی که در بیرون زندگی ما است، کلش الله بخشش کرده و نکرده. الله کریم است. و ذاتی که رب بزرگی الله را بیان میکنه. اینی را مردم میگه وسیله گرفتن به صفات کی؟ وسیله گرفتن به صفات الله متعال. او وسیله که الله ما را امر کرده که طور وسیله را بگیریم. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. چیزی را که الله بر ما فرمان داده او را بگذاریم، برویم دعاهای بدعتی را کرده را ایستیم، بر روی فلانی، به برکت فلانی، به طفیل فلانی، به حق فلانی. تو طفیل از او از کجا شناختی که طفیل داره یا نه؟ برکت داره یا نه؟ روی داره یا نه؟ عزت داره یا نه؟ از عالم غیب گپ میزنی. فلانی خان تا لیل خاتمش معلوم نیست که به ایمان میموره یا به حالت کفر میموره. وقتی که رفته معلوم نیست که توحید میشناخت یا نه. چرا او دعای را نمی کنی که الله متعال برات امر کرده؟
وسیله را صفات الله متعال بگی. مثل که مصنف رحمه الله وسیله را صفات الله گرفته. یک صفت الله چیست؟ رب العرش العظیم. بزرگترین مخلوق کیست؟ بگوی بزرگترین مخلوق عرش الله است. عرش الله است. الله مالک عرش است. کل کائنات، کل کائنات. ای که قرآن میگه الرحمن علی العرش استوا، الله سر عرش برابر شد. آسمان و زمین چی است؟ ای که مردم میگه الله در هر جای است. تو بزرگی الله را در این محدوده، در این خانگاه جای میدی، در این دنیاگاه جای میدی. الله عظیم است. بزرگترین مخلوق عرش است. عرش. تو میگی الله متعال میگیری نعوذ بالله در یک خانگاه جای میدی. کاش این نکته ها را علما بدانه، عوام بگذار. تالی را علمای ما می عقیدش در مورد صفات الله متعال جور نیست. عقیدشان در مورد صفات الله متعال درست نیست، مطابق قرآن و حدیث نیست. وقتی سوال میکنه میگه الله در هر جای است. الله به اعتبار علم و قدرت خود در هر جای است. هیچ چیز از علم الله بیرون نیست. هیچ چیز ذره هم از قدرت الله بیرون نیست. اما الله را تو باز اگر تو میگی مطابق قرآن که الله سری عرش است، او برات میگه سعی که مجسمه شدی، به الله جسم قائل شد، و بدبخت لعنت الله سری تو نشوه. تو الله را در کل زمین حتی در زیر پای خدا میگی نعوذ بالله، در تشناب و کنارا بوده وجود خنزیر و سگ هم میگی. تو مجسمه نیستی، تو لعین نیستی. کسی که قرآن میگه، آیت قرآن میگه، تو را مجسمه میگی. یاد داریم این عقیده را در مورد الله متعال یاد داریم که الله سر عرش است. امور رقم که لایق شان کیست؟ نه تشبیه میدیم، نه تمثیل میکنیم، نه کیفیت بیان میکنیم، نه تاویل معنای غلطی دیگر میگیریم. امور رقم که قرآن ذکر کرده، حدیث ذکر کرده و لایق شان کیست؟ این عقیده اهل سنت والجماعت، عقیده سلف است. اگر این عقیده را کس نداشته باشه او اهل سنت والجماعت شده نمیتونه. بله او کسایی که خطا شده در اجتهاد او را نمیگم. در غیر از او در اهل سنت والجماعت خود شمار کرده نمیتونید تی عقیده را نداشته باشی. خب لیکن ای کاش که علمای ما می عقیده را میداشت. الله را میگه در هر جای است. بزرگی الله، عرش بزرگترین مخلوق الله است. در حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفرماید حیثیت زمین و آسمان در مقابل کرسی به مثل یک حلقه انگشتری است که در یک بیابان پرتیشه، در یک دشت پرتیشه. و حیثیت کرسی در مقابل عرش الله حیثیت حلقه کیست؟ انگشتری. بزرگترین مخلوق عرش است. الله سر عرش است. الله اینقدر بزرگ است. بزرگی از نگاه جسم نمیگیم که نعوذ بالله ما جسم قائل شویم. بزرگی از او را امور رقم که لایق شان کیست؟ الله متعال. مصنف رحمت الله علیه شروع کرد کتابی خود، دعا میکنه، سوال میکنه از الله وسیله را صفات الله. یکی از صفات الله رب العرش چیست؟ عظیم. چطور دعا کرده؟ ایت ولاک، که تو را دوست بگیره الله متعال، رعایت و سرپرستی تو را بکنه الله متعال. کی را دعا میکنه؟ کسی که کتاب عالی میگیره در صدد شناختن توحید و شرک است. مصنف رحمه الله به شاگردی که در تلاش شناختن توحید و شرک است دعا میکنه، برش میگه الله رعایت تو را بکنه، سرپرستی تو را بکنه، تو را دوست بگیره برای خود فی الدنیا و الاخره، ام در دنیا ام در آخرت دوست بگیره تو را. الله ولی الذین آمنوا، الله ولی کسی است که وا مؤمن واقعی هستند، عقیده توحید الله را داره. یخرجهم من الظلمات الى النور، کسی که الله ولی شوه رعایت و سرپرستیش بکنه، آل دیگه ثمره و نتیجه ولایت چیست؟ این دوستی و رعایت چی است؟ بگوی میکشانش از تاریکی ها به سوی کی؟
روشنی. شک و شبهه تاریکی است، شرک تاریکی است، بدعت تاریکی است، معصیت و گناه تاریکی است، جهل تاریکی است. زمانی که الله متعال تو را به ولایت بگیره، تو را دوست بگیره، رعایت تو را بکنه، آلی دیگه الله متعال تو را در حالت تاریکی نمیگذاره. عقیده کامل انسان از جهالت میکشانه به سوی علم، از شرک میکشانه به سوی توحید الله، از بدعت میکشانه به سوی سنت، از شکوک و شبهات میکشانه به سوی یقین. عقیده توحید الله شرط است که عقیده توحید واقعا پخته شده باشه، در قلب داخل شده باشه. عقیده توحید کدام است؟ چه قسم است؟ قرآن معرفی کرده. الله نور السماوات والارض، تمام عالم که منور ساخته و هر جایی که روشنی دیده میشه ای از جانب کی است؟ روشن کننده زمین آسمان همه، یا هدایت دهنده تمام چیزایی که در آسمان و زمین است کی است؟ به هر کس نوری هدایت داده. به زنبور داده، به زنبور داده، به پرنده داده، به مرچه داده، به جن داده، به انسان داده، به ملائک داده. نور هدایت الله متعال داده، کسی دیگری نیست که نور هدایت بده. مثل نوری که مشکات فیها مصباح، المصباح فی الزجاجه، الزجاجه کأنها کوكب دری. الله متعال عقیده توحید، روشنی توحید تشبیه میده به یک چراغ که در بین شیشه باشه. قلب مؤمن شیشه است، نور توحید در بین شیشه است، سینه مؤمن اونمو تاقچه است و این شیشه تو بگویی که یک ستاره درخشنده است که خیلی از دور نمایان میشه. تیل اینمی چراغ از او درختی است که نه شرقی است نه غربی، طور نیست که آفتاب صبحی برای ای در سایه باشه یا شام میشینه ای در سایه باشه. در هر موقع در آفتاب قرار داره ای تیل. او تیل اگر ایش پلتم نزنی خودش شفاف در میگیره. خب اگر پلته زدیشه، نور مومن حیثیت اونمو چراغ را داره، خودش روشن است. اما اگر از تیل زیتونی شفاف پلته برش بزنی دیگه هم چیسته؟ نور و نلا نور میشه. مومن فطرتا تو در پیدایش که پیدا میشی این نور توحید در قلبت است. اگر این را آبیاری کردی، قوت دادی توسط درس قرآن و حدیث، این دیگه نورون چی میشه؟ آلی دیگه هیچ نوع شکوک را نمیده در قلبت. آلی دیگه تاریکی وجود نداره. آلی میشناسی اینی حق است، اینی باطل است، اینی طاعت است، اینی معصیت است، اینی ثواب است، اینی عذاب است. مکمل شناخته رایستی. اینی شرک است، اینی توحید است. این نور که وقتی در قلب داخل شود، خو نور امو رقم قوت نمیگیره تا وقتی که درس نخوانی. مصنف رحمه الله آلی شروع میکنه برای ما و شما این نور معرفی میکنه که کدام است. بعد از او انشاءالله این درس ها که خلاص میشه، پس از او برای ما و شما واضح میشه که کاش این درس ما 30 سال پیش میخواندم. 30 سال پیش آلی امی قدر کفایت میکنه. بس صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله. فدای حرف پیغمبرم، اسلام ما دین برترست، پیغمبرش بهترین عالم است. ای اسلام، ای دین جاودان، ای راحت پر جود و توان، دور است و اندیشه بدان، پاینده هستی و جاودان. ای دشمنت تو سنگ خاره، ایشمنت تو سنگ خاره، جان من فدای حرف پیغمبرم، اسلام ما دین برترست.
ترین عالم است. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. بسم الله الرحمن الرحیم. درس ما و شما در مقدمه کتاب روان است. جمله اولی مقدمه کتاب خواندیم: اسأل الله الکریم رب العرش العظیم ان یتولاک فی الدنیا والآخره. مصنف رحمه الله سوال کرده بود از الله متعال و دعا کرده بود به کسی که در تلاش یاد گرفتن عقیده توحید الله متعال است. بهترین دعا را کرده بود که الله متعال رعایت و سرپرستی ما را بکنه، هم در دنیا هم در آخرت. در دنیا به هدایت دادن، توفیق دادن در اعمال خیر و نیک و عقیده صحیح را نصیب کردن به کسی و او را در تمام افعال خیر توفیق دادن. این تولی یا دوستی الله متعال امرای بندی خود در دنیا است و یکی دوستی الله متعال امرای بندی خود در آخرت است یا رعایت بندی خود در آخرت میکنه. در آخرت است که الله متعال تو را در جنت داخل میکنه و از عذاب نجات میدته و بعد از او نعمتای بر تو حاصل میشه که ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. به اون نعمتها سرفراز میسازشه که اون نعمتها نه چشم دیده و نه گوش شنیده و نه سر قلب بشر خطور کرده. امروز جمله دیگر که برای طالب علم یا کسی که توحید می آموزه برای از دعا کرده: و ان یجعلک مبارکا اینما کنت. دعا کرده که الله متعال تو را بگردانه، تو که در طلب توحید الله متعال هستی، یعنی عقیده یکتاپرستی الله را فرا میگیری، الله تو را مبارک بگردانه. مبارک کی را میگه؟ برکت. برکت خیر کثیر میگه، خیر کثیر، خیر کثیر، خیر خیلی زیاد. اینجا یکی مبارک است و یکی مبارک است. یکی را زیر داره و یکی را پیش داره. این اسم فاعل است، این اسم مفعول است. مبارک الله جل جلاله است، الله سبحانه و تعالی. مبارک بسیار اشیا مانند چی؟ قرآن کریم، باران، کعبه، درخت، تیل زیتون، روغن زیتون، به درخت زیتون مطابق نص باید چی بکنیم و غیره. عمر رسول الله صلی الله علیه و سلم. امی جمله را بحث میکنیم. مصنف رحمه الله برای طالب علم دعا کرد که تو را الله مبارک بگردانه، در تو برکت بندازه، در وجود تو، در عمل تو، در عمر تو، در اولاد تو، در کار و روزگار تو، در مال تو. الله متعال در کلش برکت بندازه. چقدر دعای خیلی جامع است، چقدر دعای خیلی نیک است. تو را مبارک بگردانه. شخص مبارک نشست برخاست، گفتار کردارش همه فقط خیر رساندن برای مردم است. همه وجودی تو خیر میشه، همه وجودی تو نفع رسانی میشه که الله متعال تو را توفیق نصیب بکنه. مصنف برای طالب، یعنی کسی که طلب توحید میکنه، دعا را برش کرده. آلی برکت خو خیر کثیر میگه، خیر کثیر در عمر انسان. یک آدم خیلی عمر طولانی 100 ساله نداره. ما علمای داریم که عمرش 35 سال به او طرف بالا نرفته، وفات کرده، اما آنقدر کتابای مفید نوشته کرده که تا روز قیامت او کتاب تدریس میشه و تعلیم میشه.
الله متعال در عمرش برکت انداخته. نمونه بزرگ از او رسول الله صلی الله علیه و سلم است. یکی از جمله خصوصیت های ممتاز پیغمبر صلی الله علیه و سلم که دشمنا او را تایید میکنه و اعتراف کرده و یک زن غربی سری مسئله کتاب نوشته کرده. او عمر پیغمبر علیه السلام است. 23 سال عمر پیغمبر علیه السلام است. اما فتوحات و گسترش عقیده رسول الله صلی الله علیه و سلم آنقدر وسیع است و آنقدر زیاد است که یک کسی 230 سال عمر داشته باشه به این اندازه نخواد دعوتش گسترش پیدا بکنه، وسعت پیدا بکنه و یکی از دلایل حقانیت دین است. عقیده حق و دعوت حق و دین حق همینطور است. با مجردی که آغاز پیدا میکنه یک دم انتشار پیدا میکنه. الحمدلله امروز مثال اصلیش ما و شما به چشم سر میبینیم. با وصفی که دشمنا چقدر تبلیغات میکنه. دعوت به سوی قرآن و سنت، نه تلویزیون داریم، نه رادیو داریم، نه مساجد در دست ماست، نه مراکز تعلیمی خیلی زیاد داریم، نه مدارس داریم. امیال فعلا ما انتها که کوشش کردیم در رمضان مبارک یا در زمستان یک دوره های تفسیر داریم و دروس مقطعی در حلقات داریم. دیگه اینطور مرکز تعلیمی بزرگ هم نداریم. اما الحمدلله اقبال و توجه و داخل شدن جوانا را میبینی در کدام سرعت است. این دلیل حقانیتی که چی میباشه؟ یک دعوت حق میباشه. در اونجا هرقل که سوال میکرد از کسی که نزدیک قریش بود، از پیغمبر علیه السلام حالاتش پرسان میکرد. یکی رم سوال کرد که یزیدون ام ینقصون، این مردم زیاد شده روان است یا کم شده روان است؟ گفت نه، زیاد شده روان است. گروه حق همیشه زیاد میشه، کم نمیشه، ذوب نمیشه، مزمحل و از بین نمیره. و الله متعال توفیق نصیب میکنه به افرادش که سخت مقاومت میکنه. برادرای عوام ما یک نفر است، کل قوم در مقابلش میخیزه، معلوماتی کافیم نداره، اما در مقابل علمای استاد میشه میگه اینی کار من نمیکنم. یک برادر در جنازه پدر خود استاد شد، گفت من اسقاط نمیکنم، نیست در دین. ملا صاحبا قرار خود ای طرف کردن. دیگه توان نداشتن که بگویه که چرا به مردم بگویه که مردکه خو از دین انکار میکنه. چرا؟ به خاطری که حق است. حق خود واضح میکنه. با یک فرد عامی امی علما مقاومت و استادگی نتانستن که بگویه که نه خود دین است، ما ای رد میکرده نیستیم. چرا؟ به خاطری که اساس نداشت، سند نداشت. رسول الله صلی الله علیه و سلم 23 سال عمرش است، خیلی کم، اما فتوحاتش، اما گسترش دعوتش، اما شهرت اخلاقش، اما سیرتش، اما افرادی که میآید داخل این نظام الدین میشه چقدر است؟ در وقت کم حالی امپراتوری روم در او طرف، فارس در این طرف، یمن در او طرف، کلش در لرزه است. نمیتونه در مقابل گروه کوچکی که ظهور کرده مقاومت بکنه. گپی ما در برکت بود. الله متعال در 23 سال عمر رسول الله صلی الله علیه و سلم آنقدر برکت انداخته بود، خیر کثیر انداخته بود که در وقت کم به این مقدار خدمت دین شده. مثالش گفته مبارک کسی که برکت انداخته نیست، ای الله متعال است. تبارک الذی بیده الملک، برکت دهنده ذاتی است که در ید که لایق شان الله است. چی است؟ سلطه و پاچایی و حکمت است. و هو علی کل شیء قدیر، او بالای همه چیز قدرت داره. برکت انداختنی الله متعال است. چیزی که در خیر کثیر باشه او را مبارک میگه. مثال دادیم قرآن کریم کتاب انزلناه الیک مبارکون، این کتابی است الله متعال میگه بسیار عظیم و شان، قابل قدر، قابل عظمت که ما نازل کردیم. خود چی طور کتاب است؟ مبارکون.
یک دم خیر کثیر است. کسی که با این کتاب رابطه پیدا کنه، تعلق خود پیدا بکنه، از هر نگاه که باشه تعلق تلاوت پیدا میکنه، فهم معنا و درس تعلیمش میکنه، احکامش تطبیق میکنه، دعوت به سوی کتاب الله میده، تدریس و تعلیم کتاب الله را میکنه، الله متعال و آدم برکت نصیب میکنه. و با چشم سر ما و شما مشاهده میکنیم که کسی خدمت قرآن کریم بکنه، الله متعال او را ذلیل نمیسازه. کتابی است الله دیش خیر کثیر گذاشته، یک حرفشه الف لام میم، سینی که الله متعال برات نوشته میکنه. زمانی که حلقه قرآن کریم باشه و شخص آمده باشه، هیچ اراده شنیدن هم نداشته باشه، اما در حلقه نشسته، الله متعال امر میکنه ملکه کی مردم را برش اعلان بکو که یارم بخشیده. ملک پس به الله متعال میگه اینجا کسی هم هست که حتی نامده به اراده تعلم. گفتی مجلس، الله متعال میگه این مجلس اینطور مجلسی است که در این کسی شریک شده باشه هم نشینی از یا بدبخت نمیشه، هم نشینی از یا بدبخت نمیشه. مجلس قرآن نمیطور است. مجتمع قوم فی بیت من بیوت الله، جمع نمیشه یک قوم در خانه از خانه های عبادت الله، الا نزلت علیهم السکینه، بالایشان اطمینان نازل میشه، سکون و آرامش در قلبشان پیدا میشه، سکینه و آرامش، قلبش مطمئن میشه. زمانی که تو را کسی بگه که قرآن اینطور فتوا داده، خلاص دیگه گپ خلاص شد، باز متردد نیستی، باز شک و شکوک نداری. و غشیتهم الرحمه، رحمت یارا میپیچانه. در یک خانه از عبادات الله اگر یک قوم جمع میشه، مثل که آل ما و شما جمع میشیم، الله متعال میفرماید که سکون نازل میشه و رحمت فرا میگیره. و حفتهم الملائکه، یارا میپیچانه ملائک پایین میشه به استقبال تو، به تمجید تو، به مدح تو، به خوبی تو. خب شرطی که با کتاب الله سروکاری داشته باشی. و ذکرهم الله فی من عنده، الله این مردم یاد میکنه در پیش او ملائکی که پیش الله متعال قرار داره، منزلت و مقام داره. قرآن مبارک شد یا نشد؟ مجلسش به کدام سرحد رسید؟ و ما در جمعه براتان گفته بودم که رمضان کدام برکت پیدا کرده از تعلق کی؟ نزول قرآن. شب قدر که عبادتش از 1000 ماه عبادت بهتر است از جهت مقارنت و پیوست بودن قرآن کریم. این برکت ها از قرآن پیدا شده. از این خاطر الله متعال دی برکت انداخته. این کتابی است که دی برکت است، خیر کثیر است. باران نمیبینی؟ پایین میشه، زمین خشک است، آب و هوا را میبینی؟ مردم خیلی تنگ آمده. وقتی که باران میباره زمین یک دم زنده میشه، گیاه های متنوع، گل های متنوع، درخت های متنوع، همه چیزا یک دم زنده میشه. الله دیش برکت انداخته، همه چیز زنده میشه، نمو میکنه، سبب منفعت برای مخلوق و مردم میشه. الله در باران برکت انداخته. کعبه طواف از او عبادت است. کعبه بوسه کردن از او از کنجش عبادت است. کعبه ظهور صدا و ندای توحید از اونجا آغاز یافته. کعبه یک نماز در اونجا 1,00,000 نماز برابر است. الله دیش خیر کثیر انداخته، مبارک است. درخت زیتون، درختی که ام روغن است، برای خوراک به درد میخوره، ام برای مالیدن، ام برای سوختاندن، ام برای تداوی. کدام به هر چیزی که تو میخوایی زیتون به درد خوردنی هست. الله متعال دی برکت انداخته. معلوم شد که برکت امور میگه که خیر کثیرش به مخلوق میرسه، نفعش به مخلوق میرسه. زمانی که در یک شخص در مالش خیر کثیر مردم باشه، در علمش خیر کثیر مردم باشه،
در قوتش خیر کثیر مردم باشه، در عمرش خیر کثیر مردم باشه، او آدم مبارک است. اما تأسف در اینجاست امروز مبارک به پیر صاحبا گفته میشه. پیری که در خانقاه نشسته است مردم به سجده خود دعوت میده، به شرک دعوت میده، مردم بنده های خود جور کردن، نعوذ بالله، تحریف قرآن میکنه، میگه شریعت جداست، طریقت جدا است، او را مردم میگه مبارک. برکت از کجا شدی؟ نفعش به مردم رسید یا ضررش؟ ضرر عادی نه، ضرر مالی نه، ضرر دو دشنامی 4 دقیقه‌ای نه، ضرر دائمی جهنمی شدن که تو را مبتلا به نعوذ بالله شرک کرده و کل اعمال نیکی تو توسط این شرک مکمل از بین میره. مصنف رحمه الله کتاب قواعد اربعه را به بی خاطر نوشته کرده که ما و شما بشناسیم که شرک چی است، شرک بشناسیم که چی است و چه قسم انسان در کجا میرسانه. خیر اینطور مردم ها را چطور ما مبارک گفته میتونیم؟ چی برکت داره؟ مردم در گمراهی انداخته، یک حدیث رسول الله را برش تشریح کرده، یک آیت قرآن را برش ترجمه کرده. امی دوستایی که همیشه در خانقاه ها سر زده، شما را بالله قسم خودتان انصاف بکنی، امی قدر عمر رفته کدام حدیث خوانده، درس قرآن خوانده، از دین چیزی را فرا گرفته با جز از اینکه سجده کنی، پسکایی حرکت کنی و پیر صاحب ملاقاتش همونطور نیسته. باید در دستت که پنجره بیدی در دستش پول باید موجود باشه و دستش هم بوسه بکنی و در خانه اگر آوردی خلاص دیگه آلی دستش در دستشوی عادی نشوی، در کاسه چینی بشوی، آبی دستش بخو. اینطور مردم بر مبارک است. مبارک کی را میگه؟ بله کسی که از کتاب الله دور زندگی میکنه اینمی حالش است. کسی که به الله بندگی نمیکنه اینمی بنده مخلوق جور میشه. الله متعال عمرش تباه میکنه، کل عمرش اینمی طور مصیبت است. مصنف رحمه الله به کسی که طلب ای درس میکنه دعای دیگر کرده که و یجعلک مبارکا اینما کنت، الله تو را مبارک بگردانه، در وجودی تو نفع بگذاره، در علم تو نفع بگذاره، در مالی تو نفع بگذاره، در اولادی تو نفع بگذاره، در عمری تو نفع بگذاره که همیشه خیرت به مردم برسه. مرد مومن یا صفت مومن است که همیشه خیرش به کی برسه؟ همیشه یه احساس داشته باشی که خیر شما به مردم برسه، تمازی نداشته باشی که او بر ما چیزی بکنه. الید العلیا خیر من الید السفلا، دستی که بالا باشه که دهنده است این بهتر است از اون دستی که گرنده است. انسان تا تلاش بکنه، این صفت مومن است. مصنف رحمه الله میفهمه که شاگرد توحید باید این صفتها را پیدا بکنه، همیشه قدم برای خیر و نفع رساندن مردم بگذاره. این جمله بود انشاءالله خلاص شد. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. بهترین عالم است ای اسلام، ای دین جاودان، ای راحت پر جود و توان، دور است و اندیشه بدان، پاینده هستی و جاودان. ای دشمنت تو سنگ خاره، دشمنت تو سنگ خاره، جان من فدای حرف پیغمبرم. اسلام ما دین برتر است، پیغمبرش بهترین عالم است. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما،
هستی اسلام ما، در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. بسم الله و صلاة و السلام علی رسول الله. درس ما و شما در مقدمه بود. در مقدمه اول گپی که مصنف رحمه الله گفته، او دعا کرده برای کسی که در طلب تعلیم توحید است، یعنی در صدد عزیز که توحید خوب یاد بگیره. در دعای خود مصنف رحمه الله جملاتی را استعمال کرده بود که خیلی پرمعنا بود و اشاره به این شده بود که یک مؤمن واقعی باید این صفتها را در زندگی خود داشته باشد. شان مؤمن و حالت مؤمن تقاضای امی گپا را میکنه. از امو خاطر مصنف رحمت الله علیه دعاهای دیگر که بر ما گفته بود که اول دوستی کردن الله یا رعایت کردن الله برای بندگان خود، دوم جمله که ما را مبارک بگردانه در هر جایی که هستیم، و سیوم جمله ای را گفته و یجعلک ممن اذا اعطی شکر، و تو را الله بگردانه ممن از او جمله کسانی که اذا اعطی وقتی که برش نعمت داده میشه شکر، مست نمیشه، غافل نمیشه، تکبر نمیکنه، الله را زیاد نمیکشه بلکه شکر میکنه. و اذا ابتلی وقتی که مبتلا کرده شد و مصیبت ها و تکالیف صبر میکنه. و بعد از او و اذا اذنب استغفر، وقتی که گناه میکنه زود بخشش طلب میکنه از الله متعال برای خود. این سه چیز اگر کسی در زندگی خود پوره کرد، سه امر شد: شکر در وقت نعمت، صبر در وقت مصیبت و تکالیف، استغفار در وقت گناه. این سه عنوان سعادت است، نیک بختی. این طور آدم نیک بخت است. این عنوان نیک بختی و سعادت است. کمی جمله ها را تشریح میکنیم. تشریح میکنیم که مصنف بر ما دعا کرده که تو را بگردانه از او جمله کسانی که وقتی که چیزی برش داده شود شکر میکنه. انسان سه حالت داره: یا در حالت راحت و نعمت می باشه، یا در حالت مصیبت و تکلیف می باشه، یا در حالت گناه می باشه. در هر موقعی که به کدام یک از سه امور روبرو میشه، امو وظیفه مناسب از او را بجا میاره. این را مردم میگه شناخت حقیقت. حقیقت شناخته. در زندگی انسان از این سه حالت قطعا بیرون نمیشه، لیکن یادم الله متعال بصیرت نصیبش کرده، حقیقت درک کرده، با وصفی که حالات مختلف سرش میه، از جاده حق نمیبرایه. آن چیزی که الله متعال برش وظیفه داده امور به سر میرسانه. اول موضوع دادن نعمت است. امتحانات الله دو قسم است. گاهی الله متعال انسان امتحان میکنه به نعمتهای خود، آنقدر ارزانی کنه نعمتها را برات، اینقدر دروازه های نعمت باز کنه که از هر طرف سرت میاد. اولادا را ببینی، مال و دارایی تا ببینی، صحت و عافیت تا ببینی. این دادن دلیلی از این نیست که تو خیلی محبوب هستی به نزد الله متعال. این دادن به این خاطر است که تو باش ای بنده ما دمی حالت چی میکنه. آیا این نعمت میشناسه؟ منعم میشناسه کسی که نعمت کرده و حق اینی نعمت ادا میکنه یا نه؟ این اینجاست که انسان در سخت امتحان الله قرار گرفت. مؤمن واقعی، کسی که شانش ایمان است، او در این وقت بسیار متوجه میشه، بسیار متواضع میشه، بسیار توجهش طرف الله متعال پیدا میشه، از نعمت الله استفاده میکنه، شکر میکشه. شکر چی را میگه؟ نسبت نعمت به الله کردن، منعم حقیقی الله را دانستن و امین نعمت برای کدام مقصد که داده شده استعمال کردن و استفاده کردن. دست یک نعمت الله متعال است، برای ما داده شده.
ما دادنی از ایره الله میدانم، ایره پیرو آقا صاحب و ایشان صاحب نمیدانم. وجود خدا، چشم خدا، تمام نعمتای خدا، اولاد خدا دادنیش الله متعال میدانم. نسبت از یارا به غیر الله به کسی دیگری نمیکنم. چرا نعمت از الله هست، الله برم داده. نمیگم که حسین داد، سخی داد، اتو نمیگم علی داد، نمیگم که اگر فلانی آقا بند نمیداد این زنده باقی نمیماند، اتو نمیگم. در این صورت مومن باقی نمیمانم اگر من این کار میکنم. شکر امیر میگه که تو نعمت الله را بشناسی، نسبتش به الله بکنی. هر نعمت نسبتش به الله متعال میشه. اگر او اولاد است، اگر او صحت است، اگر او علم است، هر کمالی که داری، هر راحتی که الله برات داده، دهنده ازی، منعم ازی الله متعال است، کسی دیگری نیست. امین نعمت استفاده بکو برای امو مقصدی که الله برات داده. علم الله برات داده، مقصد از علم چی است؟ امو کار بکو. مال الله برات داده، مقصد از مال چی است؟ امو کار بکو. صحت الله برات داده، مقصد از صحت چی است؟ امو کار بکو. این پکه نعمت است برای گرمی. ایره در وقتش استفاده کردن، برای امی مقصد استفاده کردن، این شکران نعمت است. تابستان میآید، پکه وجود داره، سویچ میزنی، پکه دور میخوره، هوای سرد برات میده، راحت عبادت الله را میکنی. اما زمستان شد، بالا سعی کردی پکه چی میکنه؟ پرایش گرفتی، میده کردی، اوسو کردی، تو ناشکری نعمت الله را کردی. آلی در تابستان که سویچ میزنی، تنها ماشین دور میخوره، لیکن پر وجود نداره که هوا را تولید بکنه. و این نعمت ها سرفراز ساخته. نعمت های الله متنوع است. بس اوقات انسان فقط ما و شما نعمت الله فقط اینمی مادیات دنیا را، زرق و برق دنیا را میگیم. اگر کسی خوب موتر داشت میگم والله الله سرش خیلی احسان کرده. اگر کسی خوب بلدینگ و خانه داشت میگم خیلی الله قطعش احسان کرده. اگر باغ داشت میگه خیلی الله احسان کرده. اگر اولادای زیاد داشت، اگر وظیفه خوب داشت. این ما و شما همیشه نظر بندگانی که در محیط دنیا خیلی زیاد گرویده هستند، مستغرق هستند، نظرشان سری مادیات دنیاست. اگر کسی با این نعمتهای مادی دنیا سرفراز باشه، میگیم والله الله سرش نعمت کرده. اما اون نعمتهایی که خیلی با قیمت داره، خیلی ارزش داره، هیچ قیمتش پر نمیشه، اون نعمتها را هیچ ما توجه نمیکنیم که الله سر ما نعمت کرده. صحت نعمت عظیم است. یادم موتر $1,00,000 سوار میشه، در این شکی نیست. 20 منزل بلند منزل داره، اولادا داره، وظیفه قوی داره، اما نان جو میخوره، گوشت خورده نمیتونه، میوه خورده نمیتونه، میوه لذیذ خورده نمیتونه. الله صحت از پیش گرفته. آدم دیگر میبینی بله اما چیز برش مهیاست، اما ایمان نداره، غیرت نداره، حیثیت نداره، آبرو نداره، یا نعمت هاست. بس اوقات الله متعال از یک مخلوق همین نعمت ها را میگیره. ما میبینیم بله دارایی خیلی زیاد داره، اما غیرت داره. مردم نمیشناسشه، دخترش کجاست، زنش کجاست، میشناسشه. آبرو و عزت داره. اگر روی خود طرف مردم بگردانه، 2 نفر گپی از این قبول داره، قطعش همکاری میکنه، محبت قطعش داره؟ نه نداره. الله این نعمت، به این نعمت ما و شما توجه نمیکنیم، به نعمت های معنوی. در جمله نعمت های معنوی بزرگترین نعمت هدایت است. عقیده صحیح است که الله متعال نصیب کسی کرده باشه. چرا که بعد از صحت عقیده، بعد از هدایت الله متعال، همه امور انسان درست میشه، راست میشه، صداقت پیدا میکنه. این بهترین نعمت است. ما توجه ما دیش نمی باشه، فکر میکنیم که الله سر ما نعوذ بالله ما را زحمت داده و از نعمت محروم کرده، حالا که طور نیست. پس بنده مومن شانش است زمانی که نعمت برش داده میشه شکر میکشه، از این نعمت استفاده درست میکنه، مثبت میکنه. اینترنت نعمت است، تلفن نعمت است، اما در دستی کی قرار داره و چی استفاده میکنه؟ نعمت است.
نشوه که انسان نعمت در دستش قرار بگیره نعوذ بالله ناسپاسی کنه، نسبت نعمت به الله نکنه، بگویه که ای خو آقا صاحب به برکت آقا صاحب برم داده شد، نسبتش به الله متعال نمی کنی. یا بله منعم حقیقی الله را میدانی لیکن مست هستی، حالی دیگه مردمم نادیده میگیری، در قصه کسام نیستی، هر نوع ظلم روا میداری و از عبادت الله، از عاجزی و بندگی الله غافل هستی، نه نماز میخونی، نه روزه را در زیرت میگیری، مخلوق میره طرف مسجد در شانت نمیه که مردم کدام طرف روان است، با وصفی که نسبت به شخص دیگری تو خیلی زیاد سهولت داری، خیلی زیاد سهولت داری. اشخاصی را میبینیم معیوب است، در باعث کلک دیگر نفر میگه که میره یک تیله بدی که در مسجد در جماعت میرم، در مسجد در جماعت میرم. اما امکانات داره. شاید اینجا در مسجد ما و شما در خفتن اینطور کسی بیا که به کرایه آمدن خود در اینجا ایران مانده باشه که آران پس در خانه میرم یا نه. اما اشخاصی هست موترهای لکس در پیشش است، در هر محفل بدعت و در هر محفل معصیت همیشه روان است، لیکن در یک محفل دین حاضر شده نتانسته. و با چشم سر میبینیم، با چشم سر میبینیم همیشه در محفلای کنسردا و در محفلای رقص و در محفلای رقصاندن دخترها و زنا در دوبی، در اینجا در کنسرت ها وقت تیر میکنه. خدا جایی که در اونجا الله راضی میشه و طاعت الله میشه دیده نمیشه، دیده نمیشه. این نعمت الله را ناشکری کرده، سپاسگزاری نکرده نعمت الله را. ما در اینجا در درس میم، در تراویح میم، ولی در تراویح میم به خاطر از این خانه را اعلان کردیم، راحت خواب نمیریم، همه راحت سری خود آلی ممنوع قرار دادیم، آمدیم در مسجد. ولی بازم نعوذ بالله بازم ما قرار خواب بکنم. یک کسی در فیسبوک انداخته بود تراویح را، فقط مولای امام قطعی چند نفر در پشت سر استاد بود، بر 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 دیگرها این طرف میرفت تو طرف میرفت که وقتی در کو رفت دویدن شروع شد. این ناشکری نعمت الله هست و بزرگترین ناشکری است، خصوصا قریبی این منطقه این مسجد، این کسایی که خانهش در اینجا است که الله متعال میگه در کعبه باشه که الله محروم میکنش از ثواب. راست گفته. مردم یک ساعت پیش نان خورده حرکت کرده که در اینجا در مسجد خدا برسانه، یا دو رکعت نماز تراویح را میخوانه. این بدبخت به مردم اینطور معرفی میکنه که مسجدی از یا البته ملاها برش گفته که دو رکعت تراویح بخوان باز تو معاف هستی. این منافق صفتا، این مردمایی که قطعا دین نمیفهمه که من چی کردم، یک قدر عمری ترجمه قرآن میشه، درس حدیث میشه، این درس نمیگیره، سبب بدنامی یک مسجد میشه، یک محله میشه. از این نعمت عظیم الله استفاده نمیکنه. دو رکعت تراویح میخونه بدر میره. این در کدام کتاب است؟ خواد که سبا مردم گفت که نه این وهابیا دو رکعت تراویح میخونه. او نه، من خودم موجود بودم. من میگم منافق نباش. اگر دین دوست داری، اگر واقعا الله را بندگی میکنی، مطابق شریعت پیغمبر بندگی کن. اگر دلت نمیشه در عبادت ایج از خانت نبرای، قرار در خانه بیا از اون. در اکثر مساجد وقتی خفتن داخل نشده وقت نماز میخوانند. اونم واری وقت نمازی تا بخوان قرار خواب کن، استراحت کن، آسان گپ است. ولی وقتی که در این مسجد می باید مطابق دستورات دین تو عمل بکنی، هوا پرست نباش، خواهش پرست نباش، هر چیزی که نفست برات میگه اونو کار بکن، تابع دین نمیشی. اینطور نشوه. باز تو بسیار ناشکری نعمت عظیم الله را میکنی. به هزارها مردم است که افسوس میخوره که کاش که ما به این مسجد نزدیک میبودیم که نماز درست میخواندیم، لذت نماز میفهمیدیم، لذت عبادت میفهمیدیم. اما تو از این نعمت بزرگ الله تو را محروم کرده. اینطور محروم کرده چی به دردت میخوره که صبح تا بیگاره میدوی، نه زندگی خوب و نه عبادت خوب
همش برباد. چرا؟ تو عبادت الله را بکن، زندگیت الله خوب میکنه. نشوه. این ناشکری نعمت الله هست. مصنف رحمه الله دعا کرده که تو را از جمله کسای بگردانه که وقتی برش نعمت داده میشه شکرگزار باشی و ما بشناسیم که من نعمت الله را و بعد از شکر کشیدنشه. و صلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و اصحابه اجمعین. است که زایل نشود. انسان سری این حالتهای دنیا هیچ وقت اتکا نکنه. از او خاطر این دنیا فقط محل آزمایش است و یک پل عبوری است برای رسیدن به جهان دیگر. چی بکنیم حالی؟ در امتحانات الله متعال چی بکنیم؟ اگر ما مبتلا به مصائب شویم صبر میکنیم. چرا؟ اگر صبر نکنیم مصیبت ما دبل میشه. یکی تکلیف برد رسیده، دوم صبر نکدی، اجری که الله نوشته کده بودو زایل شد. عدم صبر چی را میگه؟ شکایت کردن، جزع و فزع کردن، از الله ناامید شدن، در حالت قنوط و ناامیدی رسیدن که مایوس میشی که ولی اینطور حالت سرم رسیده. حالا که طور نیست. ما محبوب ترین مخلوق الله را دیدیم که سختترین بلاها را کشیده. در حدیث میاد پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفرمه اشد الناس بلاء الانبیاء، سختترین مردم از روی تکلیف و مصیبت انبیاء علیهم السلام است. ثم الامثل فالامثل، بعد از او مردمایی که مماثلتش با پیغمبر زیادتر است، وظیفه پیغمبر را پیش میبره، راه دعوت را پیش میگیره، او مردم زیاد مواجه به مصیبت و تکالیف میشه. آدمی که محافظه کار باشه هیچ کس قطعش کار نداره، راحت است، نه کسی بد میگه نه رد میکنه شه. اما اگر راه انبیاء علیهم السلام در پیش گرفتی، دعوت کردی، از شرک مردم منع کردی، از بدعت منع کردی، از خواهشاتشان منع کردی، وارد دعوت به سوی توحید و سنت کردی، این همین چیز که مردم قاعده است که هر کس تو را از آن چیزی که خواهشی تسمه بکنه قطعش دشمنی میکنی. چیزی که من خواهش دارم اگر کسی مانع خواهش ما شود خام خود دشمن است برام. از امو خاطر یکی از جمله راههای معرفت یک حرکت حق کدام است؟ کدام حرکت حق است؟ اونمو حرکت حق است که مردم در مقابلش قیام میکنه، مردم نمیپذیره. چرا؟ مردم خواسته های خود میخواه و تو میگی که نه این خواسته از عقل تو نشأت کرده، ای بیجا هست. ما تو باید مطابق قانون او اللهی که ما تو را پیدا کرده مطابق او قانون حرکت کنیم، نه مطابق خواست عقل ما. چرا؟ عقل ما ناقص است، انجامش خراب میشه. اینجاست که مردم در مقابلت میخیزه. پس مؤمن واقعی کی است؟ که زمان ابتلا بیای و صبر میکنه. در حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفرماید، حدیث انس رضی الله عنه است، ان عظم الجزاء، یقینا بزرگی بدل و عوض و او بدل و عوضی که الله متعال بر انسان ها میده و کدام است؟ مع عظم البلاء. هر قدر که تکلیفت بلند است بزرگ است، همون قدر پاداشت بزرگ است، عوض و بدلت بزرگ است. پیغمبر علیه الصلاة و السلام میفرماید که و ان الله عز وجل یقینا الله متعال اذا احب قوما، وقتی که دوست داره یک قومی را، ابتلاهم، یا را مبتلا میسازه به مبتلا، به مصیبتها، به تکالیف. فمن رضی فله الرضا، کسی که راضی شد به این تکالیف، تسلیم کرد که از جانب الله است، این از جانب الله است، فیصله الله خود در حق خود ما بالکل میپذیرم. مردمانی که واقعا حقیقت ایمان شناخته، وقتی که تکلیف برشان میرسه و مایوس نمیشه
و جزع و فزع نمیکنه. تکلیف که برش میرسه دو وجه است. یا وجه ای هست که گناهگار هستیم، قصور و کوتاهی داریم، الله متعال انتقام دمی دنیا میگیره با آخرت نمیگذاره. ایام خوشبختی یک انسان است. اگر گناه های ما جزایش در دنیا بر ما داده شود، بگوی این کلان نیکبختی یک مومن است. چرا که عذاب آخرت خیلی اشد است از دنیا کرده. صحابه چرا میآیه؟ غامدیه چرا میآیه؟ ماعز چرا میآیه رضی الله عنهما؟ زنا کرده، کسی خبر نداره، هیچ کسی سرش آگاه نیست، اما میآیه به پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه ما را پاک کو. چرا اینا میگه؟ خود در مردم رسوا میکنه، میفهمه که مردم ما را سنگسار میکنه، زیر سنگا میموریم. امی لکگی گناه، امی رنجی که توسط سنگا یا سنگسار میشه و میمیره، این برشان خیلی آسان معلوم میشه از او عذابی که در آخرت و در جهنم است. نمیخواهند که عذاب ما باقی مانده شود از دنیا در آخرت، چون آخرت هم میشناختن که آخرت چی است. در مجلس پیغمبر نشسته بودن، درک کرده بودن عذاب آخرت، عذاب جهنم، بزرگیشه، میفهمیدن که بسیار سخت است. از او خاطر ترجیح دادن بان که ما در آخرت عذاب نشیم، ولو که در دنیا یک شرم است برای ما، لکن ننگین برای قوم ماست، خود ماست و ما توسط سنگای مردم میموریم. به می آماده شدن. از امو خاطر اگر انسان گناهگار باشه، تکلیف برش برسه، این به سبب امو گناهت است و این کفاره برای گناهت میشه، جبیره گناهت میشه. اگر تو متانت داشته باشی، استقامت سر دین داشته باشی، از پیشت خطا و نقصان نشده، بدانی که الله متعال برای تو یک درجه مقرر کرده و در عبادات الله تو به او پیمانه نرسیده که او درجه را کمایی کنی. الله متعال برات سختی را پیش کرده میروه تا که امو درجه را اهلیتش پیدا کنی و درجه را حاصل بکنی. در حدیث دیگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفرمه لا تزالوا، همیشه است، حدیث ابی هریره رضی الله عنه، لا یزال البلاء، همیشه است بلا، بالمؤمن او المؤمنه، به شخص مؤمن یا زن مؤمن پایین شده رایسته، فی نفسه و ماله و ولدی، در جانش، در مالش، در اولادش، تا چی وقته؟ حتی یلقى الله تعالی، تا ای که روبرو میشه امرای الله متعال، امی مرد مومن و زن مومن، و ما علیه من خطیئه، و بالای ازی هیچ گناه باقی نمانده باشه. الله توسط مصیبت ها و بلاها گناه های ازی را محو کرده میروه و این کمال نیکبختی یک انسان است که مشکل گناهش در دنیا رفع شوه، با آخرت گذاشته نشوه و پاک و صاف اونجا بروی، الله متعال تو را داخل جنت بکنه. شان مومن امیسته که وقتی مبتلا میشه به بلاها صبر میکنه، به الله تسلیم میشه. 3 قسم صبر ما داریم: صبر بالای طاعت، صبر بالای مصیبت و صبر عن المعصیت، از گناه. صبر بالای طاعت، روزه گرفتن گپ عادی نیست، در قدر روزی طولانی و گرمی سری طاعت الله صبر میکنیم. برای تراویح استاده شدن یک ربع خوانده میشه، تقریبا 5-10 دقیقه میشه یا 15 دقیقه میشه، این سخت میباشه سری انسان. ما سری طاعت الله صبر میکنیم، سریوی راضی استیم، از این لذت میبریم، احساس خوشی میکنیم که الحمدلله از حصه عمر ما یک حصهش اینجا در مسجد الله، در شنیدن کتاب الله، در عبادت الله، در معراجی که امرای الله گفتگو دارم به این تیر میشه. در عمرم کدام لحظه بهترین لحظه از عمر ما است؟ عمر ما خود لحظات متنوع داره، کدام لحظه بهترین لحظه است؟ بهترین لحظه می لحظه است که تو طرف قبله دست بسته کرده، منقاد و تابیدار هستی، به عاجزی، به فروتنی کلام الله را به کمال احترام و ادب میشنوی، احساس صمیمیت و محبت از کلام الله داری و معراجت است، گفتگو با الله متعال داری. کدام عمرت خیلی اهمیت داره و قیمت داره؟ کسی باشه درک بکنه. عبادات الله مطور نیست که
یک شکلش انجام بدیم خلاص. عبادات الله بسیار لذت داره. به الله قسم کل لذت های دیگه ولو که طعام باشه، شراب باشه، هر چیز باشه، به عبادت الله لذتش نمیرسه اگر ما درک بکنیم، این حقیقت درک بکنیم. از او خاطر شان مومن است که ما در وقت مصیبت، در وقت تکلیف صبر میکنیم. صبر بالای مصیبت است. مریض میشیم، مال ما ضایع میشه، اولاد ما ضایع میشه، تکلیف دیگه بر ما میرسه. این صبر بالای مصیبت است. الله متعال از جمله مدح بندگان خدا که میکنه، این مدحش میکنه اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا لله و انا الیه راجعون. ما مملوک الله هستیم. هر نوع تصرف الله در وجودی ما میکنه، در مال ما میکنه، در اولاد ما میکنه. تصرف از الله است، اختیار از الله متعال است. ما کیستم؟ صبر میکنه و ما پس به توی الله رجوع کردن نیستم. یکی صبر عن المعصیت است، از گناه خود باز داشتن. شهوات است، شبهات است، انسان میکشانه. تو متانت و استقامت اختیار کرده ای، از گناه خود باز استاد کرده ای، این صبر عن المعصیت میگه. و اذا اذنب استغفر. شان مومن مصنف دعا برات کرده که تو را بگردان الله متعال از او جمله کسایی که وقتی نعمت برش داده میشد شکر میکرد، وقتی که با مصیبت و تکلیف دچار میشد صبر میکرد، وقتی که و اذا اذنب استغفر، وقتی که گناه میکنه بخشش از الله متعال طلب میکنه. دین شو تیر کردیم. الله متعال چی میفرماید؟ والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم چیست؟ استغفر الله، ذکر الله فاستغفروا لذنوبهم. الله را یاد میکنن و استغفار طلب میکنه برای گناه های خود. اگر کاری ناروا و نادرست است پیشان زد شود یا ظلم سری نفسای خود بکنه. گناه ها دو قسم است، یا تعلق ضررش به غیر میرسه، یا ایسته که تنها به خودت میرسه. تو پودر زده رایستی به مردم چی ضرر برسانی؟ خودت تباه کردی. شراب زده رایستی خودت تباه کردی. نماز ترک کردی خودت تباه کردی. سری نفس خود ظلم کردی، نفسی تا به آتش جهنم پیش کردی. هر گناهگار او ظالم بالای نفس خود است. او تعارض سری نفس خود میکنه، نفس خود به عذاب الله پیش کرده. حرام میخوری، نفس خود به آتش جهنم پیش کرده رایستی، لایق آتش جهنم کرده ایش. الله متعال میگه که بندگان نیکی طور هستند. وقتی این حالت سرش میاد، معصوم غیر از انبیاء علیهم السلام دیگه کس نیست. از ما شما خواه گناه میشه، ولی کدام مردم کامیاب است که دیستی گناه را بکنه در یادش الله میآید و میفهمه که من خو معصیت کردم، نافرمانی کردم. عجیب است الله متعال چه احسانات سرم کرده و مرا بیبی که من چی کرده رایستم. دیستی رجوع به سوی الله متعال میکنه، استغفار طلب میکنه برای گناه، استغفار طلب میکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم معصوم است، هیچ نوع گناه نداره و او میگه که من در روزی 70 مرتبه استغفار از الله متعال طلب میکنم. وقتی او در روزی 70 مرتبه استغفار طلب میکنه، ما تو چقدر نیاز داریم به استغفار؟ لیکن ما استغفار یاد داریم. در اذکار صبح و شام، اذکار صباح و مساء، این که گفته میشه به یک تعداد مردم هیچ ناشناس که اذکار صباح و شام چی را میگه. واقعیت هم طور است، گفته نشده. در اونجا 100 مرتبه استغفار آمده، ام در صبح ام در بیگاه. ولی ما خود متوجه به خود شویم که واقعا صبح و بیگاه ما 100 مرتبه استغفار گفته ایم. گناه کردیم علنا، باز پشیمان شده ایم، استغفار کردیم. بنده مومن شانش همیسته که وقتی گناه بکنه استغفار میکنه. امروز سری گناه چی میشن؟ فخر میکنه. سری گناه فخر میکنه. زن دخترش بی حجابی میکنه، این فخر میکنه. در توی رقاصه را میاره فخر میکنه، ویدیوهایش پر میکنه، نشر میکنه. در معصیت الله دیگه هم یا دیگه فخر میکنه. استغفار کجاست؟ سری گناه الله متعال دیگه هم فخر میکنه. عجیب بنده، ولی الله حلیم ذات است. بنده را می زودی کده نمیگیره.
امی دست ایره مریض نمیسازه، امی دست ایره از بین نمیبره، مصیبت و تکلیف سرش نمیاره. والله خواستان است. در مو حالت را قسم هتل ما کمال زیر برده میتونه که خسف شوه. یک دقیقه الله متعال در یک سکند میتونه کل گیر از بین ببره. والله الله بسیار حلیم ذات است، بسیار مهربان ذات است. بنده های خود موقع میده، میدان وسیع یه برش گذاشته که بنده چقدر میده و چقدر قدرت و توان داره در گناه و معصیت. آخر کجا میرسه؟ بنده مومن استغفار میکنه. بعد از اون مصنف رحمه الله بر ما میگه فإن هؤلاء الثلاث عنوان السعادة. آدرس نیکبختی چند است؟ 3. انسان از این 3 حالت خالی نیست. یا در حالت راحت هستی شکرگزاری الله را میکنی، یا در حالت مصیبت هستی صبر میکنی، یا در حالت گناه است استغفار میکنی. وظیفه مناسب وقت تکمیل کردی و واقعا این آدرس نیکبختی است. مصنف برات میگه ما اینطور یک دعا برات کردیم که این اصلا آدرس نیکبختی است. الله تو را از این جمله کسا بگردانه که در وقت راحت شکرگزار، در حالت مصیبت صبر کننده و در حالت گناه استغفار کننده باشی. مومن شانش همی است. مومن باید همی قسم باشه. اگر از این 3 حالت در وقت نعمت شکرگزار نبود، کفران نعمت کرد، مغرور شد، تکبر کرد، واضح پس تباه کرده خورده، در بدر کرده خوده. در وقت مصیبت صبر نکرد، مصیبتش دبل شد. ام تکلیف دیده و ام اجر از دستش رفته. به قضا و فیصله الله سبحانه و تعالی راضی نشده و ام گناهرم کرده، استغفارم نکرده. اینطوری مردم تباه و هلاک است. مصنف برای کسایی که تعلیم توحید میکنه دعا برش میکنه و بهترین دعا را برش کرده. الله متعال ما و شما را توفیق نصیب بکنه که ما واقعا در صدد تعلیم توحید باشیم. بعد از او مقدمه میگذاره، ما را اول اهمیت توحید برای ما بیان میکنه که توحید چی اهمیت داره و شرک چقدر خطرناک است. معرفت توحید و شرک چقدر ضروری است. بعد از او باز نظر به قاعده که از قرآن ساخته، از جان خود نه، از آیت قرآن و قاعده را ساخته که توحید چی را میگه در اصطلاح قرآن و شرک چی را میگه در اصطلاح قرآن. بعد از او وقتی که این گپا را ما و شما بفهمیم، خود باز طول میکنیم میبینیم که ما موحد هستیم یعنی که نعوذ بالله مشرک هستیم. ما توحید شناختیم که دنبالش بگردیم، شرک شناختیم که از پیش اجتناب کردیم، یعنی که نه توحید نشناختیم، تطبیق نکردیم در زندگی و شرک ما را مکمل فرا گرفته. کدام طرف روان هستیم؟ خب بعد از او باز قدر و قیمت این شخصیت هم براتان معلوم میشه که آدم چقدر سوسری اومد بود و چقدر خوری کرده، مسائل مختصر آسان عام فهمه به طالبه و ملا نه، به مردم عوام جور کرده که مردم عوام دین بفهمه. بعد از او برای ما و شما مرتبه از این معلوم میشه که آدم کدام آدم هسته. الله متعال چه قسم بر ازی چی داده. و صلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و صحبه. بهترین عالم است ای اسلام، ای دین جاودان، ای راحت پر جود و توان، دور است و اندیشه بدان، پاینده هستی و جاودان. ای دشمنت تو سنگ خاره، دشمنت تو سنگ خاره، جان من فدای حرف پیغمبرم. اسلام ما دین برتر است، پیغمبرش بهترین عالم است. در راه تو کی
ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. بسم الله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اما بعد، در مقدمه مصنف رحمه الله دو امر ذکر کرده بود. یک امر دعا بود برای کسی که در صدد تعلم توحید است. امر دومی که ذکر کرده اهمیت توحید، یعنی اهمیتش معرفت توحید و شرک بر ما بیان کرده که ما بدانیم که شناخت توحید چقدر ضروری است برای یک انسان. مصنف رحمه الله برای از اینکه اهمیت شناخت توحید برای ما معرفی بکنه از چند مقدمه کار گرفته. اول دعا کرده باز اعلم ارشدک الله لطاعته، بدان الله تو را راهنمایی کنه برای طاعت خود. طاعت چی را میگه؟ دو چیز است: امتثال اوامر الله جل جلاله و اجتناب از نواهی الله جل جلاله. وقتی یک بنده الله متعال توفیق برش حاصل شود که اوامر الله را مکمل در زندگی خود عملی میکنه و از آن چیزی که الله متعال منع کرد بنده ها را از او منع میشه، اینی طاعت الله را میکنه. خو این طاعت الله با واسه خود انسان نیست تا که الله متعال برش راهنمایی نکنه. از همون خاطر ما ضرورت داریم کدام چیز اوامر است و کدام چیز نواهی است. الله انبیاء علیهم السلام به این مقصد روان میکنه که برای ما معرفی بکنه که این اوامر الله است و این نواهی الله است. ما و شما بعد از او یک چیزی را که امر کرده انجام میدیم که منع کرده ترک میکنیم. برای ما امر شده که ما نماز بخوانیم، برای ما امر شده که در نماز ما بازی نکنیم، مثلا این طرف و طرف سعی نکنیم، روی خود دیگه طرف دور ندیم، ستر عورت بکنیم. تمام بندگی نام اینمی انجام دادن اوامر الله متعال و خودداری از نواهی الله متعال است. از همون خاطر کسی را که الله توفیق نصیب بکنه، الله برش راهنمایی بکنه، طاعتش یا آدم سرفراز و کامیاب است. مصنف رحمت الله علیه با کسی که در صدد تعلیم توحید است دعای دیگر هم برش کرده که الله متعال بر تو راهنمایی کنه به سوی طاعت خود، یعنی تو را توفیق نصیب بکنه که تو طاعت الله را بجا بیاری و این کامیابی یک انسان است. پس از او حالی مقدمه خود اهمیت توحید چه قسم ثابت میکنه؟ اول مسئله این خودش گفته ان الحنفیه ملت ابراهیم، حنیفیت که ملت ابراهیم علیه السلام است. این چی است؟ مفهوم از این چیست؟ مطلب از این چیست؟ ان تعبد الله وحده، که تو عبادت الله را بکنی خو یک و یگانه، مخلصا له الدین، کل دین خالص برای الله بکنی. اینی جمله تنها عبادت الله را کردن ملت ابراهیم شده نمیتونه، حنفیت شده نمیتونه. حنیفیت یکی حنفیت است، یکی حنیفیت است. این حنیفیت است. حنفیت خود کسی که در مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله است او را حنفی میگه. خود کسی که به ملت ابراهیم علیه السلام باشه او را حنیفی میگه، حنیف میگه. معنای حنیفه میکنیم بعد از باز میفهمیم. این تنها عبادت کردن الله نیست، این هم قطعش یک جایی که مخلصا له الدین، اخلاص کردن دین، اجتناب از شرک است. هرگاه عبادت الله را میکنی هیچ نوع شرک امرای عبادت الله موجود نباشه، او وقت تو حنیفیت تحقق بخشیدی، پیدا کردی در وجودی خود و تابع ملت ابراهیم شدی. تابع ملت چی شدی؟ ابراهیم شدی. چی رقم ثابت میکنه که توحید چی رقم اهمیت داره؟ ملت ابراهیم اول مامور بهی است. الله متعال برای ما و شما امر کرده ملت ابیکم ابراهیم، الزموا ملت ابیکم ابراهیم، شما لازم بگیره ملت پدرتان ابراهیم علیه السلام. نه تنها که ما محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم یا مامور است که به ملت ابراهیم تابعداری ملت ابراهیم بکنه،
ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراهیم حنیفا. ما بعد از بر تو وحی کردیم پیغمبر علیه السلام که تو تابعداری کی را بکنی؟ ملت ابراهیم علیه السلام بکنی. ملت ابراهیم علیه السلام که حنیفیت نام داره، این مامور بهی است. الله امر کرده که تابعداری از این را بکنی. خوب آلی ملت ابراهیم چی هست؟ ملت ابراهیم توحید است. اینجا بر ما گفت که ان تعبد الله وحده مخلصا له الدین. ملت ابراهیم میره میگه که تو یک الله را عبادت بکنی، کل دین خالص برای الله ساخته باشی. یعنی در کل دین ادناترین شبه شرک موجود نباشه، نه شرک اصغر نه شرک اکبر، نه در نیت نه در عمل نه در قصد، در هیچ کدام شرک موجود نباشه. او وقت تو ملت ابراهیم در ملت ابراهیم داخل میشی. این ملت ابراهیم غرض پیدایش انسان ها و جنیات هم است. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. اونجا که الله میگه که ما پیدا نکردیم جنیات و انسان ها را مگر برای عبادت خود، که اینجا الا لیعبدون است، آیت است، مگر برای عبادت خود. عبادت دو قسم است، یکی عبادت جبری است که کلگی منقاد الله باشه. اینجا جن و انس ذکر کرده، نگفته کل خلقه. کل خلق تابع الله است. الله متعال دو قسم قانون داره، یکی قانون جبری است، هیچ کس از او قانون مخالفت کرده نمیتونه، کلگی منقاد است، تابع است. قانون جبری الله متعال است، تنفس ما بکنیم، بعد به تنفس زنده نمیمونیم، خوراک بکنیم، این قانون جبری الله متعال است. و این مدار تکلیف نیست. ما که مکلف شدیم اینی به این بندگی مکلف نشدیم که تنفس بکنیم یا نکنیم. این یک قانون جبری است. از اول الله میتونه پیدا کرده، کلگی ده یکسان است. در دنیا یک چیز پیدا نمیکنی که منقاد و تابع برای الله متعال نباشه، کلش منقاد است. اما ما که مکلف شدیم به یک عبادت شرعی، عبادت تکوینی نه. اینجا اینی یعبدون که هست عبادت شرعی است. این عبادت مفهوم و معنایش چی است؟ خالص کردن هر نوع عبادت برای الله، شرک هم رویش موجود نباشه. و این غرض پیدایش ماست. اگر کسی عبادت الله را نمیکنه، او در حقیقت از حکمت وجود خود منکر است که ما چرا پیدا شده. الله ما را برای چی پیدا کرده؟ فرق در بین انسان و حیوانات. در قانون جبری الله متعال حیوانات بالکل منقاد است. مرکب بار میبره، تو سر سوار بشی وظیفه را انجام میده، الله تابع کرده شد. خوردن، نوشیدن، خواب، استراحت کلش میکنه. اگر انسان همین کار را بکنه و عبادت الله را نکنه، هیچ تفاوتی در بین حیوانات و انسان وجود نداره. بلکه انسان اولئک کالانعام بل هم اضل. این مردم ها به مثل چارپای است، بلکه از چارپای که گمراه است. چارپای وظیفه که الله برای کدام مقصد پیدا کرده او را انجام میده، او را در سر میرسانه، گو قلبه میکنه، شتر باری تا میبره، منقاد است برایت، مرکب سوار سرش میشی، از سوار میشی، در زیر ارادت حرکت میکنه. خود تو انسان هستی که از حیوان کدم پس شدی. ثم رددناه الى اسفل السافلین است. اگر انسان وظیفه خدا نشناسه، مقصد خدا درک نکنه، او باز رد کرده میشه در اسفل سافلین، باز دیگه مرتبت از حیوانات کدم پایین میشه. اگر عبادت الله را کردی، باز مرتبت با ملائک هم برابر میشه. شرط امینجا است دیگه. امی توحید، امی ملت ابراهیم، دین انبیاء علیهم السلام است. هر پیغمبر که آمده دعوت به سوی توحید داده، این نسخه نشده. از آدم علیه السلام گرفته تا محمد رسول الله هر کدام اینمی اعلانش است. خوب وقتی که توحید ملت ابراهیم شد، مامور بهی شد، غرض پیدایش انسان ها شد، دین انبیاء علیهم السلام شد، خیر ضرور است که ما توحید بشناسیم. چرا بشناسیم؟ به خاطر که عبادت کردن الله موقوف بالای توحید است. تا که عبادت توحید نباشه و عبادت نیست. مصنف رحمه الله اینجا باز برای ما مثال بیان میکنه که مثل که نماز بدون طهارت نماز نیست. اگر تو نماز بخوانی لیکن طهارت نکنی، ولو که هر قدر گریان بکنی، ساتا استاد شوی، نمازت نماز نیست. اگر در بین نماز بی وضو شوی، همین نماز کلش باطل شده. در عبادت الله توحید حیثیت طهارت در نماز داره. میایه پشتی سر عبارت نوشته میکنیم، تشریح میکنیم. خیر ما مسلمان ها چقدر توحید شناختیم، چقدر شرک شناختیم که از عبادت خود از شرک مبرا کردیم، پاک کردیم، که نشناسیم چطور پاک بکنیم.
البته برای شناخت توحید و شرک قاعده خود ساخته من نباشه که من ذهنم یا نظرم یا فکرم کدام چیز توحید میگم توحید باشه، اگر شرک میگم شرک باشه. این قاعده از قرآن گرفته شده، از حدیث پیغمبر گرفته شده. قرآن و حدیث پیغمبر کدام چیز توحید گفته و قرآن و حدیث پیغمبر کدام چیز شرک گفته. اونو را توحید بگیم و امور را شرک بگیم. توحید عمل بکنیم و از شرک اجتناب بکنیم. این ضروری است. آیا ما اقدام کردیم در کل عمر خود؟ لیکن مصنف رحمه الله نظر به دیدی که در جامعه داره، وضعیت مردم برش معلوم است، چطور در چاهای شرک گرفتار هستند. زمانی که محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله در کدام منطقه ظهور میکنه و پیدا میشه و حالت و وضعیت مردم میبینه، قبر پرستی در اوج خود رسیده، شخصیت پرستی در اوج خود رسیده. مردم مفهوم عبادت نمیفهمه، توحید نمیفهمه، از او خاطر دست به مبارزه عملی میزنه. ما وارنه که یک بیان بکنه، او شروع میکنه عملا، الله تاییدشان میکنه، پاچای یک منطقه منقاد میشه، امرایش یک جا میشه، همکار میشه، دست برش میده. امیالی آل سعود که برش میگه، می سعود از برکت همکاری همو آدم است که تا آلی را خاندانی از او در پاچایی باقی مانده. خب این مردکه ملت مرضش فهمید، علاج شروع کرد. چه رقم علاج شروع کرد؟ اول مردم باید دین الله را بفهمه که برای کدام مقصد پیدا شده، مقصد پیدایش از یا چی است، اهمیت توحید بفهمه که توحید چی را میگه. این برای ما شروع کرده. پس از او 4 قاعده را برای ما میمانه. در این 4 قاعده باز وقتی که این ترازو است، ما خود سرش طول میکنیم که موحد هستیم یا مشرک، کلگی سرش طول میشه. این 4 قاعده قاعده خود ساختی محمد نیست. این قاعده از آیات قرآن کریم مستنبط است. آیات قرآن کریم رو برتر میکنه، بعد از او معلوم میشه که کی موحد و کی مشرک است. بعد از او معلوم میشه. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم. دور است و اندیشه بدان، پاینده هستی و جاودان. ای دشمنت تو سنگ خاره، دشمنت تو سنگ خاره، جان من فدای حرف پیغمبرم. اسلام ما دین برترم، پیغمبرش بهترین عالم است. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. ما بعد دین روز 4 مقدمه را گذاشته بودیم که ما به ملت ابراهیم امر شدیم که ما باید تابعداری ملت ابراهیم علیه السلام بکنیم و مصنف رحمه الله این گپ واضح میکنه که ملت ابراهیم توحید است، عبادت کردن الله متعال مخلصانه هست. از او خاطر اهمیت توحید برای ما معلوم میشه. حالی همین مدعای خود ثابت میکنیم که آیا ما الله متعال ما را مکلف کرده که تابعداری ملت ابراهیم علیه السلام بکنیم؟ از او خاطر دلیل باید پیش بکنیم که بله ما را الله متعال امر کرده که ما تابعداری ملت ابراهیم علیه السلام بکنیم. سپاره اول است کسی که قرآن کریم همراهش باشه باید باشه قرآن کریم همراهشان
شما باید قرآن کریم همراهتان باشه. یک برادر قرآن کریم را به بعضی دوستا زود بده. الله متعال ما را مامور ساخته که ما تابعداری ملت ابراهیم علیه السلام بکنیم. اول دلیل آیه 135 سوره بقره را میکشیم. آیه 135 سوره بقره در پاره اول است، تقریبا آخری سپاره، یک ورق پیش. آیه 135 سوره بقره انشاءالله پیدا کرده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا. جماعت ها همیشه، گروه ها همیشه ادعاها داره. هر گروه ادعا داره ما فوق هستیم، ما راهیاب هستیم، ما در صراط مستقیم هستیم، ما امتیازات داریم. لیاقت عزیزته که کلگی مردم بیاید در گروه ما داخل شود، در گروه ما شریک شود. یهود می گفتن یهودی شود، نصرانیان می گفتن نصرانی شود. چرا؟ این دعوتشان هم به این خاطر نبود که دل ما تیره شود، دل ما زیاد شود، بلکه می گفتن تهتدوا، که شما راهیاب شوید. قرآن کریم زمانی که یک حالت برای ما بیان میکنه، درسای عظیم دومی باشه برای ما. به می ادعاها یا به می مطالبات یا به می کشکشک امروز ما و شما مبتلا هستیم. هر فرقه کش میکنه ما را که بیا در فرقه ما تو هدایت یافته میشه. و این یک سوالی است که امروز برای همه ما پیداست. هر جماعت کش میکنه طرف خود. گفت ما اهل سنت و الجماعت فرقه ناجی هستیم. پیغمبر که کدام وعده در امت خود داده که 73 فرقه میشه، یک فرقه نجات یابنده است، او ماستیم. هر دل میگه همیالی که چقدر فرقه هاست، هیچ کدامش نمیگه که ما بگوی از جمله امو 73 فرقه او فرقیش هستیم که در طرف نار میره. هر کدام میگه ما طرف جنت میریم. قرآن چی فیصله میکنه؟ الله چی فرمان میده؟ این سوالی است که همیشه برای ما شما پیش میشه. همیالی هر کس میگه در دل ما بیا. الله متعال پیغمبر خود امر میکنه به این طایفه ها جواب بده. وقتی از تو دعوت میکنه که بیا یهودی شو به خاطر که هدایت یافته شوی، نصرانی شو که هدایت یافته شوی، تو برشی جواب بگو. قل بگو ای پیغمبر علیه السلام بل ملت ابراهیم حنیفا، بلکه ما تابعداری میکنیم از ملت ابراهیم، روش ابراهیم، راه ابراهیم. ابراهیم علیه السلام حنیفا، او چه صفت داشت ابراهیم علیه السلام؟ حنیف بود. معنای حنیف براتان میکنم. حنیف چی معناست؟ صفت ابراهیم مشخص است. ما تابعداری روش ابراهیم علیه السلام میکنیم. الله به پیغمبر میگه که پیغمبر به این طایفه ها جواب بده که تو را دعوت میده به سوی طایفه خود و ادعا داره که تو راهیاب میشی. تو برشان بگو که نه، ما تابعداری روش ابراهیم علیه السلام میکنیم. چه صفت داشت؟ او حنیف بود. حنیف معنا براتان میکنم. کلانترین صفت که خیلی نمایان بود در ابراهیم علیه السلام، و ما کان من المشرکین، او از جمله مشرکین نبود. دو صفت مشخص میشه وقتی انسان تابعداری یک جماعت میکنه. اولین صفتی که خیلی واضح است که مشرک نباشه، کارای شرک نکنه. امروز بعضی جماعت ها که خود اهل سنت و الجماعت نام میگیره و دهنشان عذاب پر میشه، اولین نشانشان شرک است. شرک چی را میگه؟ الله متعال در خصوصیات و صفاتش مخلوق قطع شریک کردن. نماز عبادت است خاص است برای الله، سجده عبادت است خاص است برای الله، رکوع عبادت است خاص است برای الله، قیام عبادت است خاص است برای الله. اگر این را برای مخلوق میکنی، تو مخلوق امرای خالق برابر کرده ای. پس این گروهی که خود اهل سنت و الجماعت میگه و به پیر خود سجده کرده رو ایسته، انحنا کرده، رکوع کرده رو ایسته، قیام برش استاد است، این چه قسم ادعا داره ما فرقه ناجی هستیم؟ اگر کسی امروز بگه که ما کدام دل محکم بگیریم، جواب قرآن کریم جواب داده. قل بل ملت ابراهیم، ملت ابراهیم. ابراهیم علیه السلام چه صفت داشت؟ یکی خود مشرک نیست، واضح گپ است. پس در هر فرقه و گروهی که شرک باشه،
او فرقه قطعا ناجیه نیست، ادعا نکنه. چرا که در ملت ابراهیم نیست، از ملت ابراهیم بیرون است. و ابراهیم علیه السلام خصوصیتشی بود که حنیف بود. حنیف کی را میگه؟ المقبل علی الله، با دل خود، با عمل خود، با قصد و اراده خود، فقط توجه به سوی الله. المعرض عمن سوى الله، اعراض کننده، رو گرداننده از غیر الله. در هر معامله فقط طرف الله توجهش است، ارادهش است، قصدش است. عمل که انجام میده برای الله انجام میده، به کسی دیگه انجام نمیده. هر کار به خاطر الله متعال میکنه. الله اکبر. سندی گپ یک کمی ضعیف است. در وقتی که در آتش ابراهیم علیه السلام انداخته میشد، جبرئیل امین پیشنهاد کمک به ابراهیم علیه السلام میکنه، اما ابراهیم علیه السلام چی میگه؟ ضرورت به تو ندارم، الله ما سر حال ما خبردار است. این مردم میگه توجه به الله و روگردان از غیر الله. امروز همو کسی که ادعا میکنه که ما به این صحنه رسیدیم از برکت پیر صاحب رسیدیم، او به جای از به الله رجوع بکنه توجه بکنه، او به پیر صاحب رجوع میکنه توجه میکنه. چطور فرقه ناجیه خدا میگه؟ قرآن برای ما چی میگه؟ حالی مردم میگه ما در کدام دل بریم. دروغ نگو، به کتاب الله بشی که برات آدرس بده. کدام جماعت محکم بگی؟ در ملت ابراهیم برو. ملت ابراهیم چیست؟ ملت ابراهیم جمع توحید است. ان تعبد الله، که تو عبادت الله را بکنی مخلصا له الدین، در حالی که بالکل دین خالص برای الله کرده باشی، همه کارت به خاطر الله متعال باشه. این میگه قرآن. اینجا پیغمبر علیه السلام الله امر میکنه که تو تابعداری ملت کی را بکن؟ ابراهیم. خو یهود و نصارا شما خو یکی تان عزیر ابن الله میگه و دیگه تان عیسی علیه السلام ابن الله میگه. چطور ما راهیاب شیم؟ از شرک در بزرگترین و خطرناکترین گناه دیگه نیست. دیگه گناه ها لازمی است، لازمی ایمانو دیگه اعمال نیک از بین نمیبره. لیکن شرک و عملی است که کل اعمال نیکی تا مکمل میشوه، از بین میبره. او تو دعوت مرا در شرک میدی او باز میگی که هدایت یافته شوی، راهیاب شوی. عجیب نیست؟ در شرک دعوت میدی. خو اولی از شما سوال شوه که راستی نصارا قائل بودن که عیسی علیه السلام بچه الله هست، یعنی الله نعوذ بالله زن داره، نکاح کرده و عیسی علیه السلام از پیش پیدا شده. در نصرانی ها اینطور کسی هست که تو عقیده را داشته باشه؟ یهود که میگفتن که عزیر ابن الله، عزیر علیه السلام بچه الله هست نعوذ بالله، آیا عقیده داشتن که الله زن داره و عیسی علیه السلام از پیش پیدا شده؟ کلا قطعا نه. اینجا ابن نمیگه که از مادر تولد شده باشه. ابن مانایش ایسته، ایره ابن حکمی میگه، یعنی ده حکمی بچه است که امروز از امو کلمه تعبیر به نازدانه میشه. به چی میشه؟ رویدار، نازدانه است پیش الله متعال. ما اگر تعظیم عیسی علیه السلام میکنیم چون عیسی علیه السلام به نزد الله حیثیت بچه را داره. این قدر شیرین است، اگر پیاله را میده کنم قار سرش نمیشه، اگر مال پدر را مصرف هم میکنه قار سرش نمیشه. خلاص وقتی که ما تعظیم عیسی علیه السلام کردیم، عیسی علیه السلام رویدار است. ما را یک دم میتونه از الله خلاص کرده میتونه که ببره طرف جنت. رویدار است. امی عقیده امروز دکی است. این مسلمانای ما که با کسایی که نمیشناسم که ولی کی را میگه، ولی در افغانستان ولی کی را میگه شما میشناسید؟ فلانی آدم سخت ولی است، خیرت است. والا شاید در این زمستان در قدی برف تیر کرد، در قدی برف زمستان سبا کرده. اگر در قدی برف زمستان سبا کردن ولایت باشه، خب باز گرگاه اول لنبر و اولیای الله است و سالا تیر کرده، این یک شب تیر کرده و سالا را تیر کرده. نه فلانی خیلی ولی است، خیرت است. زن نگرفت. خو کسی که اعراض از طریقی رسول الله میکنه ولی شده میتونه. نه فلانی خیلی خوب ولی است، خیرت است. در کوها میگرده، در قبرها میگرده. خو او زن نداره، فرزند نداره، نان نداره، کار نداره، روزگار نداره، ولی است. خو فلانی خیلی خوب ولی است، خیرت است. پلاستیکا را جمع میکنه، در زیر پلا شبی خود تیر میکنه، سگاقتش یک جای است میروه، مگسا سرش زیاد جمع میشه،
در افغانستان ولی امیطور کسا را میگه، لیکن ولی را قرآن معرفی میکنه. الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون الذین آمنوا و کانوا یتقون. ایمانش مطابق قرآن باشه. کسی که قرآن نخوانده، ترجمهش تفسیرش ایمان از کجا جور کرده باشه؟ ایمان قرآنی را. قرآن خو ولی کسی را میگه که ایمان قرآنی داشته باشه. اول شرطش است و کانوا یتقون، مسلسل از تقوا کار گرفته باشه. تقوا چی را میگه؟ ادای مامورات الله، اجرا کردن مامورات الله و اجتناب از آن چیزی که الله منع کرده. یگانم که نه قرآن خونده نه حدیث، نه مامورات میشناسه نه منهیات. از مامورات عمل بکنه، از منهیات اجتناب بکنه. و چطور ولی شده میتونه؟ حالی که امروز ما کسایی را اولیا میگیم، یا کدام روز در کدام مدرسه رفته درس خوانده، فقط بگوی لنگیت سبز کو، لنگیت سبز کو، یک چپن کلان دبل بپوش، چلتار ملتار و تسبیح چند رقمه را پیدا کو، پردگک بری خود بزن، انبر دود کو، خلاص دیگه. مردم میا پایت بوسه کرده رو ایسته او سبا روز ولیستی در سر قبرت گنبد زده میشه و منطقه را به نام شریف معرفی میکنه، مزار شریف فلان شریف فلان شریف. خلاص این مردم تا که از کتاب الله دور باشه که بشناسه حقیقت دینه. اولی ببینید که کدام فرقه است، کدام فرقه که مبنا و اساسش به شرک است. حاجت روا کی را میدانه؟ ولی خود، چی پیر خدا قیومی زمان برش میگه وفات خو کده لیکن برکاتش حالی هم به ما میرسه. حالی هم ما اگر علیه از او کدام گپ بزنیم تصرف کده میتونه، ما را مکمل از بین برده میتونه. یا قائل به چی هستن؟ توجه را میشناسی؟ اگر توجه نیک برد کرد دم یک رب زدن چشم در عرش میرسانته. یک توجه کرد، توجه. اگر توجه سلبی کرد، اوه شما تقریر را گوش بگیری از این مردم ها را. فلانی کس میگه در فلانی پیر صاحب یک کمی بی احترامی کرده بود. زمانی که پیر صاحب رفت در مسجدش در پشتش استاد شد، توجه سلبی کرد. مردکه مولا الله اکبر گفت قرار آرام مان دیگه، قرائت کرده نتانست. سوره فاتحه هم از یادش رفت، از قلبش کل چیز بیرون شد. لعنت الله سرت نمیشه که این قدر مسلمان ها آزار و اذیت میشه. با مایی که چند کیلو از دنیا را خراب میکنه سر مسلمان انداخته میشه. این پیری تو یک توجه سلبی را به مو کامپیوترهای دنیای کفر بکنه که کلش سلب شوه، تیارای حرکت نکنه. این مولا را توجه سلبی کرده میتونه. مردم بیچاره بدون از اینکه تحقیق بکنه یک کمی مغز خود در کار پرته که ما چی میکنیم چی نمیکنیم، اینمی گپا را میپذیره. گپای هوایی را، گپای بالکل هوایی را، نه سند است نه ثبوت است. روز نوروز از خدا جان جنده بالا میشوه، از کرامتی سخی جان کور بینا میشه. حل آواز است در بین مردم کور بینا میشه. کدام کور؟ در کجا بینا شده؟ کی دیده؟ کدام سند است؟ نه اینطور فکر نکنی والا فلانی ملنگ قصه کرد، خو دیده بود. من یک وقت درس تفسیر می دادم در مورد شهدا، شهید معرفی کردم، باز گفتم که شهید اینجا تصرف نداره، هیچ چیز هم کرده نمیتونه. نه در پیش سیاستری خدا آمده میتونه، نه اینجا نان خورده میتونه، نه قطع سیاستری خود گپ زده میتونه. بسیار افواهات است. خب اینجا بسیار مردم ها زنا میگه که شوهرم میایه، هر شو برام میایه، وای قطعا بستریام میکنه. صحیح کنه. دیگهش چی میگه؟ والا خو بودم که یک نفر اسب سفید فلانی خان بود. او مردکه ارواح که یک دفعه رفت پس رجوع کرده نمیتونه. آیت قرآن کریم است و انهم الیهم لا یرجعون، یا پس گشته نمیتونه. آیت قرآن است. این جنیات خبیث است که شما را در شرک مبتلا میکنی، طور نیست. این گپا را که گفتم که شهدا هیچ چیز هم نمیتونه تصرف در دنیا نداره. الله که مقام و منزلت برش داده. یک دفعه یکی از قومیای ما خست گفت مشو خو دیدم که اینم اینجا قوه آمد، اینمی شهیداد دمی روش خست که زد قوه را تباد. ما خو بود. خو در خو آدم پاچای کلی دنیا میشه نمیشه.
لیکن وقتی که بخیزه که این قدر عرق کده بگه مگسا در دانش خانه کده خو بود. مردم ببینی عقیده در کدام سرحد رسیده، چی حالت داره، علتش چی است؟ از کتاب الله دور شدن. یک آیت بود که الله متعال ما را امر کرد که شما تابعداری ملت کی را بکنی؟ ابراهیم علیه السلام. تشریح میکنیم ملت ابراهیم علیه السلام و ما و شما را یگانه یک سوالی که همیشه در خردی در مسجدها یاد گرفتی همی بود، بنده کیستی؟ بگوی امتی کیستی؟ بعد از براتون چی گفته؟ ملت. خو نمیفهمید که ابراهیم علیه السلام کی است و ملتش چی است. همین قدر یاد داشته. باز عالی میشناسیم که ملت ابراهیم چی است و کی را میگه و ما چرا مامور شدیم که فقط پیروی از ملت ابراهیم علیه السلام بکنیم. الله متعال توفیق نصیب بکنه که حقیقت دین خدا بشناسیم. بعد از او گروه حق و گروهی که ناجی است، نجات یافته نیست، پیغمبر معرفی کرده او برای ما واضح شود. بعد از او سوال گم میشه از ما در کدام دل برم در کدام دل نرم، خود به خود واضح میشه. دل قرآن معرفی کرده، جدا کرده، واضح صفاتایش بیان کرده. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. ای اسلام ای دین جاودان، ای راحت پر جود و توان، دور است و اندیشه بدان، پاینده هستی و جاودان. ای دشمنت تو سنگ خاره، ایشمنت تو سنگ خاره، جان من فدای حرف پیغمبرم. اسلام ما دین برترست، پیغمبرش بهترین عالم است. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. الله الرحمن الرحیم. درس ما و شما در این مورد بود در مقدمه که ملت ابراهیم مامور بهی است، یعنی ما سر ما امر شده که ما تابعداری ابراهیم علیه السلام یا روش ابراهیم علیه السلام پیروی کنیم. از او چی بکنیم؟ ملت ابراهیم علیه السلام امر شده که ما تابعداریش بکنیم. اول ایگه پس ثابت بکنیم که ملت ابراهیم علیه السلام مامور بهی است، یعنی ما مامور شدیم که تابعداری روش ابراهیم علیه السلام بکنیم. در اینجا آدرس های سورت هم را آیت دادیم. سوره بقره آیه 135، سوره آل عمران آیه 95، سوره نساء آیه 125، انعام سوره انعام آیه 161، نحل آیه 120، باز نحل آیه 123، بقره آیه 130. ما شما در یک سوره بقره گپ زدیم دین روز که الله متعال امر کرد که تابعداری ملت ابراهیم علیه السلام بکنه. یهود و نصارا ادعا داره
که تابعداری ما را بکنید که شما هدایت یافته شوید. لیکن الله متعال میگه که نه، تابعداری شما سبب هدایت نیست، تابعداری ملت ابراهیم سبب هدایت است. بزرگترین علامه انحراف شما شرک است. و شخصیت ابراهیم علیه السلام تو شخصیتی است که از ابتدا از شرک پاک است، بلکه از روز اول از خردی که الله متعال را پیدا کرده در مقابل شرک مبارزه داره، با امرای پدری خود، با امرای قومی خود، با امرای پاچا در یک موقع شرک نکرده. عجیب است، شما همه تان شرک میکنه، ام اهل مکه و ام یهود و ام نصارا. چرا اهل مکه ملائکه را بنات الله میگفتن، دخترای الله، نعوذ بالله، دخترای حقیقی نه که مادر داشته باشه. بنات الله ایمانه که یا نازدانه است در پیش الله، وقت اما بتایی را که شکلایش جور کرده بود به شکل مؤنث بود. میگه اگر ما برای ازی قربانی میکنیم، طواف میکنیم، احترام میکنیم، ملائک از ما خوش میشه و پیش الله سفارش ما را میکنه. یهودم به می عقیده بودن که عزیر علیه السلام نازدانه میگفتن، ابن الله میگفتن، نصارا عیسی علیه السلام. خو گپی از یا باطل شد. برای ما شما از این آیت یک درس عظیم دیگه بود که دین را یادآور شدم که دل و طایفه ها زیاد می باشه. هر کس ادعا میکنه من فرقه نجات یافته هستم، اهل سنت و الجماعت هستم، فرقه منصوره هستم که پیغمبر یاد کرده ناجی هستم، لیکن به ادعاها نمیشه. اولین شرط در نجات یافتن یک فرقه همی است که او شرک نکنه، شرک از همه مسائل شرک منزه و پاک باشه. عجیب است، کل دستورات و کارایتان است ملوث به شرک است، باز بعد از او ادعا میکنی که ما فرقه ناجی هستم. این گپ درست نیست. پیروی از ملت ابراهیم راه نجات است که اساسش مبنایش سر توحید است. چرا که ابراهیم علیه السلام حنیف بود. حنیف کسی را میگه که هیچ توجه به غیر الله نداره، نه در حالت خوف، نه در حالت طمع، نه طمع داره، توقع داره که برای ما یک نفع رسانده میتونه، و نه خوف داره که برای ما ضرر رسانده میتونه. امروز اگر مردم را ما میبینیم یا طمع زیاد داره به زیارت به یک جای، یا خوف از پیشی زیاد داره. در صورتی که طمع یا خوف از یک چیزی داشته باشی تو دیگه حنیف نیستی. چرا که حنیف کسی را گفته بود که کل توجه خود طرف الله گردانده باشه و از غیر الله بالکل اعراض و روگردان باشه. این آیت یک گپ دیگر هم، چون که ما و شما باید از در ضمن از که درس از این را میخوانیم، این را هم بدانیم که چقدر برای ما از این آیت دیگر گپ مستنبط میشه. یکی از جمله خطاهای یهود و نصارا ای بودن که یهود میگفتن کتاب ما کتاب پیش است، پیغمبر ما پیش است، ما امتی برگزیده هستیم، دین ما دین قوی است، ما نجات یافته هستیم. لیکن بالای پیغمبر علیه السلام و کتابش انکار کردن، نپذیرفتن. نصارا گفتن نه، پیغمبر ما خب اعلی پیغمبر است، دین ما خب دین است، کتاب ما خب کتاب است. لیکن انکار بالای پیغمبر صلی الله علیه وسلم و موسی علیه السلام کردن. اونجا یهود عیسی علیه السلام هم قبول نکردن. اما امت محمد رسول الله همه انبیاء علیهم السلام قبول داره. چرا که از جانب الله آمده، از جانب الله سبحانه و تعالی فرستاده شده. لا نفرق بین احد من رسوله، ما جدایی نمیاریم در بین یک پیغمبر هم، همه ایش قبول داریم که از جانب الله انتخاب شده برای یک وظیفه و مسئولیت برگزیده بشر هستند. ما تفرقه نمی کنیم، کلگی را قبول داریم. هر چیزی که از جانب الله آورده حق است، این را قبول داریم. در اینجا یک نکته عظیم است. او کدام نکته است؟ امروز ما میگیم کل علما را قبول داریم. اگر یک تا عالم است، اگر یک لک عالم است، خرد است اگر بزرگ است، قبول داریم، به شرطی که سخنش به اساس کتاب الله و سنت صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه. پیش امام اهمیت کتاب الله و سنت رسول الله داره. در صورتی که هر عالم استوار سری قرآن و حدیث باشه، بالکل ما او را قبول داریم، نوری چشم ماست. ما تفریقه نمی کنیم که نه
اگر از امام شافعی رحمه الله گپی ثواب آمده باشه یا خطا میپذیریم، خود دیگه یک عالم در مقابلش ولو که حق بگویه ثواب بگویه نمیپذیریم. اینطور نمیگیم. میگیم ما هر عالم که دین الله را بر ما تشریح میکنه به اساس روشنی قرآن و حدیث صحیح پیغمبر، او نور چشم ماست، قابل احترام است، هیچگاه نعوذ بالله توهین و تعقیل از دین نمیکنه. انصاف در دست شماست. امروز ببینید تقلید مذاهب از یک امام پیروی کردن چی مفهومه به ما داده؟ اگر امام ابو حنیفه رحمه الله خطا هم گفته ما قبول داریم، خو امام شافعی رحمه الله که حق هم گفته باشه قبول نداریم. در مذهب ما نیست. در مذهب ما نیست. این کدام انصاف است؟ هو به هو مسئله یهود و نصارا با امرای مسلمان ها و هو به هو این مسئله اونجا و پیغمبری خود قبول داشتن، کتابی خود قبول داشتن، خو لیکن دیگه پیغمبر و دیگه کتاب قبول نداشتن. فتوا از کتاب خود میده. اگر اولا از کتاب خودش دادی میپذیره، قرار میشه، چپ میشه. اگر اولا را با آیت و حدیث از کتاب مذهب دیگه پیش کردی، گفت این مذهب ما نیست. امروز مولا صاحبا را که شما پرسان میکنی که رفلیدن چطور است، میگه بله هست، در حدیث هست، ولی در کتاب مذهب دیگه هم نمیگه. در حدیث میگه برات که رسول الله صلی الله علیه وسلم کرده، لیکن باز چی میگه؟ در مذهب ما نیست. این گپ خب دقیق شوی که چقدر سنگین گپ است. مفهوم این گپ چی است؟ یعنی اگر پیغمبرم کرده، اگر پیغمبرم گفته، لیکن گپی پیغمبر وقتی قابل تایید است، قابل قبول است، قابل عمل است که مذهب ما او را تایید کرده باشه، امضا کرده باشه. اگر امضا نکرده باشه پیش ما قدر و قیمت نداره. پیش ما قدر و قیمت نداره. شما خب متوجه باشید، امی دوستای ما یک کمی از انصاف کار بگیره، سر در گریبان کنه. امی علمای ما که وقتی یک کسی برش مراجعه میکنه، یک تعداد خو حتی از سر این کار بکنه، میگه منسوخ است. الله امی قدر عقلا برش نداده که آیا عمل به منسوخ روا است؟ به میلیون ها مردم رفع الیدین عمل به منسوخ میکنه. الله امی عقلشان هم گرفته. امی عوام که کمی عقل داشته باشه، این مولا را دم یک دقیقه چوب میکنه که سوال از پیش بکنه که عمل به منسوخ جایز است، او میگه که این ناجایز است. این قدر مخلوق حرمین مرکز دین اونجا چرا میشه؟ خب افسوس است که کی تعصب عزت بازی از ما بره و حقیقت دین به ما روشن شود، بدانیم که دین چی است. لا نفرق بین احد من رسوله. اینمی قسم لا نفرق بین احد من العلماء، در بین علما ما جدایی نمیاریم که قول فلان علما میپذیریم، قول فلان علما نمیپذیریم. نه این کار قطعا کردنی نیست. هر عالم قابل قدر است، محنت کرده، زحمت کرده، تلاش کرده، دین بر ما آسان کرده. ما مردم سر ما تومت میزنه فقه را قبول نداره. کی گفت که قبول نداره؟ فقه که مستنبط از قرآن و حدیث باشه، دلیل از قرآن و حدیث داشته باشه، بس رو چشم قبول داریم. اما سخنی که از شکم گفته شده باشه، سخنی که گفته شده باشه که استشفا، طلب شفا توسط نوشته کردن آیت با خون، این جایز است. با پیشاب نعوذ بالله جایز است. این مسئله را نه قبول. کی قبول داره؟ شما قبول دارید؟ هیچ کس قبول نداره. در فقه خوی طور مسئله هم است. ما خود مسئله را، ما خود دلیل طلب داریم. این دین است یا نیست؟ این گپا را به خاطر میگم که امیر دوستای ما، خصوصا علما، طبقه علما، این گپا را بشنوه، یک کمی مراجعه بکنه، در دین مراجعه بکنه، فکر بکنه که پیش الله جل جلاله سبا رفته نیستیم. مردم کدام طرف سوق دادیم، در کدام طرف امر کردیم؟ به تابعداری قرآن و حدیث یا به تابعداری یک شخص؟ در حالی که شخص خودش فریاد میزنه که برای کسی جایز نیست که به سخن ما فتوا بده تا ای که بدانه دلیلش که از کجا گرفته.
همین امام ابو حنیفه رحمه الله عالم سلف است، عقیده سلفی داره، عقیده به ای داره که الله سر عرش است. عجیب است. او میگه لا یحل لاحد، برای کسی حلال نیست ان یفتی بکلامی که فتوا را به سخنی ما بده حتی یعرف من این اخذناه، تا که بشناسه که ما از کجا گرفتیم، سند داره گپی ما یا نه. اگر سند داشت فتوا بده، اگر نداشت نه. خیر کجا میریم ما؟ الله کی انصاف نصیبی ما میکنه که ما انصاف نصیب ما شود و ما تابعدار شویم؟ قرآن کریم ادعاهای گروه ها را رد میکنه. آن چیزی که ثابت و حقیقت است از او پیروی کردن است. ملت ابراهیم حقیقت ثابت است. یهود هم میگه که ملت ابراهیم حق است، نصارا میگه ملت ابراهیم حق است، مشرکین مکه میگه ملت ابراهیم حق است، مسلمان ها میگفتن ملت ابراهیم حق است. بس امیر خیر پیروی کنیم. امروز اختلافات ما هم میطور میگیم. یک نفر یک طایفه میگه که قرآن و حدیث حق نیست، کلگی میگه قرآن حدیث حق است. خیر بیایی که سریم حق اکتفا بکنیم، اتفاق بکنیم، امیر پیروی بکنیم، اختلافات اونجا بگذاریم. اونجا هر عالم سخنش میگیریم. اگر از امام ابو حنیفه رحمه الله است، اگر از امام شافعی رحمه الله است، اگر امام مالک رحمه الله است، اگر از احمد بن حنبل رحمه الله است، اگر یک عالم دیگه است، به هزارها عالم است، قولش پیش میکنیم. دو منبع دین داریم، کتاب الله و سنت کی رسول الله صلی الله علیه و سلم. هر سخن که سند به دو منبع داشت به سر و چشم میپذیریم. یا سندش صراحتاً بود، یا اشارتاً بود، یا دلالتاً بود، یا اقتضاءاً بود. به هر سویه که باشه ما میپذیریم. خود که دلیل نداشت، سخن اوایی بود، بی اساس بود، ولو که از پدری ما باشه بپذیریم؟ نمیپذیریم. باید پذیرفته نشود. امی دین است، این امی دین است. اگر نه که کسی میگه که نه یک عالم خطا و ثوابش پیروی کردن این دین است، در روز قیامت به الله جواب میده که در کدام آیت ثابت است که فلانی پیروی از فلان عالم دین است، در کدام حدیث گفته که پیروی از فلان عالم دین است. یک حدیث برای ما پیش کنه که پیغمبر گفته باشه که فلان عالم پیرویش دین است. اگر خطا میگه، اگر ثواب میگه، هر چی که میگه این دین است. آلی شما فهمیده که حقیقت دین چی است و چقدر موضوع ساده و آسان است؟ فهمیده که اصل دین در کجاست؟ الله متعال توفیق نصیب بکنه که ما واقعا حقیقت بشناسیم، به اساس از حرکت کنیم. فقط سوره بقره را تشریح کردیم، آیت 135 دیگه آیت ها که دلالت بالای از این گپ داره. 2 دقیقه کنه دیگه آیت ها که دلالت بالای از این داره که ما ملت ابراهیم علیه السلام تابعداری کنیم. بخیر در روزهای بعدی تشریح میکنم. البته ضرورت به این قدر تشریح تفصیلی نبود که من این قدر تفصیل میکردم، لیکن در این آیت ها بسیار گپا برای ما واضح میشه. مثل که در این آیت چقدر مسائل مهم برای ما واضح شد و به ما حقیقت آیات قرآن معلوم شد که آیات قرآن برای ما چی درس ها میده، گپ از کجا شروع میشه، نتیجه چی را میده. نتیجه را آیات قرآن برای ما واضح میکنه که ما پیروی از چی بکنیم. جزاكم الله خيرا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. دور است و اندیشه بدان، پاینده هستی و جاودان. ای دشمنت تو سنگ خاره، دشمنت تو سنگ خاره، جان من فدای حرف پیغمبرم. اسلام ما
است، پیغمبرش بهترین عالم است. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. بسم الله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اما بعد، در درس مقدمی ما اولین گپی که ما باید او را تشریح میکردیم و دعوا کرده بودیم این بود که ما مامور شده ایم به تابعداری ملت ابراهیم علیه السلام. الله متعال ما را امر کرده که ملت ابراهیم علیه السلام تابعداری کنیم. سوره بقره آیه 135 خلاص کردیم، چون که به این آیه نزدیک با سوره بقره است، آیه 130. قبل از اینکه دیگه سوره ها را بیاریم و ثابت بسازیم که ما مامور هستیم که تابعداری ملت ابراهیم علیه السلام بکنیم، در سوره بقره آیه 130 الله متعال برای ما چه میفرماید؟ شما کشید شاید قرآن کریم اگه همراهتان باشه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و من یرغب عن ملت ابراهیم، کیست که اعراض بکنه، کیست که رو را بگردانه، میل نکنه به ملت ابراهیم، الا مگر او کسی میل به ملت ابراهیم نمیکنه، سفیه نفسه، که نفس خود سبک شمرده یا نفس خود بی عقل ساخته. بجز از مردم جاهل و نادان دیگه کسی طور نیست که ملت ابراهیم تابعداری نکنه. این گپ الله متعال است که تابعداری ملت ابراهیم امر حتمی و لازمی است. هر کس که الله برش بصیرت و عقل نصیب کرده حتما ملت ابراهیم تابعداری میکنه. از ملت ابراهیم سرپیچی به جز از او کسایی میکنه که نعوذ بالله بصیرت نداره، نفس خود سبک کرده، نفس خود پایمال کرده. این پایمال ایمانا که عزت نداده به نفس خود. اگر کسی میخواد که نفس خود عزت بده به جز از پیروی از ملت ابراهیم علیه السلام دیگر راه برایش نیست. اینجا الله متعال میفرمه ولقد اصطفیناه. چرا؟ تابعداری ملت ابراهیم علیه السلام سبب عزت نفس است. بعد ما تابعداری از او را بکنیم به خاطر که اهلیت و صلاحیت مقتدا بودن و امام بودن ابراهیم علیه السلام داره. الله قبلا هم برش وعده داده بود، قال انی جاعلک للناس اماما، تو را برای مردم امام جور میکنم، پیشوا جور میکنم، تو پیش باشی، مردم در ردت بیایه، شخصیتی هستی که تو تثبیت شده هستی. اینجا هم الله متعال میگه که از ملت ابراهیم علیه السلام نپیروی کردن کار کسانی است که خود به بیعقلی زده باشه، بصیرت نداشته باشه. چرا؟ ولقد اصطفیناه فی الدنیا. ابراهیم علیه السلام تنها شخصیتی نیست که در دنیا امتیاز داشته باشه، شخصیتی نیست که در دنیا چیزی صفات و خصوصیاتی داشته باشه. این شخصیتی است که در آخرت هم الله متعال برش عزتمندی نصیب کرده. یک کسی که تاییدش هم در دنیا و آخرت میشه و قابلیت از این داره که امام باشه، مقتدا باشه و راه روش از او باید پیروی شود. ولقد اصطفیناه فی الدنیا، ما برگزیده بودیم ابراهیم علیه السلام در دنیا. در چی چیز برگزیده بود ابراهیم علیه السلام؟ الله متعال در چی برگزیده بود؟ اول در موضوع عقیده. از خردی نفرت با شرک داشت، مبارزه با شرک داشت، بیرق توحید بالا کرده بود از خردی. و الله متعال اینطور یک عقیده پخته و مستحکم نصیب کرده بود که بجز از الله سبحانه و تعالی از هیچ کس چشم حراس نداشت. دعوتش برای پدر، برای قوم، برای پاچا هیچ چشم ترس نداشت. میدید مردم برای ما خندق کنده رو ایسته، چوبار انداخته رو ایسته، آتش در داده رو ایسته که مرا دو میندازه. اما ابراهیم علیه السلام عقیده به این داشت که آتش سوختاندن نمیکنه تا وقتی که فرمان الله نشود. آتش خودش سوختاندن نداره. اسباب الله که پیدا کرده تاثیر در اسباب الله انداخته.
اگه آفتاب گرم میشه حرارت تولید میکنه روشن میشه، این الله انداخته، خودی آفتاب گرمی و حرارت نداره. اگر آتش میسوزانه خودش سوزان نیست. اگر آب آدم سیراب میکنه، سیرابی امر ذاتی آب نیست، این الله انداخته. این موضوعی است که بر میخوره به عقیده. همیشه ما مؤمن هستیم، عقیده به اسباب داریم، خب اسباب خودش مؤثر نیست. اسباب خودش مؤثر نیست، تاثیر الله سبحانه و تعالی انداخته. زبان خودش گپ زده نمیتونه، گپ زدن در زبان الله سبحانه و تعالی انداخته. این موضوع عقیده است، این ما باید بسیار بدانیم. از همون خاطر زمانی که خالد ابن ولید رضی الله عنه یک یهودی را سوال کرد، عالم بود کلان، در بوتل زهر بود، گفتی چی است؟ گفتی زهر است. گفت چی میکنه؟ گفت آدم میکشه. خالد ابن ولید رضی الله عنه فهمید که مردکه عقیدش است نسبت کشتن به خود ذاتی امی زهر میکنه، حالان که زهر خودش کشنده نیست تا که الله متعال دو تاثیر نندازه. گفت خب میکشه؟ گفت بوتل گرفت، سرپوش باز کرد، بسم الله الرحمن الرحیم، کل بوتل نوشید، هیچ چیز هم نبود. با عالم یهودی تعلیم داد که اسباب خود مؤثر نیست، در اسباب تاثیر کی میندازه؟ کارت بریدن نمیکنه، این بریدن تاثیرش کی میندازه؟ الله. طعام آدم سیر نمیکنه خودش، این تاثیر کی دیش انداخته؟ الله. اگر الله بخواه که سیرابی را نبیاره، مثل گوایی که میخوره با سیر نمیشه. وقتی که عقیده ما جور شوه، الله اکبر، انسان درک میکنه که هر عملی را انجام میدی خود به خود تو معترف و اقرار به این میکنی که یا الله این کمال احسان فضل از جانب تو بود. ما تو در مسجد آمدیم نماز تراویح میخوانیم، سینه را نزنی، دستی به الله توجه بکو، به الله عاجزی بکو که یا الله تو توفیق دادی، تو در قلب ما محبت پیدا کردی، میل پیدا کردی با قرآن، با مسجد، با نماز. اگر تو محبت پیدا نمی کردی، میل پیدا نمی کردی، من اینجا نمی آمدم. بسیار موضوع بزرگ است، بسیار موضوع بزرگ است. اینجا باز آدم واقعا احساس بندگی میکنه که من چقدر محتاج هستم، در هر لحظه خود محتاج به الله متعال هستم. سخنی که زبانم دور میخوره، این کاری زبان نیست، پدری زبان نمیتونه تا که الله متعال در تاثیر نندازه. وقتی که تو احساس پیدا کردی که اسباب خود ذاتاً مؤثر نیست، کلی تاثیرات الله انداخته، عالی درک میکنی که تو چقدر عاجز هستی به الله و الله چقدر احسانات سری تو کرده. الله چقدر احسانات سرت کرده. یک سکند تو بدون احتیاجات به الله نیست، یک سکند. اونجا باز آدم عبادت باز مزه میده، تا لذت داره که به الله استاد شوی، بندگی الله را میکنی، شکر الله را میکشی، باز لذت پیدا میکنه که یا الله تو توفیق دادی. الله اکبر، لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. پیغمبر علیه السلام وقتی که وتر خلاص میکرد، یعنی عبادت روز تکمیل میشد، عبادت شب تکمیل میشد، تا آخر نقطه، تا آخری بعد از اینکه وتر سلام دور میده، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس. و ذاتی که ملک است، و ذاتی که همه سلطه از اوست، او پاک و منزه است، همه پاکی برای از اوست، عیب و نقصان دماست. رب الملائکه و الروح، کل ملائک مالک و متصرفش الله است، از جبریل یمین الله است. بازی دعا را میکنی، اللهم انی اعوذ برضاک من سخطک و بمعافاتک من عقوبتک و اعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسی. من شمار کرده نمیتونم، از صفات هایی که تو لایقش هستی الله نمیتونم که شمار بکنم. مثل که تو لایق هستی و تو به خود گفته ای، من که صدها سال بزنم او را پوره کرده نمیتونم. پیغمبر تعلیم میده امت که ای امت، الله چقدر احسانات بزرگ سر ما کرده. وقتی نماز ختم میکنی سلام دور میدی، شکر الله را بکش که الله برات توفیق نصیب کرده. مردم است، تو واره جور است، اعضا داره، اما الله توفیق استادن برش نداده، توفیق الله اکبر گفتن برش نداده. این احسان الله است. گپ دستری ازی شد که
ابراهیم علیه السلام شخصیتی است که الله برگزیده شد. ولقد اصطفیناه، ما برگزیدیم. چی رقم برگزید؟ در کدام موقعی که الله برش امر کرد که اینی کار بکو، آلی بهانه‌جویی و تعلل و این گپا وجود نداره. نمیگه که یا الله در این قدر عمر من زدم بی کسی و بی برادری و بی بیادری و بی قومی و بی لشکری و بی بادیگاردی و بی اسکری را تیر کردم. داخل عمر در 80 سالگی تقریبا یک اسماعیل علیه السلام بچگک به ما داده و باز مرا امر میکنی که ذبح کن. باز امر میکنی که ذبح بکن. حالا که یک قدر عمر ما همینطور تیر شد، یک نفر در پولیم نمی بود. میگه لا اقل می قدر میگه اورام صراحتا امر نه که خیلی عیانا الله متعال برش امر کرده باشه که چی؟ بچه تا ذبح بکن. در خو میبینه که 1000 وسوسه را شیطان در قلبت میپرده که بلو یک خو است، چی میکنی؟ غم نکو، خدا آرام بگی. نه حکم الله است، تسلیم به الله است. همون قسم که خب معنای اسلام میکنه همون طور معنا را میکنه، تسلیم به الله متعال است. بچه را میگه قربان کو قربان، سیاست را میگه حرکت کو ابراهیم علیه السلام، خودی در فلسطین دعوت دین نشر اشاعت توحید الله را بکو. لیکن بچگه که خوردی تا امرای سیاست این دشت و بیابانی مکه که هیچ کس وجود نداره، در یک صحرایی که شاید درنده های زن و بچه را از بین ببره. ابراهیم علیه السلام میگه که یا الله این را در اینجا آوردم، نه آب است نه گیاه نه زراعت است نه درخت، در بین کوه این را چطور بگذارم؟ فرمان الله را تابعدار است. ولقد اصطفیناه، ما برگزیده میشه. برگزیدن چی را میگه؟ هر عبادت الله را که به وجه درستش انجام دادی، شکر الله را زیاد بکش. الله تو را انتخاب کرد، الله سری تو احسان کرد. برگزیدن چی را میگه؟ وقتی الله متعال تو را به ماموریت خود، به امر خود آماده ساخت که تو را انجام میدی، الله تو را برگزید. الله تو را برگزید. تو قدری میدانی؟ نماز الله محتاجش نیست. الله این ذریعه برای موت جور کرده که موت تو را برمیگزینه برای عبادت خود. ما بندگی الله را احساس کنیم که بندگی الله چی است. ابراهیم علیه السلام برگزیده در دنیا. یک حرکت ابراهیم علیه السلام خلاف فرمان الله نیست. قدم میزنه مطابق فرمان الله، گپ میزنه مطابق فرمان الله، نشست برخاست، همه گپایش همه حساب شده. از او خاطر این شخصیت قابل اقتدا است. بعد در راه از این آدم روان شود. این راه از این راه نجات است. و انه فی الاخرة لمن الصالحین. این شخصیت در آخرت در او جماعتی که مردم میخیزه و همه کمالات نمایان میشه، خصوصیات نمایان میشه. این آدم در دنیا چی خصوصیات داشت، چی صفات داشت، در اونجا نمایان میشه. ابراهیم علیه السلام در زمره او اشخاصی است، او جماعتی است که صالح است. این اول نمرهشان است در جماعت صالح. در جماعت صالح الله متعال که کسی را احسان بکنه او را در جماعت صالح برمیخیزانه، همراه با جماعت صالح میکنه. زمانی که دیدی که نشست و برخواستید با کسی است که همیشه آخرت را یادت میده، نشست و برخواستید کسی است که غم یزیر داره که نماز قضا میشه، نشست و برخواستید امرای کسی است که میگه اینی حلال است اینی حرام، اینجا اشتباه وجود داره، شکر الله را بکش. شکر الله را بکش که نشست و برخواستید به امرای نعوذ بالله لشکر شیطان نیست که دعوت به سوی جهنم میدهد. ما و شما یکی دیگر که میبینیم در این جماعت جمع میشیم، شکر الله را بکشیم. همگی در قصد و نیت چی است؟ ثواب. در قصد و نیت آخرت است. این به هر کس میاثر نمیشه. بسیار مردم تلاش میکنه لیکن الله به کسی نصیب نمیکنه. از او خاطر کسی که از ملت ابراهیم سرپیچی میکنه، رو میگردانه، او در حقیقت سفیه است، بیعقل است، نفس خود سبک کرده،
کسی که ملت ابراهیم اعلام میکنه. حالی ملت ابراهیم چی را میگه؟ پشتی سر جمع کرده بودم اونجا در درس سابق. ملت ابراهیم خود مصنف رحمه الله در این کتاب برات میگه ان تعبد الله، ان الحنیفیت ملت ابراهیم ان تعبد الله وحده مخلصا له الدین، که یک الله را عبادت کنی، کل دین به الله خالص ساخته باشی. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. قربانیت، نمازت، نشست و برخاست، دوستی و دشمنیت، کلش به خاطر کی؟ الله باشه. این ملت ابراهیمی است. ما که دعوا میکنیم در خوردی که ما را گفت که به ملت کیستی، ما گفتیم که به ملت کیستیم؟ ابراهیم علیه السلام. باید ملت بشناسیم، باید ابراهیم علیه السلام بشناسیم کدام شخصیت است، ملتش بشناسیم که ملتش کدام ملت است. ولی افسوس اسلام فقط خلاصه شده در چی؟ در 4 کلمه که در زبان گفته شود، در عمل، در زندگی هیچ دیده نشود، هیچ دیده نشود. این اسلام نیست و این سبب نجات ما نیست. سبب نجات ما است که چیزی در عقیده ما هست، در زبان ما میگرده، در عمل ما معلوم شود که واقعا ما عبادت خالص برای الله سبحانه و تعالی ساختیم یا نساختیم. انشاءالله پیش میریم دیگه هم ثابت میشه که ملت ابراهیم مامور بهی است. ما مامور شدیم که بعد پیروی از روشی کی بکنیم؟ ابراهیم علیه السلام. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. بهترین عالم است. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. بسم الله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اما بعد، درس ما در مقدمه است از کتاب قواعد اربعه. در مقدمه مصنف رحمه الله اول دعا کرده بود، دوم اهمیت شناخت توحید و شرک بر ما بیان کرده بود که شناختن توحید و شرک خیلی مهم است و این را توسط یک مقدمه. او چه قسم مقدمه بود؟ اول خود مصنف رحمه الله در اینجا میگه که ارشدک الله لطاعته ان الحنفیه ملت ابراهیم ان تعبد الله وحده مخلصا له الدین. حنیفیت که ملت ابراهیم است، یعنی حنیفیت که او ملت ابراهیم علیه السلام است، او است که تو عبادت یک الله را بکنی و کل دین خالص برای الله بگردانی. ولی چرا حنیفیت اینقدر مهم است که ما باید این را لازم بگیریم و بدانیم و بفهمیم که حنیفیت اینی چیزا میگه؟ چرا اینقدر مهم است؟ چرا اینقدر ضرور است؟ اول به خاطر از اینکه حنیفیت یا ملت ابراهیم مامور بهی است. الله متعال ما و شما را مکلف کرده
که ما تابعداری ملت ابراهیم بکنیم. دو مورد دو مرجع را ذکر کردیم، سوره بقره آیه 135 و سوره بقره آیه 130 را ایرا بیان کردیم، تشریح کردیم. در اونجا برای ما ثابت شد که الله متعال ما را مامور ساخته که ما تابعداری ملت ابراهیم بکنیم. حالی دیگه هم از سوره آل عمران آیه 95 قرآن کریم امرای تان است. سوره آل عمران آیه 95 میکشه: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل صدق الله. بگو که الله راست گفته، درست گفته. یعنی اصلا قبلا معامله ذکر شده که تعلق به مسئله حل و حرمت داره. بعضی چیزا را بر اسرائیل سرشان حرام بود. زمانی که پیغمبر علیه السلام آمد، او چیزایی که حرام برش میگفت تو را پیغمبر علیه السلام حلال بیان کرد. برای از سوال پیدا شد، بالای پیغمبر انتقاد کردن که تو یک طرف دعوا میکنی تابعداری ملت ابراهیم و از طرف دیگه آن چیزی که در ملت ابراهیم حرام بوده تو حلال برش میگی. پیغمبر صلی الله علیه و سلم پس جواب میده به بنی اسرائیل که نه، در ملت ابراهیمی چیزایی که شما حرام سرتان حرام است حلال بوده. این حرمت از وجه جنایات و گناه های خودتان است. الله متعال چیزا را سرتان حرام کرده. این حرام ابدی نبوده، این حرام از جهت گناهکاری و تجاوز و طغیان شما بود. مثلا شتر، گوشت شتر و شیر شتر این سرشان حرام بود. یک طرف یعقوب علیه السلام کدام نظر را گرفته بود که اگر اینی کار شود اما محبوب ترین چیز سر ما حرام باشه. محبوب ترین چیز برای از او شیر شتر و گوشت شتر بود و سرش حرام شد. این به طریق نظر بود و یک سلسله محرمات بالای بنی اسرائیل به خاطر شده بود که یا طغیان کرده بودن، گناه کرده بودن. اصل او چیزا در ملت ابراهیم علیه السلام حرام نبود. الله متعال قبلا میگه کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل، تمام مواد خوراکه، چیزایی که خوراکی بود یا حلال بود بالای بنی اسرائیل، الا ما حرم اسرائیل علی نفسه، آیه 93، مگر آن چیزی را که یعقوب علیه السلام بر نفس خود حرام کرده بود من قبل ان تنزل التورات، پیش از اینکه تورات نازل شود. یعقوب علیه السلام سر خود نظر کرده بود. قل فاتوا بالتورات، اگر یا ادعا میکنه که حرام بوده بیار تورات، فتلوها ان کنتم صادقین، بخوانه که همین چیزا حرام است، در تورات هم حرام نیست. بعد از میگه فمن افترى علی الله الكذب، حرام الله نکرده، در کتاب وجود نداره او شما میگی که این حرام است. کسی که سر الله دروغ جور میکنه پس از اینکه برش واضح معلوم باشه که حرام نیست، فاولئک هم الظالمون، اینمی مردم است که حدود مراعات نمیکنه، این کارای غلط میکنه. بعد از الله و پیغمبر خود میگه قل صدق الله، بگوی پیغمبر علیه السلام الله راست گفته، چیزی حرام نبوده. شماستی که از جان خود یک چیز منسوب نسبت حرام برش میکنی و بازی منسوب به الله میسازی که الله حرام کرده، حالان که الله حرام نکرده. بعد از برای ما چی میگه؟ فتبعوا ملت ابراهیم، تابعداری کنی از کی؟ از ملت ابراهیم. براستی تابعداری کنی. اما طور ادعا هر کس میکنه که ما تابعداری ملت ابراهیم علیه السلام میکنیم، با واقعا تابعداری ملت ابراهیم بکنیم حنیفا، در حالی که او مکمل توجهش طرف الله سبحانه و تعالی کرده و هیچ و ما کان من المشرکین، از جمله مشرکین نبود. عجیب است، ادعا داری از ملت ابراهیم علیه السلام اما میکنه شرک، در حالی که اولین مبارزه ابراهیم علیه السلام یا آغاز مبارزه ابراهیم علیه السلام، نقطه آغاز مبارزه ابراهیم علیه السلام از نفی شرک شروع شده که شرک قبول نداشته و حنیف بوده. و ما شما در ضد ازوسته، به ضد ازوسته مش شرک میکنه، شرک بیخی لازمی دین خود جور کرده و حنیف نیسته. بجای از اینکه توجهتان طرف الله متعال باشه، توجهتان به غیر الله به دیگه چیزا زیاد است، به مادیات دنیا زیاد است. به ادعا خود نمیشه، به عمل میشه که ثابت شود که واقعا به ملت ابراهیم علیه السلام کی است. الله متعال ابراهیم علیه السلام میگه که اولین نقطه آغاز مبارزه شرک بوده، شرک اولین مبارزه همراه شرک است، او شما شرک میکنید. عجیب نیست؟
امروز ما و شما یک تعداد مردم خود اهل سنت و الجماعت میگه و اولین مخالفت امروی سنت پیغمبر علیه السلام داره، سنت پیغمبر نفرت داره، بد میبینه. عجیب است. خود اهل سنت میگه از کجا اهل سنت شدی؟ تو خود سنت پیغمبر بد میبینی. در اینجا الله متعال برای ما و شما میگه که تابعداری ملت کی را بکنی؟ ابراهیم علیه السلام. الله پیغمبر خدا امر میکنه که به بنی اسرائیل می چالش بده و اختار بده که شما تابعداری ملت ابراهیم علیه السلام بکنه. اولین شرط تابعداری ملت ابراهیم است که شرک از بین بره، چرا که ابراهیم علیه السلام مشرک نبود. سوره نساء را آیه 125 میکشیم. سوره نساء آیه 125. بسم الله الرحمن الرحیم. و من احسن دینا، کیست خیلی بهتر خیلی زیباتر از روی دین، ممن از او کسی که اسلم اسلام آورده، تسلیم کرده، منقاد ساخته وجهه روی خدا لله برای الله. از نگاه دین کی خیلی زیبا و بهتر است؟ کسی که مکمل روی خدا تسلیم به الله کرده و هو محسن، در حالی که محسن است. از یک طرف مکمل خدا تسلیم کرده به الله، وجه خدا روی خدا به الله تسلیم کرده مکمل، و هو محسن، در حالی که خب مخلص است، یعنی شرک نمیکنه، محسن است، تابعداری پیغمبر میکنه. واتبع ملت ابراهیم حنیفا، و این آدم تابعداری ملت ابراهیم میکنه، روش ابراهیم علیه السلام میکنه، در حالی که ابراهیم علیه السلام مکمل توجهش طرف الله متعال بود. او اتخذ الله ابراهیم خلیلا، الله ابراهیم علیه السلام خلیل گرفته بود. خلت امو دوستی را میگه که در قلب جا داره، بسیار شیرین باشه، هیچ فراموش نمیشه. ابراهیم علیه السلام خلیل گرفته. محمد رسول الله خلیل است، ابراهیم علیه السلام هم خلیل است. البته خلیل بودن رسول الله صلی الله علیه و سلم خیلی قوی است از خلیل بودن ابراهیم علیه السلام. اینجا چطور ملت ابراهیم مامور به است؟ امر شده برای ما که ما تابعداری کنیم. بله، اول الله ای را میگه کیست از روی دین خیلی زیبا و بهتر؟ کسی که تسلیم کنه مکمل توجه خدا ذات خدا برای الله متعال و تابعداری ملت ابراهیم بکنه. از او کده دیگه کدام کس از نگاه دین بهتر است؟ پس معلوم شد که بهترین دین است. دین چی را میگه؟ که مکمل تو تسلیم شوی، با دل و جان تسلیم شوی، در هر حالت تسلیم شوی. این تو نباشه که در زبان تسلیم باشم در عمل نه. تاسف در اینجاست که امروز ما مسلمان ها در زبان تسلیم هستیم، کلگی ما داد میزنیم قرآن دوست داریم، کلگی ما داد میزنیم که قانون الله را میپذیریم، اما در عمل یک روزم فیصله به قرآن نمی کنیم. اما در عمل ما خود تسلیم نکردیم به قانون الله. نه توی ما مطابق قرآن میشه، نه جنازه ما، نه خرید و فروش ما، نه خواب ما، نه خوراک ما، نه نشست و برخاست، نه دوستی و دشمنی ما. دین معنیش همیسته که تو خود مکمل تسلیم کنی به الله، در هر حالت به الله تسلیم شوی و در تمام کارا، در تمام امور تسلیم به الله شوی. اینطور نمیشه که در یک حالت تسلیم باشم، در رمضان تراویح را میخوانم، جماعت نمیکنم، اما وقتی که رمضان برآمد باز جماعت و مسجد هیچ نمیشناسم. دین از ما تقاضا میکنه که در هر وقت تسلیم باشی، به الله خود تسلیم کنی در کل امور. اینطور نباشه که تنها در نماز من تسلیم الله هستم، نماز میخوانم، اما وقتی که معامله خرید و فروش میاد باز شریعت در قصیش نیستم که شریعت اینجا برای چی حکم کرده، من این را به مطابق رأی خود جور میکنم. اینطور نمیشه. دین از ما تقاضا میکنه که با تمام وجود تسلیم الله باش، تابع قانون الله باش و محسن باشی. این دو مطلب داره. محسن این را میگه که دمی کارت بسیار در حلالم برقرار داشته باشی. واقعا امی چیزی که خود تسلیم کرده ای بیخی در درجه نهاییش باشه. احسان این را میگه، احسان در عقیده، احسان در عمل، احسان در اخلاق، هر چیز خوبش انجام دادن. نماز، احسان در نماز این را میگه که ما و شما واقعا از صحنه اول
اینطور عبادت الله را بکنیم مثل که امر الله را دیده را ایستیم. اگر نمیبینیم لا اقل این قدر احساس خود داشته باشیم که الله خود مرا میبینه. این احسان میگه. الله میگه که بهترین شخص از نگاه دین کسی است که مکمل وجود خود تسلیم الله کرده، تابع الله است و محسن است. این کار خیلی از درجه نهایتش میکنه. و یک دوم معنی محسن است که وی تابع پیغمبر است. چرا؟ بهترین عمل، خوبترین عمل بدون پیروی پیغمبر حاصل نمیشه. وقتی که ما خود به الله تسلیم کردیم، آلی میخوایم که نماز خوب ادا کنیم، احسان در نماز بکنیم، خوب در نماز خیلی خوبی را پیدا کنیم. احسان در نماز کی میشه؟ زمانی که 100% موافق نماز پیغمبر صلی الله علیه و سلم بسازیم. اگر ما نماز خود موافق نماز پیغمبر صلی الله علیه و 100% نساختیم، احسان در عمل نکردیم. فرق داره. در حدیث میاد پیغمبر علیه السلام میفرمه بعضی کساست که از نماز 10 حصهش میگیره ثوابه، بعضی 9 میسه، بعضی 8 میسه، 7 میسه، 6، 5، 4، همینطور تا که در نصف تا که پوره بره. هر قدر که پیروی در تمام جزئیات از پیغمبر علیه السلام میکنی، اما قدر عملت شایسته و بهتر میگرد. پس معلوم شد که احسان در عمل، احسان در عقیده، احسان در اخلاق زمان تحقق پیدا میکنه که موافق روش و طریقی کی باشه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. دین اینمیطور مردم خیلی بهتر است که خود به الله تسلیم کنه، چون چراغ گله شکایت نمیکنه، چیزی که فرمان الله است. و باز امی عمله، امی مکلفیت که از جانب الله برش داده شده، ای را به طریقه درستش موافق طریقه پیغمبر علیه السلام پیش میبره. بعد از الله میگه که واتبع ملت ابراهیم، و ای تابعداری روش ابراهیم علیه السلام میکنه. روش ابراهیم علیه السلام چی بوده؟ مکمل معاملش به خاطر کی بود؟ الله. بس توجهش به سوی الله بود، معرض بود از ما سوای الله. لحاظای دیگه کس قطعا نمیکرد. خلاص الله لحاظش میکرد، دیگر نمیکرد. معلوم شد که ملت ابراهیم به نزد الله قدر و قیمت داره که ما را امر کرده که ما تابعداری ملت ابراهیم بکنیم و تسلیم کردن خود به الله و موافق طریقه پیغمبر یک عمل انجام دادن عینی روش ابراهیم علیه السلام است. عینی روش ابراهیم علیه السلام است. هر دویش یک چیز است، مزدوج است. بعد از الله میفرمه واتخذ الله ابراهیم خلیلا. چطور در روش ابراهیم علیه السلام آدم قدم نماند در حالی که الله متعال ابراهیم علیه السلام خلیل بری خود گرفته؟ کسی که دوست کسی باشه حتما قطعی دوست خود همراه میسازی. چرا؟ دوست خود الله ابراهیم علیه السلام دوست داره. اگر تو همراه از دوستی میکنی، این همراهی میگه. چقدر نکته باریک است. ابراهیم علیه السلام دوست الله است، ولی الله برای ما نمیگه که شما دعا بکنی، سوال بکنی که یا الله برای ابراهیم علیه السلام دعای ما را قبول کن، ما را درجه بده. الله برای ما امر میکنه که خلیل الله هست، شما تابعداری ملتش بکنی. کدام روشی کی داره او را از خود کنی. من میرم چرس میزنم، باز میگم دست بالا میکنم که الله برای حبیبیت، برای پیغمبریت مرا ببخش. تو خود چرس زدی. ما رفتم شراب خوردم، ما رفتم قمار زدم، دزدی کردم، سود خوردم، غیبت کردم، دروغ گفتم، باز میگم یا الله بروی به برکت، به طفیل، به فلان. الله به این امر نکرده. او خلیل الله هست، روشی از دوی را پیش بگی. فلان ولی است، ولی است، رای ولی را پیش بگیری. ولی چرا ولی شده؟ به الله چرا نزدیک شده؟ تابعداری دین الله را کرده، خود تسلیم به الله کرده. 100% قدم به قدم تابعداری پیغمبر کرده که ولی الله شده، دوست الله شده. تو خود دوست الله جور کن. اما شیوه را پیش بگی نه من نماز نمیخوانم لیکن باز میگم که یا الله بروی فلانی ولی مرا ببخش. این کجا آمد؟ مردم فریب بده یک تعداد ملاها، بجای از اینکه قرآن برشان تشریح کنه فکر میکنه که راست میگه، والا هر جنایتی که کردم فقط ابی قدر بگویم که بروی فلانی مرا چی بکن. سوره انعام آیه 16 را میکشیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پیدا کردی آیت؟ قل بگوی پیغمبر علیه السلام اننی هدانی، بگو که مرا هدایت کرده، راهنمایی کرده کی؟ ربی، ذاتی که مرا پرورش کرده.
ذاتی که من مالک متصرفم است، مرا الله راهنمایی کرده. در چی؟ الی صراط مستقیم، به سوی راه مستقیم. امو راه مستقیمی که ما را الله امر کرده که در هر رکعت از الله بخوایم اهدنا الصراط المستقیم، اهدنا الصراط المستقیم. الله بگو پیغمبر علیه السلام که مرا الله راهنمایی به راه مستقیم کرده. کدام است امو راه مستقیم؟ دینا قیما، دینی که هیچ نوع کجی ندارد، درست و راست است. و کدام است امو دین؟ امو راه مستقیم ملت ابراهیم، او روش ابراهیم علیه السلام است. اعلاترین و زیباترین نقطه روش ابراهیم چی بود؟ حنیف بود. حنیف کل توجهش طرف الله متعال، از غیر الله بالکل معرض بود، روگردان بود. این آیت بر ما چند گپ گفت. این گپ گفت اول الله پیغمبر علیه السلام میگه بگو به مردم اعلان کو که مرا الله هدایت کرده، راهنمایی کرده به سوی صراط مستقیم. صراط مستقیم چی است؟ دینی درست، دینی که کجی و کوری نداره. و کی است؟ ملت ابراهیم. روشی کی است؟ ابراهیم علیه السلام. باز و ما کان من المشرکین، شعار بزرگ ابراهیم علیه السلام این بود که مشرک نبود. مشرک قطعا نه. در آیات ها بار بار تکرار میشه، بار بار تکرار میشه که مهمترین چیز به نزد الله متعال است که آدم مشرک نباشه. از همون خاطر است که ان الله لا یغفر ان یشرک به، الله بخشش نمیکنه که امر الله شریک کرده شود بدون توبه. و یغفر ما دون ذالک، بخشش میکنه پایین از شرک. لمن یشاء، به کسی که الله بخواهد. در مشیت الله قرار داره. یک آدم شراب خورده، یک آدم دزدی کرده، یک آدم غیبت کرده، دروغ گفته، قتل کرده، زنا کرده، هیچ توبه نکرده، بازم در مشیت الله قرار داره. امکان داره الله بخشش کنه هر قدر جرم بزرگ باشه. لیکن شرک الله بدون توبه نمی بخشه. آلی شما فهمیدی که شرک چقدر خطرناک است؟ و شعار بزرگ ابراهیم علیه السلام است که مشرک نیست. مشرک نیست. امروز خطه مردم سعودی یا خدمتی که امی شیخ محمد ابن عبدالوهاب برای مردم کرده امی است. در او خطه دیگه گناه ها شاید موجود باشه، شرابخوری شاید باشه، دروغ، غیبت، دزدی، قتل، زنا شاید موجود باشه. لیکن یگانه چیزی که در او ساحه نیست، در او خطه نیست چی است؟ شرک نیست. شرک نیست، نه خردش، نه بزرگش، نه زنش، نه مردش. چرا که شرک بسیار خطرناک گناه است. الله متعال بار بار برای ما میگه که و ما کان من المشرکین. ابراهیم علیه السلام مشرک نبود. صراط مستقیم ملت ابراهیم علیه السلام است. صراط مستقیم دین درست است و در این شرک وجود نداره. خیر چطور شده میتونه که کل عمر ما قبله توجه ما، قبله دعای ما زیارت باشه، قبله دعای ما پیر بابا باشه، قبله دعای ما فلانی بابا باشه، در هر حالت توجه ما طرف یزو باشه، مالک نفع و ضرر واره بدانیم. و بازم میگیم که در نماز هم استاد میشیم اهدنا الصراط المستقیم، اهدنا الصراط المستقیم میگیم. 1,000,000 دفعه که بگو که اهدنا الصراط المستقیم که شرک خطت باشه، تو در صراط مستقیم نیستی، تباه و برباد هستی. چقدر آدم باید بشناسه شرک که اجتناب بکنه که در صراط مستقیم بری و تابع ملت ابراهیم شوی. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چی خوش باشد طواف کنان به کعبه، چشم گریان دل نالان بگردیم،
لبیک گویم کنیم حق را ستایش اخوت داشته با یک جان بگردیم چی خوش باشد که با مولوی صاحب ما چند جا برادرها میخواستیم که بریم حج بریم دیگه چی آمادگی بگیریم به خاطر این حج دیگه میخوایم که بریم مثال بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. هر انسان مسلمان که میخواد به حج بره باید 4 آمادگی بگیره. اول آمادگی ایمانی بگیری، دوم آمادگی اخلاقی بگیری، سوم آمادگی مالی بگیری، چهارمش آمادگی علمی. یعنی 4 آمادگی. 4 آمادگی. شما می 4 چیزا باید خدا آماده بذاره. آمادگی ایمانی است که آجی اول وقتی که قصد میکنه که به بیت الله شریف بره باید از نگاه ایمانی خدا تقویت بکند، عقیده توحید، عبادت، اگر گناه ها کرده از گناه های خود توبه بکنه، از اشتباهاتی که کرده از توبه بکنه و به بارگاه الله رجوع بکنه، زیاد توبه بکنه و ایمان خدا پخته بسازه. همچنان وقتی که مسائل شخصی خدا توبه کرد و از او خلاص شد، درباره حقوق مردم اگر پیسه کسی را خورده یا دین کسی بالایش است یا کدام وقت رشوت گرفته یا هر حقی که از مردم ضایع کرده، پول باشه مال باشه ایره باید ببره و در پشت دروازه را تق بکنه و برش بگه که برادر اینی پولت یا اینی دینت یا اینی حقت ایره تسلیم شو. دیگه کاری که میکنه اگر برای یک کس اذیت رسانده، کدام وقتی که کس جنگ کرده، قال مقال کرده، آبروی کسی را ریختانده، ظلم بالای از او کرده، حقش خورده، بره در پشت خانهش دروازهش تق بکنه و از پیشش معذرت بخواه و برش بگه که من اشتباه کردم و غلطی کردم، تا ای که به خاطر ازی که در حج وقتی که انسان با به شکل یک ظالم بره، الله باز کی از ظالم دعایش قبول میکنه. باید از اون معذرت و معافی بخواه که اگر رو ببخشش و کوشش بکنه که او را عفو بکنه. دل بدل کن، دل بدل کن، دل بدل کن، الهی دل بدل کن، دل بدل کن، الهی دل بدل کن، دل بدل کن، اگر چی پرگناه. دیگه کاری که آجی باید بکنه اون نیت خدا اصلاح کنه. مثلا وقتی که حج میره به نیت رقابت و یا ای که مردم مرا آجی بگویه یا ای که بچه های کاکای من میره، اینی مسائل در فکرش نباشه، بلکه نیت خدا چی کنه؟ اصلاح بسازه و به شکل به حج بره که فقط مخلصانه به خاطر رضایت الله بره. مزاحم نشم از خاطر مسئله حج. نام مام برآمده، نام برادرم خون در قرعه‌کشی حج برآمده دیگه. خوب شدم الحمدلله شد. یعنی مردمای ضعیف و بینام و بینشان یادم منطقه ما همین اودر زده کلگی حج رفتن، یک ماه مونده بودیم. همین هر وقت که می آدم وارم میبینم چیز باز خودستانم حالت کشفش و ختم و گپایی که میگیرن تقسیم آدم بخی کم میه دیگه. الحمدلله خوب شد. باز میخواستم باشه خودتان مشوره کنم که چه قسم بریم، چی بخریم، که خود از اینجا چی بریم، از اینجا چی بیاریم. اینو میخواستم الله متعال میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم و ما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین. مامور کرده نشده بودن اینمی اقوام سابقه که مسلمانان بودن، یعنی امتهای دیگه، مگر به این مامور شده بودن که عبادت یک الله را بکنه و نظام کلش خالص برای الله بگردانه. از امو خاطر ما مامور شدیم، ما به می مامور شدیم که عبادت خاص برای الله متعال بسازیم. اگر نماز است، اگر روزه است، اگر حج است. یکی از جمله دسایس شیطان امیسته که یک تعداد مردم ما شیطان میگیره امی عبادت عظیمش برباد و هلاک میسازه و امی نظر در پیش خود میگیره که من میرم مردم برای ماجیسه بگویه، یا من میرم به خاطر که درزادا رفته، یا من میرم که باش کشوفشم بالا شود. این عبادت به نزد الله متعال مقبول نیست. و دیگه از مسائل امی سیالی کردن و میمانی های اضافی و مصارف بیجا و زیگه پا اجتناب بکنم. مثلا وقت داری بریم یک چکر طرف کمپانی و نقاش یک دو ساله بگیریم و سبا دیگه سبا شو بخیر دوستا و خاله ایمشان همه ایمشان کل گیرن بخواهیم یک میمونی دوستا را جمع کنیم به شکل خدافیزی و یک میمونی که ما حج میریم و به در خونمو
مولوی صاحب خودت رفتی باز آمدی پس بر من شروع کردی مولوی صاحب میگه که ریاکاری نکنیم. اینم ریاکاری نیست چی هستن؟ حالا تو از مردم همین کارا میکنن. حالا چگونه باز داده از مردم آوردی؟ اما روز خود گفتی که مولوی صاحب رفتم پیش 6 تن برای ما و یک زبان گفت که مخلصین له الدین صحیح است که اخلاص بکنین. خودت آمدی همین آیت برای ما خواندی. خب وقتی که اخلاص برای الله هست حالا مردم چی پوشش میگرده که باز گوسفند بگیرم شطور بگیرم مچمیره بگیرم باز مردم خوشحال بشن. خب باز این ریا رو داخل کردی برادر. نه خب مسئله ریا نیست، حالا از مردم هم میرقم خوردیم این از مردم خوردیم از مردم. تو اگه حج به خاطر رضایت الله میکنی کم فقیر مسکین است 4 تا فقیر کمک کردی که اتش میری مثلا علاوه فلانی زمیگه تو کو گمش که برادر خیر ما را پیش میاره که تو دمی سفر تمام روز مردم بیخی از این پیش بگو یا الله دمی تو راضی میشی برو در 1-4 تا غریب کمک بکن. یعنی چیزا خیر تو ضرور نیست آدم بکنه. حالا خودت گفتی که اخلاص وقتی که برای الله میشه مردم چی میگن مردم خوش میشه خفه میشه. هدف من است که آیا از نگاه شرعی ما مکلفیت داریم نداریم با دوستای خود همت یک میمانی یک گوساله یک خیراتی که پیش تو امروز کردی والا پیش از حج یک میمانی هست باز بسیاری کسا حج رفتن نمیتونن. چرا حج نمیری؟ میگه والا من به خاطر از این نمیرم که میمانی کردن نمیتونم. من به خاطر از این که باز مثلا میمانا رو چطور کنم مصرف میمانی که از 4 چند حج میشه نمیل تو یک دونه گوساله رو چند میری میخری 35-40 هزار فراد برو اینا رو گوساله بخر. نمیل تو مثلا نمیره گرفتی دیگه روز یکی دیگه حج رفتن نمیتونه. اینمی که تو اینمی ریاکاری رو میکنی حجت خراب میکنیم. برادر به خاطر رضایت الله میکنیم. دوستای ما که هست ان شاء الله الحمدلله کدام دوست ما از تو غریب از بیچاره است. اگه غریب بیچاره است کس کمک میگی برو خفه کرد یک بوجیات بگی یک فیبروغن بگی برش بده خلاص برو بسیار. امیر رسول اکرم صلی الله علیه و آله نگفته که امو 7 طایفه که مولوی صاحب گفت که 7 طایفه که زیر سایه عرش الله میباشن یکیش کی هستن؟ گفت یکیش کسی است که دست راست خود صدقه میده دست چپش خبر نمیشه. خلاص دوم آمادگی علمی هست. آجی که کسی که قصد میکنه که چون در اسلام چیزی که یک عمل یا عبادت تقاضا میکنه فهمیدن احکام از او فرایضش واجباتش سنتاش مستحباتش هم بالاش لازم است. پس حاجی باید یعنی فرایض حج واجبات حج سنتای حج مستحبات حج مکروهات و حتی چیزایی که بدعت‌های حج از درباره کل از این معلومات حاصل بکنه که نشه که در این بلاها مبتلا شود. بسم الله الرحمن الرحیم. فرایض حج 4 چیز است. یکی وقوف در عرفات است، احرام است و طواف خانه کعبه است، طواف فرضی البته، و سعی بین صفا و مروه که سعی بین صفا و مروه اختلافی است. حج البته 3 تاشو میخوام که بیان کنم که بستن احرام قبل از میقات است که زمانی که پیش از اینکه از میقات بگذریم باید احرام خود بسته کنیم. اگر نه که بسته نکنیم واجب ترک میشه و میتونیم فرض بگیریم. دومش شب بودن در مینا میباشه و سومش هم از واجبات حج بودن در عرفات تا غروب. البته بودن در عرفات توقف کردن فرض است و تا غروب آفتاب تا شام بودن واجب است. الرحمن الرحیم. از واجبات حج 4مش که از وقوف در مزدلفه است، 5مش جمرات سگانه است و 6مش هم حلق یا قصر است. الهی دل بدل کن، دل بدل کن، الهی دل بدل کن، دل بدل کن، اگرچه پر گناهم دل بدل کن. دیگه آمادگی مالی هست که هم مثلا مصارف فامیل خوده و داشته باشه و هم مصارفی که به حج میره که اونجا بار دوش دیگران نشه ایره داشته باشه و برای سودای خانه خود و اموالی که در خانهش ضرورت میشه کل زیر خریداری بکنه و بیاره در خانه خود همه چیز داشته باشه. هم مصارفی پای خانه خود و هم دیگه مصارف دیگه که مثلا ضرورت هایی که در اونجا داره کمربند، بکس، احرام، چبلق، لباس، هر چیزی که اونجا ضرورت هست کلش بر خود آماده داشته باشه، آماده بکنه که وقت حرکت میکنه کل چیزا رو داشته باشه که اونجا باز محتاج نشه. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. و 4میش آمادگی اخلاقی است که وقتی حاجی صاحب به حج میره
فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج ایره مراعات بکنه و مسائل اخلاقی را بسیار دقیق باشه. رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. رفث چی را میگن؟ رفثی است که این مسائل تعلق میگیره به مسائل اخلاقی، یعنی فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. رفث چی را میگن؟ استخدام کلمات شهوت آمیز، حتی شوهر که به خانم خود میگه یا خانم بر شوهر میگه، یک انسان کلماتی که در او چیزی از شهوت و ایگپا باشه. ولا فسوق و همچنان کلمات فاسقانه، حرکات فاسقانه، مثلا دروغ، غیبت، مذاق بیجای، گپای بیجای، سخنای بیجای، اینه نگویم. ولا جدال و مجادله و گفتگو و قال مقال و جنگ و گپا. پس آمادگی اخلاقی چی است؟ که انسان الفاظ خود کنترل بکنه و اعمال خود کنترل بکنه و من حیث یک انسان با اخلاق تمام چشم خود کنترل بکنه. یک آجی هست مثلا حج میره، متاسفانه در اتاقی که برش هتل داده میشه و تلویزیون است، قرار 6 فیلم هندی سیل میکنه. یعنی از نگاه اخلاقی برازی که خوب است که تو در حرم شریف فیلم سیل میکنی. بعضی کساس غیبت میکنن، قال مقال میکنن، تیلگکان میکنن. سلام علیکم استاد. و علیکم السلام. چیال دارین؟ خوب هستین؟ راستی استاد کدام تصمیم داشتی گفتی بخیر کدام جای سفر داریم؟ بله استاد، ما بسیار وقت میشه که تقریبا چندین سال میشه با بسیار سختی خیلی پیسه جمع کردم، گفتم که برم بخیر به سفر حج دیگه. انشالله پلان دارم که فامیلم بخیر ببرم، امروز خود پشتکارم ببرم که باز خوب است که از می خوردی چیز شوند، حاجی شوند بخیر. مثل بعضی کسا که از وقت میرن حج باز حاجی میشن، مردم هم حاجی بگه حج ما هم شوه بخیر. خب استاد چی فرق میکنه که آدم اشتکارم هم رای خود ببره؟ حالا مردم افغانستان خواهی قسم بسیاری همه تو تصور میکنن که باید تفلک ها را ببریم یا مثلا خودتان برین و بسیاری وقت ها مصارف خانه تان هم میگی که ندارم، بخواه وضعیت زندگی تان بر من معلوم است. اول حج خود سر شما آیا فرض است که شما سر خود به زور حج فرض میکنید؟ مثلا مصارف اولادت، مصارف فامیل، مصارف خانواده و بازی طفلا مثلا وقتی که شما را میبرین کتتان حج، این خب بیچاره طفلا اول سر از جا فرض نیست، چون یکی از شرایط فرضیت حج بلوغ است یا بالغ نیستن و اگر یا احیانا یا رو ببرین بعد از اینکه شما پس مثلا از چیز مین از حج بین یا مثلا این کلان شوه بازی که حج از اینا خود نشد دیگه. اینا باز ضرورت به این دارن که اگر وقت بالغ میشن باز امکانات داشته باشن خودشان حج برن. و دیگه مشکلش چیه است که وقتی همین اطفال مردم میبرن بسیار مزاحمت ایجاد میکنن، بسیاری وقتا در وقت نماز گریه میکنن، بسیاری وقتا یا ضرورت به تشناب میباشه، این مشکلات هم داشته باشن. مثلا واجب اول ما شما گفتیم که امی احرام بستن در میقات یا قبل از میقات، یعنی که قبل از میقات باید چی باشه؟ احرام بسته باشه. صحیح است نه؟ این احرام بستن قبل از میقاتی واجب است. بله. دوم واجبش که چی است؟ دوم واجب باقی ماندن یا شب تیر کردن در کجاست؟ در مینا. این دو شد نه؟ سوم واجبت که پیش میری تا غروب آفتاب روز عرفات در عرفات ماندن. بله بله. این سه شد نه؟ بله. وقوف در عرفات فرض است و تا شام ماندن واجب آفتاب. جزاک الله خیر. یعنی سه تا شد، سه شد نه؟
سه تا شد 4 تا 4 تا 4 تا شد. بله. خب پنجمیش چی است؟ وقوف در مزدلفه است. بله. ها؟ بله. این 5 تا شد نه. ششمیش جمرات است. جمرات است. صحیح است؟ دم سران کوتی سنگ یک چی بود؟ دارلامان. دارلامان. خواست. صحیح شد؟ بله. ششمش جمرات شد. ها؟ بله. هفتمش قرب. هفتمش چی است؟ هفتمش امی ذبح هدیه است. هدیه. امی هدیه که ذبح میکنی. بله. این شد هفتم نه؟ بله. هشتمش حلق یا قصر سر است. بله. ها؟ بله. و نهمیش هم طواف وداع است. یعنی 9 تا چی داریش؟ داریم واجب داریم. یاد گرفتی یا باز بگو؟ بله یاد گرفتم. استاد واجبات حج 9 هستند. اولش بستن احرام قبل از میقات این واجب است و دومش وقوف در عرفات تا به شام، اینی بودن در مینا تا شام، نه شب تر کردن در مینا این واجب است و دیگه وقوف در عرفات تا به شام اینی هم واجب است و چهارمیش در مزدلفه است. وقوف در مزدلفه است و پنجمش هم در مینا جمره زدن است. نه چی است؟ وقوف در چیز شد نه؟ وقوف در مزدلفه گفتی؟ گفتم اینا خود جمره زدن است. جمره زدن جمرات سیگانه. جمرات سیگانه و بعد از او قربانی در قربانگاه رفتن است که ذبح هدیه است و دیگهش قصر یا کل تکلو بگیری کم کردن موی یا قصر یا کل کردن موی این است و دیگهش هم سعی بین صفا و مروه است. او واجب در زحناف است. در زحناف و آخریش هم طواف وداع است. طواف وداع است. من وصیت میکنم که اگر در جریان سفر عجلم پورا شده باشد و وفات نمایم، مرا در همان جای دفن کنید که وفات نموده‌ام، زیرا رسول الله صلی الله علیه و سلم رسول الله صلی الله علیه و سلم از مکه بود، وقتی در مدینه منوره وفات یافت او را به زادگاهش نبردند، زیرا این عمل کدام اساس اسلامی ندارد. همچنان وصیت میکنم که مالهایم را که حق ورثه و یتیمان می شود مصارف بیجا نکنید. روز 2 3 و شب جمعگی و 40 اساس شرعی ندارند. برای من این کارها را نکنید.
از حق ورثه به نام خیرات و زکات، به نام خیرات و اسقاط که حق یتیمان می شود به کسی ندهید. قبرم را سمنت و گنبد نسازید، زیرا مخالف ارشادات نبوی می باشد. اگر کسی مرا دوست دارد کتابهایم را چاپ کند و بین مسلمانان تقسیم نماید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. بله؟ صبح بخیر حرکت است. مبارک باشه انشاءالله. الهی دل بدل کن، دل بدل کن، الهی دل بدل کن، دل بدل کن، اگرچه پر گناهم دل بدل کن، دل پر غفلتم را تو بدل کن. الهی تو کریمی، تو رحیمی، الهی تو کریمی، تو رحیمی، الهی تو تواب و تو حلیمی، دل پر غفلتم را تو بدل کن. الهی دل بدل کن، دل بدل کن، الهی دل بدل کن، دل بدل کن، اگرچه پر گناهم دل بدل کن. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چه خوش باشد طواف کنان به کعبه، چشم گریان دل نالان بگردیم، لبیک گوییم کنیم حق را ستایش، اخوت داشته با یک جان بگردیم. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چی خوش باشد بنوشیم آب زمزم، صحت یاب و پر از ایمان بگردیم، رویم سوی صفا و مروه یک بار، به یاد سار سرگردان بگردیم. چه خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چی خوش باشد که بعد از ختم عمره، حلال گردیم و خوب شادمان بگردیم، کشیم احرام خود با حکم خالق،
شویم مقیم و در کاروان بگردیم. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم. رویم با کعبت الله خانه حق و ذکر. حاجی صاحبای محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاجی صاحبای محترم، پرواز ما و شما از میدان هوایی بین المللی کابل به خیر شروع شد و ما و شما حال فعلا در داخل طیاره هستیم و به خاطر ازی که میشه ما و شما یک نشستی در میدان دبی داشته باشیم و یا هم اگر نداشته باشیم، باز وقت احرام بسته کردن برتان ما تعیین میکنیم که این احرامتان یا در میدان اگر دبی پایین شده اونجا بخیر احرام بسته میکنیم و یا برتان اعلان میکنیم که در داخل طیاره بخیر باز احرامایتان بسته میشه. لان قبل از میقات ما و شما ان شاء الله تعالی باز برتان اعلان میکنیم ان شاء الله تعالی. سفر معنوی و سفری است که فرض است و سفری است که مثلا عبادت فرضی را انجام میدیم. به این خاطر نتیجه این سفر چی میشه؟ نتیجه سفر ما و شما این سفر معنوی حج، ایمان انسان قوی میشه، رضایت الله حاصل میشه، امکانات توبه هست، امکانات استغفار است که حاجی محترم میتونه که شخصیت خود در این سفر بسازه. یعنی از اشتباهاتی که قبلا داشت، گناهایی که قبلا داشت، بی حیایی و بی عفتی یا هر چیزی که قبلا مرتکب شده بود، میتونه که در این سفر خود کاملا پاک بسازه و وقتی که از حج بگرده، اگر سفر حجش حج مبرور باشه، یعنی در سفر از او تمام فرایض و واجبات و سنت ها و مستحبات ادا شده باشه، از بدعت ها و کارهای ناروا دوری کرده باشه، عقیده بسیار خوبی خود درست عقیده توحید تطبیق کرده باشه و به این شکل رفث و فسوق و جدال که ما و شما گفتیم این کارها را نکرده باشه و سفر معنوی خود واقعا خود جور کرده باشه، پس در برگشت مثل از این میشه مثل که یک طفل نو تولد شده باشه. به این شکل این سفر اینو تو تاثیر خود داره. همچنان حاجی صاحبای محترم، در سفر حج ساختار انسان چه قسم میشه که با سفر معنوی حج انسان ساخته میشه و این مال خود در راه الله مصرف میکنه. وقتی که انسان مسلمان آماده میشه که مال خود در راه حلال و به خاطر عبادت این مصرف بکنه، این هم بر از این قوت ایمان میبخشه. ایناله اگر ما و شما مقایسه بکنیم بین مصرف مال یک مسلمان که در حج مصرف میکنه و بین یک کس دیگه که مثلا مال خود بر سیاحت به کشورهای خارجی و رفتن به سفرهای باطل مصرف میکنه، دیگران مالشان به خاطر نفس و خواهشات نفسانی و غرایز شهوانی استعمال میشه که تمام مال از اینا در اعمال نامهشان بر گناه ثبت میشن. اما برعکس وقتی که یک حاجی یا بی حاجی محترم چی میکنه؟ به حج میره. بسیاری کسایی هستن که کم کم پول خدا، یعنی یک روپیه جمع کردن و بالاخره پیسه حج خدا آماده ساختن و از این پیسه حلال خود اینا به حج میرن. پس اینا مال خود در راه رضایت الله مصرف میکنن و خود به خود وقتی که انسان مال خود در راه الله مصرف کنه، انرژی خود در راه الله مصرف بکنه، وقت خود به خاطر عبادت مصرف بکنه، این کلش سبب تقویت ایمان میشه و ایمان از این قوی میشه و این به الله نزدیک میشه با این عبادت ها. چرا که الله در قرآن عظیم شان میگه که وابتغوا الیه الوسیله، شما یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله، شما تقوا بکنین و به خاطر رضایت الله وسیله بگیرین. و وسیله چی است؟ امی علما میگن که وسیله عبارت از چی است؟ اعمال صالح خود انسان است. پس حج یک وسیله خوبی برای رضایت الله و به خاطر یکی مثلا رحمت الله را به خود انسان جذب بکنه، این حج این یک وسیله هست. بنابراین ما و شما این مال خودم که مصرف کردیم، این مال ما کلش یک روپیش که مصرف میشه، به شرطی که دیگه اسراف نکنیم، تبذیر نکنیم، خرج های اضافگی نکنیم، تکبر و خودخواهی این کارا را نکنیم، دیگه تمام مالی که در حج مصرف میشه کلش در عبادت الله سبحانه و تعالی محاسبه میشه. و وقتی که انسان مال خود در راه الله مصرف میکنه، طبعا این سبب چی میشه؟ سبب از این میشه که انسان شخصیتش ساخته میشه. حاجی صاحبای محترم، امیدوار هستیم که سفر خوب داشته باشیم. پرواز ما و شما نزدیک است، ما به دبی رسیدیم و حال فعلا طیاره ما و شما نظر به ای که اعلان کردن پیلوت‌های محترم میگن که ما و شما ان شاء الله بخیر به شهر دبی پایان میشیم
و در میدان دبی ان شاء الله تعالی احرامای خود بسته خواهد کردیم. آماده باشین و وسایلتان لطفاً با خود بگیرین، چیز از پیشتان نمانه. آی صاحبای محترم کوشش کنید که نوبت مراعات بکنین. وقت خصوصا برای آی صاحبایی که ریش سفید هستن، برای بی حاجی ها وقت بدید که اونا اولتر پایین شون و راه بر از اونا باز بکنین و آهسته آهسته هر کس در خدمت دیگرها باشه و حاجی خوبو است که خدمتکار دیگه حاجی صاحبا باشه. الله جل جلاله بر ما و شما توفیق بده که این عبادت خدا به شکل درست انجام بدیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خطط الطائرة بحفظ الله ورعايته في مطار دبي الدولي تشير الساعة الآن إلى 5 مساء و45 حسب التوقيت المحلي، بينما تبلغ درجة حرارة الهواء في الخارج 27 درجة مئوية. من أجل سلامتكم وسلامة الآخرين يرجى منكم ضبط الطائرة بشكل نهائي وإطفاء إشارات تحسيمات المقاعد. يرجى منكم الانتباه عند فتح الخزائن العلوية وذلك لاحتمال تحرك الجاذبيات خلال الرحلة مما يؤدي إلى سقوطها وتسبب في حدوث إصابات. وعند إخلائكم للطائرة يرجى منكم التأكد من عدم ترك أي من مقتنياتكم الشخصية. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چه خوش باشد طواف کنان به کعبه. خب انت احرام که اینجا گرفتین بیرین کلتان سهل نکنین، شروع کنین. چه شاگردای تنبل هستین؟ این قسم بگیرید اما تو او بتین انت خوب تو داده تا به این قسمت که رسانه نه تو بتی برو اینا کتاب دادی، اینا باز از اینجا محکم میگیری پس طرف راست انتو میریش انتو میریش باز یک انتو دوام میکنی که در کمرت بخی شخ کمربند رو بسته باشه انتو پایان بلند شواسته. تو چرا کار نمیگی؟ تو معلمی میکنی؟ خب برو خیلی تا برو از دست راست بیاین. آفرین نمیخوام. این خوش شد اینی انتو محکم شد نه؟ اینا نمیفته. تی شد نه؟ یاد گرفتین ان شاء الله کلتان. سعی کن حالی قسمی که هر قدر چیز میشه. ای خدای با. یک دکه باید تو صحیح میگیرسته که انتو قاط میشد محکم میشد که باز نفته. صحیح شد نه؟ این قسم میکنیم باز این صحیح خواهیستیم آفرین. باز بعد از این بازی این فقط آل فعلا شانه تا کلش پت میکنین این قسمی کلش پت میباشه. باز دوادی که در طواف میرین باز دوادی رمل باز در چیز که هست باز اونجا براتون لفته میشه باز اونجا شانه تا لش میکنین دوادی که در طواف هستین. اما آل فعلا که هست همین قسم عادی شانه تا پت میباشه که چیز نمیشه یعنی قسم میگیرین. صحیح شد نه ان شاء الله؟ صحیح نه؟ این حالا هر کس اونجا چیز میکنه و وقتی که استاد من یه سوال داشتم. حالا مثلا زیر پیرانی است صحیح؟ زیر پیرانی داشته باشه نه به خاطر که اینا پیسه نه باید زیر پیرانی نیکر هیچ چیز نمانه. زیر پیرانی نیکر هیچ چیز نباشه. نه هیچ چیز بغیر از این دو چیز دیگه هیچ چیز نیکر دارم باید بکشین زیر پیرانی دارم کل دارم کمربند در سرش میشه. کمربند سات گردنبند دیگه پاش جایز است. یعنی تو از زیر قد کمربند استفاده کنیم؟ نه دم سرش چیز کمربند تو است. اینا هر کس احرام خودم در روی خودم تلتار بده گوشه بسته بکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلات و سلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. برادرای عزیز حالا که احرام بسته کردیم نه ما و شما که احرام بسته کردیم
کدام امور سر احرام کننده، مثلا وقتی که احرام داشتیم حالا کدام چیزا جایز است که ما بکنیم و کدام کارا ناجایز است. اول چیزایی که ناجایز است گفته که در آیت شریف میگه که فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چه خوش باشد طواف کنان به کعبه، چشم گریان دل نالان بگردیم، لبیک گوییم کنیم حق را ستایش، اخوت داشته با یک جان بگردیم. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چی خوش باشد بنوشیم آب زمزم، صحت یاب و پر از ایمان بگردیم، رویم سوی صفا و مروه یک بار، به یاد سار سرگردان بگردیم. چه خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چی خوش باشد که بعد از ختم عمره، حلال گردیم و خوب شادمان بگردیم، کشیم احرام خود با حکم خالق، شویم مقیم و در کاروان بگردیم. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چه خوش باشد طواف کنان به کعبه، چشم گریان دل نالان بگردیم، لبیک گوییم کنیم حق را ستایش، اخوت داشته با یک جان بگردیم. چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چی خوش باشد بنوشیم آب زمزم، صحت یاب و پر از ایمان بگردیم، رویم سوی صفا و مروه یک بار، به یاد سار سرگردان بگردیم. چه خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم.
چی خوش باشد که بعد از ختم عمره حلال گردیم و خوب شادمان بگردیم کشیم احرام. بسم الله الرحمن الرحیم. حاجی صاحبای محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حال فعلا ما و شما بخیر. طیاره ما حرکت میکنه از میدان هوایی بین المللی دبی و بخیر میریم به طرف جده. در راه طبعا ما و شما در طیاره هستیم و کل ما و شما احرام داریم. به این خاطر در حالت احرام بعضی چیزا هست که باید خدمتتان عرض بکنم که اگر حاجی صاحبای محترم تا بال متوجه نشده باشه، شما در حالت احرام چی کارا را کرده نمیتونین. در احرام چیزایی که حرام است، اول بعضی چیزایی که مربوط به لباس میگردد. اینال شما کسایی که احرام بسته کردین و احرام دارین، اول مردها چیز دختگی را پوشیده نمیتونن. از این خاطر بعضی حاجی صاحبا شله بودن که ما مثلا میخوایم که ریش سفید چند دفعه کتمه جنجال کرد و برش گفتم که زیرپیرانی تا بکش و گفت نه که در بین زیرپیرانی ما پیسایم از گم میشه. حالا ما براتون حاجی صاحبای محترم بازم اعلان میکنم در داخل طیاره که چیز دختگی باید نه کلاه سرتان باشه، بر مردها البته ای، و بوت هم پوشیده نمیتونین. اگه کس بوت داره بوتای خود لطفاً بکشه و چبلقایی که بجله کپوت نکنه پروا نمیکنه. چیز دختگی، زیر پیرانی، این چیزا در زیر احرام برای مردا اجازه نیست. لطفاً یادتان پیش از اینکه طیاره به میقات برسه باید این چیزایتان ختم کنین دیگه، بکشین، نداشته باشین دیگه. مردها حق ندارن که سر خود بپوشانن، نه با دستمال سرتون پوشانده میتونین و نه با چیز دیگه. اما اگر باز پایان میشین در میدان یا در کدام جای دیگه چی میباشه، مثلا چتری میگیرین یا در زیر درخت ساد میشین، او پروا ندارن. اما در قسمت لباس خواهرای ما بی حاجی صاحبی ها متوجه باشین که شما رویتان پوشانده نمیتونین و دستکش هم پوشیده نمیتونین که دستکش بپوشین و یا رویتان با چیز مثل چادری یا اینطورا رویتان بپوشاین. اما اگر باز بی حاجی ها کدام دستمالی که از بالا بر روی خود میپرتن روی میگیرن، مثلا با چادر خود از نامحرما میتونن که روی بگیرن دیگه. چیزی که مربوط بدن میشه، حاجی صاحبای محترم متوجه باشین که تا وقتی که احرام شما دارین و از احرام ختم نشده، فعلا ما و شما این در احرام بخیر پوشیدیم و وقتی که تلبیه گفتین شما چی شدین؟ شما محرم شدین. اینال در حالت احرام کندن موی سر براتون ناروا هست، نمیتونین موی سرتان بکنین و یا قیچی بکنین و یا بروتایتان بگیرین و هم می قسم مثلا یا ریشتان تراش بکنین یا ریشتان کم بکنین یا کدام مویش بکنین. احتیاط بکنین که کدام موی بدنتان کنده نشه. همچنان حالی که در حالت احرام هستین خوشبویی زده نمیتونین، مثلا عطر و ایگپا را استعمال کردن نمیتونین، نه بی حاجی و نه هم حاجی صاحب. و همین قسم کریم استعمال کردن نمیتونین، کریم مثلا کریم روی یا کریم نیوا و این کریمایی است که برای زیبایی و طرا است، اما کریم دندان و شستن دندان ایگپا پروا نداره دیگه. همچنان حاجی صاحبای محترم کس ناخون خود گرفته نمیتونه تا وقتی که ختم احرام میشه. دیگه قسم اولش درباره لباس بود، قسم دومش درباره بدن بود و قسم سومش مربوط به افعال میشه. حاجی صاحبای محترم در افعال اونجا ما شما گفتیم که رفث و فسوق و جدال نیست. لطفاً حاجی صاحبای محترم پیشتر در طیاره وقتی که بالا میشدم بعضی حاجی صاحبای که دیگه خود تیله میکردن و بعضی حاجی صاحبای محترم یک کمک جدی میشد و اون میگفت حالا جای ما را گرفتی. از این خاطر شما اینی کلمات فاسقانه و بعضی حاجی صاحبا را میدیدم که درباره حاجی دیگه تفسیر منفی میکردین، این غیبت است. از این خاطر غیبت کردن یا بد گفتن یا سر خواری مردم گپ زدن این گپا کلش نارواست و در فسوق جادل میشه، داخل میشه. از این خاطر گفته که فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. بعضی حاجی صاحبا امرای بی حاجی صاحب یگان سخنان مذاقی گپا را میکنن. از این خاطر همیشه چون وقتی که لبیک میگن کوشش بکنین که زبانتان به لبیک. به همین قسم وقتی که ما و شما بخیر در میدان پایین میشیم، در وقتی که در جده ما و شما در میدان پایین میشیم
صید بریدی هم شکار کردن خال فعلا نیست. خب باز هم این گفته شوم دیگه همین قسم کشتن شپش و مثلا مموش میکشم و چیزای مزر میکشم اجازه نیست برای حاجی صاحب که این چیزا را غرض بگیره و همچنین قطع کردن درخت‌ها و گیاها این هم برای حاجی صاحب‌ها اجازه نیست. امیدوار هستیم سفر خوش داشته باشیم و ما و شما نزدیک هستیم به میدان جده برسیم. حاجی صاحب‌های محترم لطفاً وسایلتان را متوجه باشین، نوبت مراعات بکنین و در جریان طیاره لبیک فراموش نکنین، تسبیحات بگوین، لبیک بگوین، لبیک. مثلا جنوشه کده الاسم الاول یعنی نام اولی چی است؟ اسم اول نام چی است؟ عبدالظاهر. اسم الاب نام پدر چی است؟ عبدالقادر. اسم الجد محمد رسول. اسم العائله یعنی نام فامیلی داعی. باز جنسیه به معنی ازی که تو از کدام وطن هستی؟ افغان. تاریخ المیلاد یعنی تاریخ تولدت 1965. رقم الجواز باز اینجا نمبر پاسپورت هم میرسانی و رقم تاشیره اینجا نمبر چی است؟ ویزا هست. مثلا با اینجا میرسانیم 840 33 207. کجاست؟ از سفارت سعودیه. در کجا صادر شده؟ کابل. این حالی این باز میگیری در بین پاسپورتت میمانی. وقتی بین پاسپورتت مانی باز میری اینجا باز میتونی که داخل شوی. خلاص. خواهش منو قبل پلیس در هستیم. الحمدلله ساعت 4 بجه صبح ما در میدان هوایی جده رسیدیم. ساعت 1 بجه شب یا 1 بجه شب در میدان هوایی دبی حرکت کردیم و در میدان هوایی جده هستیم و دست موتور سرویس سوار شدیم طرف مکه مکرمه. ان شاء الله در حرکت هستیم. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك حاجی صاحبای محترم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما شما در داخل موتر هستیم از میریم به طرف مکه مکرمه. انشالله یک کمک فاصله هست. در فاصله از فرصت استفاده کردم از خدمت شما بعضی چیزهایی که برای حاجی ها در حالت احرام شما خود ما در حالت احرام هستیم. چیزهایی که برای ما شما جایز است و چیزهایی که ناجایز بود من در طیاره براتون گفتم. حال فعلا در داخل موتر من خدمتتان عرض میکنم چیزهایی که برای محرم یا نوار شما هستیم برای ما شما جایز است. پوشیدن چاپلک که پایین از بجلک باشه، بستن ایزار با کمربند با شما میتونیم همین لونگی که بسته کردیم دبل کمر خودی رو با کمربند خود یا با تار یا چیز دیگه بسته بکنیم. یه پروا نداره دیگه. وصول کردن شما وقتی که به مکه مکرمه با شما به خیر هتل رسیدید به خاطر عمره کردن وصول سنت است. از خاطر ما شما در داخل هتل وصول میکنیم. وصول کردن درست است. والیدن سر در وقت وصول در صورت ضرورت اگر کس سر خود میماله پروا نداره. برای حاجی پوشیدن اشیای دختگی بغیر از دستکش و روپوش دستکش دختگی و روپوش دختگی برش جای دیگه چیزا جایز است. لباس پیراهن قربان چادر گپا برای زن مباح است که روی خود را نامحرمان با چادر خود روی بگیرن. چرا که بی‌بی‌های سری خرید آنها میگه که وقتی که کان رکبان یمرون بنا و نحن مع رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه وقتی که مردم تیر میشدن و ما به رسول الله باشیم بودیم فاذا حاضونا سدلت احدانا جلبابها من رأسها على وجهها.
باز میگفت که یک کسی همون جلباب خود همون چادر خود چی میکرد برای روی خود میگرفت، یعنی روی میگرفت. فاذا جاوزنا کشفناه، وقتی که باز ما از اون تیر میشدیم باز روی خود باز میکردیم. یعنی بی حاجی صاحبا تو همیشه روی خود باز نمیمونن، از نامحرما روی بگیرن. اخرجه ابو داود و ابن ماجه و اخرج دارقطنی من حدیث ام سلمه مثل كذلك لا باس ان تغطي يديها بثوبها. اگر بی حاجی دستای خود با لباس خود میپوشانه و پروا نداره اما دستکش پوشیده نمیتونن. و یجب علیها تغطیه وجهها و کفیها، و بالای از این واجب است که اما سر خود و کفای دست خود چی کنن بپوشانن. اذا كانت بحضرة الرجال، وقتی در مقابلش مردهای اجانب بیگانه باشد، چرا که او عورت هستند. و آیت شریف میگه که ولا یبدین زینتهن الا لبعولتهن. خب دیگه برای محرم شستن احرام و لباسایشان جایز است. اگر کسی احرامش چی خوش باشد که با حاجیان بگردیم، بگرد خانه رحمان بگردیم، رویم به کعبة الله خانه حق، به ذکر و طاعت قرآن بگردیم. چه خوش باشد طواف کنان به کعبه، چشم گریان دل نالان بگردیم، لبیک گویم کنیم حق را ستایش، اخوت داشته با یک جان. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك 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 لا شريك لك لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. آیت توحید بینم بر در و دیوارها، آیت توحید بینم. بسم الله الرحمن الرحیم. حاجی صاحبای محترم، بعد از اینکه حجاج محترم از طیاره که آمدن در جده پایین میشن و بعد از جده میان به مکه مکرمه. مکه مکرمه زادها الله شرفا. اینجا که به خیر رسیدن همون سرویس می راستن در دان هتل استاد میشن. وقتی که در دان هتل استاد شد باز حاجی را انتقال میده در اتاقایشان. باز اینجا در اتاقای خودشون قبلا حاجی صاحبا احرام خودم قبل از رسیدن به میقات، مثل که ما و شما در میدان هوایی مثلا احرام را بسته کردن. خب آمدن از میقات تیر شد، ما فعلا هم در حالت چی می باشن؟ با احرام می باشن و اینجا در اتاق خودم وسایل و سامانا و بکس گپای خودم میگذارن. باز بخیر حرکت میکنن به طرف کعبه شریف که اونجا برن و عمره بکنن و باز بعد از عمره که خلاص کردن عمره را، باز بعد از او وقتی که موی خود کم میکنن یا موی خود مثلا تراش میکنن برای مردها و زنها، وقتی که تنها موی خود کم میکنن دیگه باز چی میشه؟ از عمره خلاص میشن، باز پس به اتاقای خود میان و در اینجا باز چند روز در این اتاق خود می باشن تا وقتی که مراسم حج شروع شود. و امی حج تمتع معنیش چی است؟ معنای تمتع همی است که یک نفر هم عمره را نیت میکنه و هم حج نیت میکنه، منتها هر دوش یک جای میکنه. حج تمتع میگن که باز در بین عمره و در بین حج فرضی چی میکنه؟ تمتع میکنه یا لذت میبره، یعنی احرام خود باز میکشه تا که باز وقت حج فرضی شروع میشه باز امو احرام خود از این اتاق خود
پس سر بایسته میکنن. مثلا ما 10 روز پیش رسیدیم، این وقتی که 10 روز پیش رسیدیم رفتیم عمره کردیم. پس از عمره که آمدیم باز قرار در اون اتاق خود می باشیم با لباس های عادی خود. و وقتی که حج فرضی شروع شد باز بخیر احرام خود از اون هتل بسته میکنیم بخیر ان شاء الله تعالی. باز به مراسم اعلان میشه و باز اون حجاج حرکت میکنن به منا میرن و باز از منا باز به عرفات میره. بازوش ان شاء الله تعالی براتون تشریح خواهد کردیم. آقای صاحبای محترم، چون ما شما فعلا در هتل هستیم در مکه مکرمه و ما شما گفته بودیم در کابل هم که ما شما عمره میکنیم. این حال دیگه بخیر ما شما عمره خدا چه قسم شروع میکنیم دیگه هر کس بکس های خدا جای به جای بکنن، بکس هایتان بانین. فقط پیش از رفتن به عمره ما شما یک غسل میکنیم به خاطر از اینکه در ما شما اومدیم یک ذره بدن ما و اگر کسی احرام جدید داشته باشه او را میپوشه، باز احرام دیگه خودم او را میکشه دیگه احرام جدید میپوشه، این حق هم داریم. بعد از این بخیر اینال ما شما چی میکنیم؟ آستا بخیر حرکت میکنیم میریم به طرف لفت و این لفت است که وقتی که ما شما در این منزل که هستیم اینال لفت میزنیم، در لفت که داخل شدیم جی را میزنیم، جی در زبان عربی مخفف گیت است که را میزنیم، یعنی ما شما در دروازه پایین میشیم، یعنی بخیر آیسا میریم به طرف دروازه. اینال دروازه که رسیدیم ما شما طبعا در جریان راه شما تلبیه را فراموش نکنین. میگیم تلبیه را لبیک اللهم لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لك لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد. یک چیز دیگه آجی صاحبای محترم فکرتون باشه که تلبیه یک جایی طریقه مسنونه نیست که مثلا کلگی یک صدا مثل ترانه میخوان. هر کس خودش تلبیه میگه لکن به صدای بلند هر کس میگه تلبیه خدا میگه. یکی دو منال ما شما بخیر بریم در موتر بالا میشیم. این موترهای سرویسا رو میبینیم که بیرق افغانستان نداره، این برای آجی افغانستان است. این هتل ما شما در این موترها سوار میشیم حرکت میکنیم بریم بخیر به کجا؟ به طرف حرم شریف و تا رسیدن به حرم شریف ما شما امی چیزا دوام میتیم که لبیک الله لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لك لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك این ما شما رسیدیم به پیش بیرون حرم شریف هستیم. یعنی مناره را شما میبینید این حرم شریف هست و وقتی به مسجد الحرام رسیدیم حالا ما شما چی میکنیم؟ با پای راست خود داخل مسجد الحرام میشیم بخیر. وقتی که با پای راست خود داخل شدیم چی میگیم؟ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أعوذ بالله العظيم وبوجه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اینمی قسمت حجر الاسود شوط اول از اینجا شروع میشه. شما میبینید اینجا که این طرف باز این صفا هست، اینجا رای صفا هست. پس از اینمی حجر الاسود شما این طرف از اینجا باید حاجی چی کنن؟ از اینمی کنج حجر الاسود اینجا طواف شروع بکنه. اگر نزدیک بودین در قطار اول از این پیش حجر الاسود و اگر این قسم در قطار دوم سوم چهارم پنجم بودین تا این طرف هم تا آمده میره تا که طرف دستراس یک گروه آبی هست سهل کنین. از این گروه آبی باید از این خط تیر نشی. از اینجا شروع میکنین طواف اولیه. طواف اولی رو که شروع کردین از اینجا یعنی طواف کرده میرین منتها اینی قسمت که است حجر یا حطیم این هم جزء کعبه هست. از این خاطر در اینجا حاجی حق نداره که داخل شوه. پس طواف وقتی که از پیش حجر الاسود شروع شد اما تو میره حاجی از پشت سر حتیم طواف میکنه. پس در این قسمت که رسید یک شوط تام شد. بله 7 شوط. مثلا این شوط اول است، شوط دوم. شوط از اینمی یک کنج حجر الاسود از اینجا شروع کردن تا پس به حجر الاسود آمدن اینمی خط یک شوط است. اینمی یک دوره که شما میزنین از پیش حجر الاسود
حرکت میکنین اینمی شوت است. پس شوت اولتان شروع میشه از پیش حجر الاسود، میرین پس که طواف کردین، پس پیش حجر الاسود رسیدین، در اینجا یک شوتتان پوره شد. بله شوت دوم باز از این پیش حجر الاسود اینجا که رسیدن الله اکبر میگن. با الله اکبر اگر کس امکاناتش می باشه که حجر الاسود بوسه بکنه، مشکل است در حج، بسیار مشکل است، بجز از اینکه آدم بسیار بی‌ادبی بکنه و مردم اذیت بکنه. در غیر از او فقط همینجا دوک رسید دستای خود بالا میکنه، الله اکبر میگه، شوت دوم شروع میکنه. شوت دوم که شروع کرد یعنی 7 شوت باید بزنه، یعنی 7 دور بزنه. دور اول یا شوت اولتان خلاص شد، دور دوم یا شوت دوم باز از این قسمت شروع میشه از پیش حجر الاسود، باز هم حرکت میکنین میرین، باز دوره میزنین و سوم دوره میشه شوت، چهارم، پنجم، ششم و هفتمش که پس از پیش حجر الاسود رسیدین، باز از اینجا دیگه ختم میشه شوت چیز، یک طواف کردین، 7 شوت اینجا خلاص شد. بعد از این باز وقتی که طواف خلاص میشه باز 2 رکعت نماز پیش مقام ابراهیم است، چون بیروبار زیاد است اینجا. پس انسان هر جایی که امکاناتش بود و برای حاجی ضرور است که کس را اذیت نکنه. بعضی کساست اینجا با میلیون ها نفر تیر میشه، اینجا قرار نماز میخونه و کل از روش تیر میشه، کل اذیت میکنن. نه خیر، هر جایی از حج که توانستین باز شما میتونین نمازتان بخواین. بله این قسمت رکن یمانی میگن. رکن یمانی اما قسمتی که روش به طرف یمن است، این رکن یمانی میگن، چون امی سمت که طرف یمن است این رکن یمانی میگن. و این قسمت حجر یا حتیم میگن. این حجر یا حتیم این جزء کعبه هست. اصلا کعبه کلان بوده، کل شامل بوده، لکن این بیرون مانده دیگه. از این خاطر این هم در کعبه شامل است. از این خاطر حاجی حق نداره که در داخل از این حتیم تیر شه و اگر از اینجا داخل میره باز طوافش خراب میشه. پس باید طواف از پشت سر از این صورت بگیره. میریم بخیر به طرف حجر الاسود. هم که بیاین آیسته آیسته لکن در مقابلش اون قسمت سعی کنید دست راست، اون کنج اون میبینید و بالا یک چراغ سبز است. اون چراغ سبز اونمون مستقیما به کجا هست؟ به حجر الاسود است. اینا چون بیروبار زیاد است، ما شما نمیخوایم که بیادبی بکنیم یا مردم تیله بکنیم، از این خاطر ما حجر الاسود بوسه کردن نمیتونیم، بیروبار زیاد است. فقط کوشش میکنیم در این قسمتی که یعنی چراغ سبز است، نه اینمی ما شما بین چراغ سبز بین حجر الاسود اینمی جایی است که ما شما بخیر چیز شروع میکنیم، این طواف شروع میکنیم. کعبه به طرف چی آمد؟ به طرف چپ. میبینیم کعبه به طرف کدام طرف ماست؟ به طرف چپ است. اینال ما شما اینم تو حرکت میکنیم بخیر انشالله. میریم طواف اول شروع میکنیم. در طواف اول کوشش کنیم چی میکنیم؟ اینال در آغاز طواف چی میگیم؟ اللهم ایمانا بک و تصدیقا بکتابک و وفاء بعهدک و اتباعا لسنة نبیک محمد صلی الله علیه و سلم. این در آغاز طواف میگیم. خب اللهم ایمانا بک و تصدیقا بکتابک و وفاء بعهدک و اتباعا لسنة نبیک محمد صلی الله علیه و سلم. اینا طواف رو شروع میکنیم. اینا به جریان طواف کس و هر کس ذکر میکنه، دعا میکنه، عبادت میکنه، هر چیز تلاوت قرآن میکنه، هر چی که میکنیم شما رو چیز داریم. اینا طواف اول شروع میشه. طواف اول بخیر که شروع کردیم این قسم میریم ما شما رو در حالت طواف هستیم تا که پس به چی برسیم؟ به حجر الاسود برسیم. اینا هر کس در جریان طواف امو عبادت های خود شروع میکنن طواف. اللهم ایمانا بک و تصدیقا بکتابک و وفاء بعهدک و اتباعا لسنة نبیک محمد صلی الله علیه و سلم. متوجه باشید که در طواف اولی کس اتباع مستحب است و در طواف اولی که ما شما داریم شانه رو چپ میکنیم و در 3 شوط اول باید چی بکنیم؟ باید ما شما در 3 شوط اول رمل بکنیم. رمل چی میگه؟ ما شما تیز میریم، قدمای خود باز نمیمانیم. قدمای خود چی میمانیم؟ قدم‌ها رو همونطور
نزدیک لکن کم کم به سرعت میره رمل دیگه و این قدمای خود کم کم نزدیک میمونیم لکن کم کم تیز میریم. کوشش کنیم کسی اذیت نشه. بگونه ذکر، تلاوت قرآن شریف، دعا، هر چی که یاد داریم اینو میکنیم. اینی که ما استاد هستم اینو براتون اشاره میکنم. این قسمتی که ما استاد هستم اینو میبینیم. اینو چی میگن؟ این همون جایی هست که این حطیم میگن. حطیم این هم داخل چی هست؟ داخل حکم کعبه هست. داخل حطیم باید نشیم. از پشت حطیم باید ما شما دیدین برای میبینین. اینی قسمت این حطیم هست. این از حطیم تیر میشیم. این قسمت این ما شما دیگه می‌بینید تا بخیر به رکن یمانی برسیم. همین قسمت کعبه که روش طرف چی است؟ طرف یمن است. این رکن یمانی. این قسمتی که طرف یمن است چی میگن؟ رکن یمانی میگن. اینا اگر شما تانستین در رکن یمانی چی کنین؟ بسم الله بگوین و الله اکبر بگوین و مسح کنین تا همین قسمت کنج کعبه را. اما بوسه نیست. صحیح نه؟ و در بین رکن یمانی و حجر الاسود، یعنی قسمتی که رکن یمانی است اینمی طرف یمن است. اینا از اینکه تیر میشه حجر الاسود میاد. در بین از چی میگیم؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. ما شما اینا رسیدیم باز به حجر الاسود و اون هم میبینیم طرف راست چی هست؟ همون چراغ سبز رسیدیم. اینا رو که چراغ سبز رسیدیم باز چی میگه؟ بسم الله الله اکبر. دست خود از دور بالا میکنیم. متوجه شدین؟ اما تو دست خود بالا میکنیم چون ما نمیتونیم به حجر الاسود برسیم. از خود از دور الله اکبر میگیم. دست خود بالا میکنیم. بعد شوط دوم شروع میکنیم. با بین قسم شوط سوم و چهارم و پنجم و ششم و هفتم باز در ختمش ما شما چی میگیم؟ دو رکعت نماز نزدیک مقام ابراهیم خوانده میشه. خب اینجا ما شما خوانده نمیتونیم. باز هر قسمت حرم که بیروبار نباشه اذیت مردم نشه ما شما چی میکنیم؟ باز در این قسمت چی میکنیم؟ بخیر دو رکعت نماز میخونیم. اینا هر کس اونم هفت شوط کنه از حجر الاسود که میری تا پس به حجر الاسود که یک شوط شده. اینا ما شما هر کس اما هفت شوط خود چی کنه؟ پوره بکنه و باز طرف اون دروازه که چی است باز اون طرف میریم که بین سعی بین صفا و مروه هست. که خواریم پاک خدایا دستا دیر شکر گزاریم پاک خدایا دستا دیر شکر گزاریم پاک خدایا که غریبیم او که خواریم پاک خدایا دستا دیر شکر گزاریم پاک خدایا دستا دیر شکر گزاریم پاک خدایا یم خوشحال چی دی پیدا از مسلمان یم امتی دی پاک نبی آخر زمان یم امتی دی پاک نبی آخر زمان یم زر زادر نبار بار یم پاک خدایا دستا دیر شکر گزاریم پاک خدایا دستا دیر شکر گزاریم پاک خدایا که غریبی مو که خواریم پاک خدایا دستا دیر شکر گزاریم پاک خدایا دستا دیر شکر گزاریم پاک خدایا تا رحیمی تا عالمی تا رحمانی تا پمونگ باندی څومره مهربانی تا پمونگ باندی څومره مهربانی در رحمت دی امیدوار یم پاک خدایا دستا دیر شکر گزار یم پاک خدایا
دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا که غریبیم و که خواریم پاک خدایا دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا د توبې د قبلولو حالتای د ګناه د معاف کولو حالتای د ګناه د معاف کولو حالتای تا مې معاف کړې ګناهګار یم پاکه خدایا دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا که غریبیم و که خواریم پاک خدایا دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا ما محمود سره بل کومه هیله نشته ته زمونږ یې مولا بل مولا نشته ته زمونږ یې مولا بل مولا نشته که زه روغ او که بیمار یم پاکه خدایا دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا الحمدلله ما و شما دو رکعت نماز خودم در اینجا خواندیم و آل بخیر حرکت میکنیم میریم بخیر و کجا در طرف کوی صفا. قسمت سعی وقتی که حاجی صاحب میخواد سعی بین صفا و مروه بکنه، طبعا وقتی که از بیت الله شریف مثلا در قسمت آخری که ما گفتیم که 7 طواف کرد و بالاخره از در قسمت حجر الاسود همینجا شوط هفتمیش خلاص شد، طوافش خلاص شد، بعد اینجا یک راگک رفته که در را داخل میشه نشسته است به طرف صفا. صفا یک تپگک است، یک تپه هست. این تپه هم به منزل زیر جای داره، هم منزل اول است، دوم است. مقصد اینجا وقتی که به سر صفا میره، در اینجا وقتی که رسیدن چی شروع میشه؟ اینجا هم 7 مرتبه سعی بین صفا و مروه میشه. منتها اینجا یک نقطه در یادتان باشه که در صفا و مروه که از مثل طواف بیت الله شریف وار نیست. در صفا و مروه که است یک رفتن از صفا، متوجه هستین؟ مجای شما از صفا حرکت کردین و میخواین که به مروه برین، این از این قسمت این تو که وقتی که حرکت میکنین تا قسمت اینی 2 تا میلین اخضرین میگن. میلای اخضرین چی را میگن؟ 2 تا ستون آبی هستن و آل فعلا گروپا نصب هستن اونجا، در اینجا آبی هستن. در بین ازیا باز حاجیایی که مرد هستن چی میکنن؟ در اینجا یک قسم حرکت این به شکل اینا حرکت میکنن بین اینی بین 2 میل است. منتها از صفا که شما حرکت کردین تا مروه رسیدین، اینمی یک شوط حساب میشه در بین سعی بین صفا و مروه، یعنی رفتن از صفا تا مروه یک حساب میشه. بله تو نیست که مثلا بوی باید این یک دوره بزنین تا اینجا پس به صفا بیاین، مثل که در حج از حجر الاسود حرکت میکنید در بیت الله شریف تا اینجا، نه برعکس ازی. فرق قضیه همین است که اینمی رفتن از صفا شروع میکنین و این میشه نیت چیزتان شروع میشه بخیر از جبل صفا، از این تپه شروع میشه و بالاخره میاین تا مروه. در مروه که رسیدین از پشت سر از این چیز ستون است، از پشت سر اینجا حرکت میکنین. اینجا که رسیدین به حساب یک شوطتان پوره شد. دومی از مروه شروع میشه تا صفا کمدین به حساب 2 شد. با سوم که از صفا شروع کردین، سوم شروع میشه تا مروه 3. بعد از مروه که حرکت کردین شروع کردین، 4می شروع میشه تا صفا 5. باز
وقتی که از چیز باز که از صفا شروع میکنین، پنجم شروع میشه تا مروه، باز از مروه باز شروع میکنین، ششم شروع میشه از مروه، باز میین تا به صفا و هفتمیش از صفا شروع میشه و در مروه ختم میشه و در این قسمت مروه اینی قسمت است که باز جایی است که آجی صاحبا باز بسیاریش نمیشه نزدیک همیشه حلق میکنه. بعضی کسا از همیشه میبره اونجا میره سلمانی هستن و در اونجا مویای خود چی میکنن، قصر میکنن. در این قسمتی که مردا گفتیم پهلوانی باید بکنن در این فاصله معین که فعلا با شراغا مشخص شده، خانم‌ها باید چیکار بکنن؟ خانم‌ها برای خانم‌ها نیست، تنها برای مردا هست. بله فقط بعض خانم‌ها کار میکنن، این غلط است. برای بیبی حاجی صاحبا نرمال حرکت میکنن، تنها برای مردا هست. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. خب حاجی صاحبای محترم، ما شما بخیر حرکت کردیم، طرف کوه صفا میریم و دمی کوه صفا است، ما شما بالا میشیم. اینجا تقریبا 2-3 منزل از هر کدامش که برای ما شما راحت تر بود. اون منزل که بیروبار زیاد نباشه اونجا میریم. بر در و دیوارها آیت توحید بینم، بر در و دیوارها آسمان. حاجی صاحبای محترم، حالا که در اینجا ما شما در منطقه کوه صفا هستیم، در آغاز شوط اول که نال ما شما اینجا هستیم، مستحب است اول که ما روی خود به طرف قبله بکنیم و حمد الله را بگوییم، الحمدلله، تکبیر بگوییم، دیگه بگوییم که لا اله الا الله والله اکبر، لا اله الا الله وحده لا شریک له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، لا اله الا الله وحده انجز وعده ونصر عبده و حزم الاحزاب وحده. دعا میکنیم و دستای خدا بلند میکنیم. اینمی ذکر دعا را تقریبا 3 مرتبه ما شما انجام میدیم. الحمدلله، الله اکبر، لا اله الا الله والله اکبر، لا اله الا الله وحده لا شریک له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، لا اله الا الله وحده انجز وعده ونصر عبده و حزم الاحزاب وحده. دیگه بعد از این دعا میکنیم، هر کس خودش دعا میکنه و دستای خدا بلند میکنیم و حرکت میکنیم بخیر به طرف مروه. در آغاز شوط اول میگیم که امیر خوانده میشه ان الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. الرحمن الرحیم. خب حاجی صاحبای محترم، ما شما بخیر حرکت کردیم، طرف کوه صفا میریم و دمی کوه صفا است، ما شما بالا میشیم. اینجا تقریبا 2-3 منزل از هر کدامش که برای ما شما راحت تر بود. اون منزل که بیروبار زیاد نباشه اونجا میریم. بر در و دیوارها آیت توحید بینم، بر در و دیوارها آسمان. حاجی صاحبای محترم، حالا که در اینجا ما شما در منطقه کوه صفا هستیم، دیگه اینال پایان میشیم و به طرف مروه حرکت میکنیم. حاجی صاحبای محترم، در بین صفا و مروه کدام دعای مخصوص نیست، یعنی هر کسی میتونه که باز دعا بکنه، ذکر بکنه و تلاوت بکنه. اینمی قسم ما شما دعا میکنیم و ذکر و تلاوت میکنیم تا ای که برسیم به اون چراغ‌های سبز. توحید بینم، بر در و دیوارها آیت توحید بینم، بر در و دیوارها آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها آسمان ها کهکشان ها. حاجی صاحبای محترم، ما و شما رسیدیم به پیش چراغ‌های سبز. اینی چراغ‌ها رو شما می‌بینید، از اینی چراغ‌های سبز. از اینجا ما و شما چی میگیریم؟ سابق میلین اخضرین میگفتن. در بین ازیا حاجی صاحبا باید چی کنن؟ تیسیز را برن. ما و شما اینجا تیسیز میریم، اما بی حاجیا باید به شکل عادی حرکت بکنیم. توحید بینم، بر در و دیوارها آیت
آیت توحید بینم بر در و دیوارها، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها، آیت توحید بینم بر در و دیوار. بعد از اینکه از این چراغ سبز تیر شدیم، حرکت خدا عادی انجام میدیم. دمی راه تا که میرسیم به کوه صفا، ذکر و دعا و تلاوت قرآن این میاره باید ما صاحب بکنیم که غریبی ما که خواریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا، که غریبی ما که خواریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا. یم خوشحال چې د پیدا از مسلمان یم، امتی د پاک نبی آخر زمان یم، امتی د پاک نبی آخر زمان یم، زر زادر نبا. آجی محترم، ما شمال فعلا در کوه مروه رسیدیم. حال که در کوه مروه رسیدیم، حال اینجا بالای می تپه یا کوه مروه است. اینجا امو تمام چیزهایی که ما شما در صفا میکردیم، حمد و تکبیر و امو لا اله الا الله و الله اکبر یا کلش چیزهایی که میخوانیم، تنها این صفا و المروه را نمیخوانیم، چون که آیت شریف تنها در شب اول خوانده میشه. دیگه باقی مانده امو حمد و تکبیر و تسبیحات و چیزایی که قبلا بود که در کوه صفا میخواندیم ایره میخوانیم. اینما و شما که حال در مروه رسیدیم، در حقیقت از صفا حرکت کردیم و در مروه رسیدیم. اینما و شما یک شوط ما خلاص شد. این حال از مروه حرکت میکنیم و میریم به طرف کوه صفا. این حال شوط دوم شروع میشه تا به اونجا میریم و به این شکل تسبیحات، دعاها، ذکر، تلاوت قرآن یا می باشن. کوشش کن آجی صاحبا وضو داشته باشن. در بین میلین اخضرین آجی صاحبا باز هم ما شما متوجه باشیم به جای که این گروپ های آبی هست، باز هم آجی صاحبا به سرعت کمی حرکت بکنن و بی آجی ها به شکل عادی و نرمال خود حرکت میکنن. که غریبی ما که خواریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا، که غریبی ما که خواریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا. یم خوشحال چې د پیدا از مسلمان یم، امتی د پاک نبی آخر زمان یم، امتی د پاک نبی آخر زمان یم، زر زادر نبار بار یم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا. اینال از صفا تا مروه یک شوط، از مروه تا صفا دو شوط، از صفا تا مروه 3، از مروه تا صفا 4، از صفا تا مروه 5، از مروه تا صفا 6 و از صفا تا مروه 7. در مروه 7مین شوط ختم میشه. آقای صاحبای محترم، وقتی که ما و شما 7 شوط خلاص کردیم، حال ما و شما حرکت میکنیم. اگر آقای صاحبایی که میتونن در راه سلمانی هست در اینجا موهای خود یا قصر میکنن یا حلق میکنن، موهای خود کم بکنن به اندازه یک سر انگشت از اون بیخ موی خود
این به قدر انمله میگن، انمله اما سر انگشت است، به می اندازه موی خود کم بکنه. حالا حاجی صاحب حرکت میکنم و بعد از اینکه میرین و موهایتان کم میکنین، از احرام ختم میشین و شما میتونین که باز در جریان عادی حج فرضی باز در جریان عادی باشین و در جریان عادی مثل انسان‌های عادی دیگه باز با حلق یا قصر دیگه از احرام خارج میشیم و ما میتونیم که لباسهای خود نرمال بپوشیم و در هتل‌های خود تا روز ترویه به شکل نرمال زندگی بکنیم. تو خودت سر تا تیار کرده بودی که سر از اون چیز میکنی؟ سر خودت تیار کردی؟ ها؟ خودت؟ اینال تو که سر از تیار میکنی گوش کو؟ اینال سر تو خود دم گشت. اینال تو خودت سر تا نگرفتی که حق نداشتی که باید اجرا میکردی. کسی میتونه سر کسی حل کنه؟ مولوی صاحب چطور است این مسئله؟ قالو سر از این سر ان دیوار خدا گرفته چیز میکنه؟ با خودش هیچ سرش خدا چیز نکرده. حکمش چیست؟ دم میگیره. اینال 5000 روپیه باید یک دانه گوسفند بخری. کیست نقاش طبیعت کین همه نقش بسم الله الرحمن الرحیم. حاجی صاحبای محترم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاجی صاحبای محترم و بیبی حاجی صاحبای محترمه، ما و شما وقتی که از عمره خلاص شدیم و حال فعلا برای چند روز در مکه مکرمه هستیم در داخل امی هتل، از این فرصت ها استفاده کرده و روزهای خود در طاعت و عبادت و تعلیم بسیاری از احکام سپری میکنیم. حج اصلی فرضی به تاریخ 9 ذوالحجه که او را روز یوم ترویه میگن دمو آغاز میشن و تا او روز ما و شما تقریبا چند روز وقت داریم که در این روزا ما میخوایم که ما و شما باید 4 چیز انجام بدیم. اول چیزی که است برای خود تقسیم اوقات 24 ساعته رسول اکرم صلی الله علیه و سلم انشالله ما براتان بیان میکنم و به شکل تحریری و همچنان از طریق لاسپیکرها براتان در داخل هتل براتان بیان میکنم که کوشش کنین که بشنوین و این اوراق بخوانین. انشالله تعالی شما میتونین که در جریان روزایی که در اینجا هستین 24 ساعته تقسیم اوقات رسول اکرم صلی الله علیه و سلم داشته باشین و از این خاطر هر مسلمان هر حاجی صاحب باید مطابق امو سنت و روش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم 24 ساعته که زندگی میکنه در هر لحظه از او باید به طریق رسول اکرم صلی الله علیه و سلم زندگی بکنه که ما ان شاء الله تعالی خدمت شما تقدیم خواهد کردم. دومین نقطه ای است که برای یاد گرفتن بعضی از احکام به جاهای مقدسی که در اونجا باز حج فرضی ادا میشه اونا رو براتون تشریح میکنم که ما و شما بخیر میریم به طرف منا، میریم به طرف مزدلفه، میریم به طرف عرفات و میریم جاهایی که مثلا جمرات زده میشه تا ای که قبل از ای که ما و شما باز روز حج فرضی شروع شود این احکام از را بفهمیم. سومین نقطه بعضی جاهایی هست که شامل حج نیستن در جریان روزها اگر کسی میخواد به شکل تاریخی اونا را ببینن او دیدنش لکن او عبادت نیست، مثلا رفتن به غار حرا، رفتن به کوه ثور، جبل ثور، جبل نور اینجا اگر حاجی صاحبا خودشان علاقمند باشن میخوان اینجا رو ببینن اما شامل مراسم و احکام حج نیستن، یعنی رفتن به اینجا ضروری نیست. کسی که اگر اما تو بدل خود میخواد بره دلش غیر از او شامل احکام حج نمیشه که باید ما و شما بفهمیم. چهارمین نقطه مسئله بدعت های حج است که باید حاجی صاحبای محترم ما خدمت شما باز تشریح میکنم که چی چیزها در حج بدعت هستند که حاجی صاحبای محترم از این بدعت ها که بسیار گناه داره و تاثیر منفی بالای حج ما میکنه یا را بشناسیم و از اینا خودداری بکنیم. خب حاجی صاحبای محترم امروز نوبت از این است که ما و شما بخیر حرکت بکنیم و میریم به طرف منا و به طرف امو ساحه عرفات و میریم به می شکل به طرف مزدلفه و ساحه جمرات. اینی جای را ان شاء الله امروز ما و شما میبینیم. حاجی صاحبای محترم که علاقمند باشن که ایره یاد بگیرن امرای ما بیاین و برشان تشریح میکنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمد لله و صلات و سلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم.
حجاج محترم بعد از اینکه حاجی صاحبایی که حج تمتع میکنن، چون اکثرا حجاج افغانستان حج تمتع میکنن، شما خو تا این قسمت رسیدین که عمره کردین و بعد از عمره شما متع یا تمتع کردین که یعنی لباس های عادی تان پوشیدین. اینال حاجی صاحبا در روز 8 ذوالحجه که مراسم بخیر شروع میشه، در این روز از امو هتل دوباره احرام خود بسته میکنن. وقتی که احرام بسته کردن حرکت میکنن به طرف منا و اینمی سرکی که است حالا فعلا ما شارع عزیزیه میگن، اینمی سرکی است که حجاج محترم به طرف منا میرن و طبعا حجاج محترم تلبیه گویان تلبیه میگن لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک. اینمی تلبیه را گفته میرن و تمامشان حرکت میکنن به طرف منا که ما شما آیسته آیسته نزدیک میشیم به طرف منا. اصلا مراسم فرضی حج از همین تاریخ 8 ذوالحجه که اگر در افغانستان همین تاریخ خوب دقیق متوجه شوین به این خود عادت بتین باز مشکل براتون پیدا نمیشه و ما هم میخوایم که این مراسم به حساب تاریخ براتون بگوییم. این منطقه ریل که نو جور شده، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیار ها، آیت توحید بینم بر در و دیوار ها، آیت توحید بینم بر در و دیوار ها. الله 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 لا اله الا الله. این منطقه منا هست که بازار اینجا خیمه ها زده میشن و این حمام های جدید است، تشناب هستن که برای حاجی هست و اینمی سایه اونجا چی نشه کرده؟ اتجاه القبله است. خواه اینجا تو جای نشان نداده که بعد المنا ما تیر شدیم. خب منا پیش این مقصد ما فعلا در ساحه منا هستیم. نه حاجی ها شب در منا تیر میکردن و اینمی تیر کردن شب در منا که است یکی از واجبات حج است که باید تا طلوع آفتاب اینجا باشه. مجرد که آفتاب طلوع میکنن باز حرکت میکنن به طرف عرفه. آیت توحید بینم بر در و دیوار ها، آیت توحید بینم بر در و دیوار ها، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیار ها، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیار ها، آیت توحید بینم بر در و دیوار ها، آیت توحید بینم بر در و دیوار ها. الله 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 لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم يا سبحان الله لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم يا سبحان الله الحي القيوم يا سبحان. بعد از اینکه حاجی ها شب در منا تیر کردن و طلوع آفتاب شد باز حجاج حرکت میکنن به طرف عرفات. لکن بعضی اوقات فکرتان باشه صاحبای محترم به خاطر ازدحام زیاد است احیانا تا آخر شب نمیمونن حاجی را 12 بجه شب مثلا حرکت میکنن به طرف عرفات. توحید بینم بر در و دیوار ها، آیت توحید بینم بر در و دیوار ها،
کهکشانها ثابت و سیارها آسمانها کهکشانها ثابت و سیارها آیت توحید بینم بر در و دیوارها آیت توحید بینم بر در و دیوارها الله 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 لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم يا سبحان الله لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم يا سبحان الله الحي القيوم يا سبحان الله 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 کیست نقاش طبیعت کین همه نقش بدی کیست نقاش طبیعت کین همه نقش بدی جز خدای حی سبحان کس کند این کار خود جز خدای حی سبحان کس کند این کار خود آیت توحید بینم بر در و دیوارها آیت توحید بینم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. در ساحه عرفات نماز که خوانده میشه نماز که حجاج نماز پیشین و دیگره جمع قصر و تقدیم متوجه باشین در کجا میشه در مسجد النمیره میشه مسجد النمیره. حالا ما شما میریم به طرف مسجد النمیره. ببینین در مسجد النمیره سه کلمه اینجا فکرتان باشه جمع قصر و تقدیم. چی معنی جمع قصر؟ اول دو نماز با هم جمع میشه صحیح دو نماز با هم جمع میشه و قصر به خاطر ازی که مسافرانه خوانده میشه و تقدیم به خاطر ازی که نماز پیشین دیگر تقدیم میشه در وقت نماز پیشین خوانده میشه یعنی هر دو نماز جمع میشه. محمد رسول الله الحي القيوم يا رسول الله الحي القيوم يا سبحان الله الحي القيوم يا سبحان الله الحي القيوم يا سبحان الله الحي. بسم الله الرحمن الرحیم. حجاج محترم اینی لاویر که شما ببینین بدایت عرفات نوشته است. منظور از بدایت عرفات چی است؟ از این ساحه هست که حاجی صاحبا ان شاء الله تعالی اینمی لوحه های زرد که است چهار اطراف عرفات از اینمی لوحه های زرد است. ولی شما طرف ببینید که طرف مسجد نمیره هم میره اینمی لوحه ها کلش لوحات چی است؟ زرد است. و اون طرف خوب متوجه شویم پیش مسجد نمیره و اینمی قسمی لوحات هم دوام است که باز پس آمد شما از اینمی جا از اینمی قسمت به اون طرف چهار اطرافی که این لوحه زرد است این ساحه عرفات است که چون خود وقوف در عرفات این فرض است یکی از فرایض حج است در روز عرفه وقوف در عرفات در ساحه عرفات این فرض حج است که حاجی باید حتما در روز عرفه اینجا وقوف بکنه. در غیر از او اگر در ساحه عرفات حاجی وقوف نکنه حجش نمیشه باید داخل باشه در اینمی ساحه. بنابراین اینمی حدودش است که در داخل ازی حاجی صاحبا می باشند تا وقتی که شام میشه در داخل ساحه عرفات می باشن. اینال اونو در شما ببینن اونو مسجد نمیره هست.
خوراک در اونجا معلوم بشه. الحي القيوم. خب حالا میریم به طرف مسجد نمیره. آیت توحید بینم بر در و دیوارها، آیت توحید بینم بر در و دیوارها، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها، آیت توحید بینم بر در و دیوارها، آیت توحید بینم بر در و دیوارها. عرفات است که خیمه زده میشه در مراسم حج و حجاج نمیشه در روز عرفه از طلوع آفتاب روز عرفه که اینجا می باشند تا وقتی منتظر اینجا می باشند تا که آفتاب غروب بکنه. محمد رسول الله. در بین نمی سبزکا که با مکی سبز داره تشناواست برای حجاج. در دو طرف اینه حجاج می باشد، این طرف هم دو طرف هم. یا سبحان الله الحي القيوم، یا سبحان الله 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 الله. کیست نقاش طبیعت کین همه نقش بدی، کیست قسمت است که بازای سایبا را از منا وقتی که حرکت میده به سایه عرفات میره، اینمی ساحه است که از ریل پایین میشن و دمی قسمت دمی ساحه که ما پیشتر براتون نشان دادیم چهار اطرافش که لوحات زرد است، اینمی داخل سایه عرفات است که حجاج محترم در اینجا میباشن. و حال ما میریم به طرف جبل الرحمه. خب اگر حجاج بتانند که در جبل الرحمه اگر بتانند خب نمی باشن، در غیر از او فرض در وقوف در ساحه عرفات ادا میشه. یعنی ضروری نیست که یک حاجی بسیار در ازدحام بره در خود جبل الرحمه، بلکه در ساحه عرفات اینمی فرض ادا میشه. در هر قسمت ساحه عرفات که وقوف بکنن و منظور از وقوف استاد شدن نیست، میتونه آیت توحید بینم بر در و دیوارها، الله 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 الله. لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم، یا سبحان الله لا اله الا الله محمد رسول الله. تو محترم یک دو چیز یادآور شدن، یک کمی جبل رحمه آمده مردم بعضی شرک زیاد میکنن. یکی را یادآور شدن، یکی در مسجدی مثلا چه شرک میکنن؟ موج میکنن، سنگای سر میگیرن. الله شکر که در سر بنای دیگه یکی دیگه در مسجدی عرفات روزی عرفات کی هست، یا خطی داره که از او خطش نما خارج از عرفات است. خود مسجد است، خودش مسجد است، لیکن خط داره که از او کدام مسجد است؟ همین مسجد عرفات. این مسجد نمیره؟ بله. خب یا دیگه که باشه از خط میبراین؟ از خط باید پیش ایستاد. اکثریت مردم امروز یعنی از خط عرفات دو طرف میشینند در مسجد. اما خط باز میشه بر ما نشان بدی؟ میشه در مسجد رفت نشان. صحیح ان شاء الله تعالی. خوب است این نقاط بر ما یادآور شد، ما برشان یادآوری بکنیم. یا سبحان الله الحي القيوم، یا سبحان الله الحي القيوم، یا سبحان الله الحي القيوم، یا سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای عزیز، ما حال فعلا صورت سر را ببینیم. بالا این جبل الرحمه هست. جبل الرحمه
جبل الرحمن تقریبا رحمت است که اینجا به حساب 4 اطراف از اینکه ساحه عرفات است و اینجا اصلا نقطه که بسیار مهم است اویی است که مثلا جبل الرحمن اینجا یک چیز است، یک ستون میگن چی میگن ابو چیز سفید است. ببینید اونجا ابو چیز سفید است. یکی از مشکلاتی که از اینجا که بسیار مردم میان رو ماش میکنن یا سنگای از رو تبرک گفته میگیرن یا ایست که برآمدن به این کار ضروری میدونن یا برآمدن به این کار ضروری فکر میکنن. به این خاطر اصلا ما و شما وقتی که به حج میایم یعنی عبادت باید یک حاجی در نظر داشته باشه که ما عبادت بکنیم، اما اون چیزی که عبادت نیست به عوض عبادت حتی انسان به شرک مبتلا میکنه. تو بری یک دیوار ناقی را تو ماش کنی، یعنی و هیچ سندی یا روایت نیست که یا رسول الله صلی الله علیه و سلم یا صحابه کرام اینو گفته باشن که بوسیدن از یا چیز بوسیدنش هم درست نیست و گرفتن سنگای این گپا نیست. فقط ساحه عرفات است و وقوف در عرفات فرض است و اینجا عبادت کردن است و این در ساحه در اینجا باشه. از این خاطر بسیار مردم به عوض اینکه متوجه عبادت باشن زیادتر متوجه سیاحت هستن و کارایی میکنن که بدعت و نارواست و هیچ اجازه نیست برای یک حاجی مسلمانی که رضایت الله سبحانه و تعالی میخواد به خاطر از اینکه مطابقت از رسول الله صلی الله علیه و سلم سبب از این میشه که انسان عبادت بکنه و عبادتش قبول شه و هم چیزی که مخالف روش رسول الله صلی الله علیه و سلم است این به عوض فایده نقص میرسونه بر از اینا. بنابراین تقاضای ما اینمی است که شما از احکام حج با خبر باشین. اول ضرور نیست که حتما باید سر از کو باید بالا شوی و مردم به تکلیف بسازی و دومی ضرور نیست سنگ از زیر یا چوب از زیر یا دیوار از زیر کس ماچ بکنه یا در جیب خود پرت و بره تبرک بگویه. نه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته که کدام تبرکی است، نه کدام منفعت داره و نه نفع و ضرر رساندن میتونه. وقتی که حجر الاسود همون سنگ است که مثلا گفته که تقبیل از سنت است نه ماچ میکنیم، اما دیگه سنگای عادی هست ولو که در همین منطقه هم باشه ما شما کار را بکنیم که نوع عبادت است و رضایت الله سبحانه و تعالی است که اجر بگیریم و این کارهایی که مردم اینجا ماش میکنن به عوض عبادت اینجا این علما میگن شرک است تو سنگای ناکی را ماش کنی یا در بغلت بگیری یا چی کنی. حتی خود خانه کعبه شریفه که از هر قسمت چه از بغل نمیکنن، جایی که باید اونجا تو را بغل بکنی و جایی که ماش شود مشخص است، اما اگر یک کنج دیگه ش میکنی او هم در عبادت داخل نمیشه. از این خاطر ما خواستیم که فیلم برای شما جور بکنیم تا که مو عبادت‌های اصلی که وقوف فرض است اول بفهمین. وقوف در عرفات فرض است. از چه وقت باید وقوف بکنیم اینو باید بفهمین که صبح روز عرفه یعنی یک روز پیش از عید صبح روز عرفه وقتی آفتاب طلوع میکنه باید بیایی در سایه عرفات باشید. چه وقت حرکت میکنیم از سایه عرفات که پس به طرف مزدلفه میریم باید تا غروب شمس در سایه عرفات باشید، پای تا نکشید. جای معلوم است مجرد که غروب کرد آفتاب باز ما شما حرکت میکنیم به طرف مزدلفه قبل از این داخل نمیشه و وقتی که در سایه عرفات آمدیم وقوف به معنای توقف کردن است، ایستاد شدن نیست. یعنی اونجا توقف میکنی، عبادت میکنی، توبه میکنی، ذکر الله سبحانه و تعالی میکنی، نوافل میکنی، روز در عبادت دیر شوی. اینمی است که رضایت الله کسب میشه و جزاکم الله خیر. میریم ما رو بخیر به طرف مسجد نمیره. مستشفی نمیره، در زبان عربی مستشفی چی رو میگن؟ شفاخانه را میگن. پس اینجا وزارت صحه مستشفی نمیره یعنی شفاخانه نمیره هست و شما میتونید در اینجا باز کس مریض میشه از استفاده بکنه. بعضیشون به انگلیسی هم نوشته است که نمیره هاسپیتال و این شفاخانه هست و مرکز صحی هم همین جایی را میگن که در اونجا کمک های صحی میشه. خب میریم بالا به طرف مسجد نمیره. آیت توحید بینم بر در و دیوارها، آیت توحید بینم بر در و دیوارها، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها، آسمان ها کهکشان ها. یعنی لوحه دیگه را که شما رو وقت میخوانین اینجا نشست اتجاه القبله. معناش چی؟ معناش یعنی شما در هر ساحه که هستین همین تیری که زده شده به می طرف قبله است یعنی اتجاه القبله، یعنی قبله رو براتون نشان میده. پس اونجا سعی کنین این طرف که سعی کنین روی چی است؟ تیر است و معلوم میشه که این طرف با شما میتونن همین طرف نماز بخونن. در هر جای این لوحه نصب است یعنی اتجاه القبله، یعنی روی قبله طرف قبله رو براتون نشان میده که مشکل براتون پیدا نشه.
الله لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم یا سبحان الله لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم یا سبحان الله الحي القيوم یا سبحان الله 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 کیست نقاش طبیعت کین همه نقش بدی کیست نقاش طبیعت کین همه نقش بدی جز خدای حی سبحان کس کندی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما آمدیم در مسجد نمیره. شما مسجد ببینید. توحید بینم بر در و دیوار آیت توحید بینم بر در و دیوار آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیار ها آسمان ها کهکشان ها دوستان عزیز، این مسجد نمیره مسجدی است که در ساحه عرفات بین عرفات و مزدلفه موقعیت داره. به این خاطر بین عرفات و مزدلفه باز گپ شبتان میگم. روز عرفه کسا حاجیایی که اینجا میاین نماز جمع میکنن و قصر میکنن و تقدیم میکنن. جمع به خاطر ازی میکنن که نماز پیشین و دیگر اینجا یک جای جمع میشه و قصر به خاطر ازی میگن که نماز پیشین دیگر اینجا به شکل مسافرانه دو رکعت خوانده میشه. اول 2 رکعت فرض پیشین خوانده میشه، باز 2 رکعت نماز فرض دیگر خوانده میشه. اردوشان یک جایی خوانده میشن. وقتی که از سلام داد فرض پیشین باز فرض دیگر قامت گفته میشه خوانده میشه و تقدیم به خاطر از این میگن که نماز فرض پیشینه و دیگر تقدیم میکنن در وقت نماز پیشین میخوان. اینی هست و حجاج اینجا میان و نمازهای همین 2 نماز اینجا در مسجد نمیره میخوان و کسی که باز اینجا آماده نتونست در اون خیمه های خود در هر جای کس نماز خود پیش میبره. یا سبحان الله الحي القيوم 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 یا سبحان. یک نکته دیگه که بسیار مهم است اینجا که خود مسجد نمیره در بین ساحه عرفات و مزدلفه واقع است. اون لاوه را شما میبینید، لاوه زرد که از اونجا چی شروع میشه؟ ساحه مزدلفه شروع میشه. بعضی از آجیزها که در مسجد میباشن اما خط است، از این خط پیش میشن که این برشان جایز خاطر از که در عرفه باید خصوص نماز تا وقتی که طلوع غروب آفتاب نشده باید حاجی از ساحه عرفات خارج نشد. ببینیم که خوب متوجه یا سبحان الله الحي القيوم یا سبحان الله الحي القيوم یا سبحان الله الحي القيوم یا سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحیم. آجی صاحب محترم، دیدین لاوه که شما ببینید نشست نهایت و عرفات. دیدین؟ نهایت و عرفات. منظوری است که علمی قسمت دیگه عرفات ختم شد. وقتی که عرفات ختم شد حالا شما آیت توحید بینم بر در و دیوارها اینا اینجا می موازی به نهایت عرفات. این طرف بیان صورتون این طرف سعی کنید این خط است. این خط چی فرق
فلسفه داره. چی معنا میده؟ اینمی خطا که جور کردن معناش این است که سگن مسجد نمیره، از این خط او طرف مزدلفه هست. تا آخر ببین خطا، پس پایان به از این خط طرف قبله، این طرف چی هسته؟ این ساحه داخل شد. بعد از این خط این قسمت مسجد تا رو آخر یا شامل ساحه عرفات نیستن، داخل مزدلفه هستن. از این خط این طرف چی است؟ ساحه عرفات است. اینال امام پشت سر از این خط می باشه. بعضی حاجی صاحبایی که بیخبر هستن از امام کده پیشتر میرن و در روز عرفات از ساحه عرفات خارج میشن. از این خاطر متوجه باشین که موازی باید به خط نهایت عرفات رسول الله الحي القيوم یا سبحان الله الحي. یکی شد دیگه. بعضی حاجی صاحبا وقتی که حرکت میکنن میان در این قسمت، اگر در اینجا هم رسیده باشن وادی که خارج میشن میخوان برن به طرف مزدلفه، حاجی باید تا وقت طلوع غروب آفتاب اینجا توقف بکنه و قدم خود پیش نمانه. وقتی که اینجا رسیدی ولم که آمدن حاجی صاحبا تا چه وقت که مجرد شام آفتاب غروب میکنن، بعد از اینجا میشه که آدم حرکت بکنن و به طرف مزدلفه بره. قبل از این ساحه بیشتر ما حق نداریم که پیش بریم، به خاطر اینکه داخل مزدلفه میشه و مزدلفه داخل عرفه نیست. خب وقتی که ساحه روز عرفه بخیر روز نهم ذوالحجه از عرفات خلاص شد حاجی صاحبا و از این قسمت بخیر شروع میشه که حاجی صاحبا میان دیگه طلوع آفتاب غروب کرد، بازی حرکت میکنن به طرف مزدلفه که حال امروز ما بیان که بخیر بریم به طرف مزدلفه. ثابت و سیار آسمان ها کهکشان، ثابت و سیار آیت توحید. از این سرک به طرف مزدلفه جایی که تنگ است که بسیاری حاجی رسیدن در اینجا خیمه میزدن میباشن. این کار بسیار غلط است به خاطر از اینکه بر مردم مشکلی ایجاد میکنه و اینجا سایه تنگ آمد. اینا وقتی که اینجا آمدن در این منطقه سعی کنن لابه بالا نشست بدایت مزدلفه. چی معنی بدایت مزدلفه؟ یعنی آغاز مزدلفه. Here. شکل که مزدلفه آغاز میشه. از اینی مزدلفه هست که حاجی صاحبا بعد از این شب در مزدلفه تیر میکنن و در مزدلفه اگر حاجی صاحبا وقتی رسیده در مزدلفه اینجا باز چی میکنن؟ یک گپ بسیار دقیقی است که در وقتی که غروب میکنه در پیش مسجد نمیره، آفتاب که غروب کرد در سایه چیز اونجا شما نماز شام نمیخوانید، بلکه نماز شام حرکت میکنین، نماز جمع، قصر و تأخیر. این باز و مشعر الحرام میشه در مزدلفه. جمع به خاطر از اینه که نماز شام و خفتن جمع میشه. نماز شام در عرفات نمیخورین، در اونجا وقتی غروب کرد شام شد، لکن نماز نمیخورین. میایم باز نماز شام امرای نماز خفتن جمع میکنیم و قصر میکنیم و تأخیر میکنیم، به خاطر که نماز شام تأخیر میکنیم که نماز خفتن یک جای در مسجد مشعر الحرام میخوریم که اینا ما شما میریم مسجد مشعر الحرام هم میگیریم. الحی القیوم یا سبحان. اینمی ساحه است که این مزدلفه هست. این مرکز ریل است. اون طرف دست چپ مرکز ریل است. بعضی حاجی صاحبا از عرفات تا مزدلفه ده حج چی میان حاجی صاحب؟ در ریل میان. این حالا میتونن که مثلا حاجی صاحبا از عرفات تا این مزدلفه در ریل بیان. یعنی ساحه کلش مزدلفه هست. اون رو میگه خواهش اون مشعر الحرام. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
اینجا حاجیایی که اگر رسیدن شام خفتن یک جای اینجا میخورن لکن تاخیر میکنن. شام خو قصر نمیشه. ما شما کل ما میفهمیم که نمازهای 4 رکعتی قصر میشن. یک آذان دو اقامت. آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیار ها آیت توحید بینم بر در و دیوار ها آیت توحید بینم بر در و دیوار ها الله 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 پرواز آیت کجاست؟ محمد رسول الله الحي بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رسیدیم در مشعر الحرام. محمد رسول الله الحي القيوم یا سبحان الله الحرام مزدلفه. اینمی مسجد مشعر الحرام مسجد است که در اینجا نمازهای خود از حاجی صاحبایی که از های عرفات حرکت کردن در غروب آفتاب روز عرفه شب عید نماز خفتن و شام در اینجا جمع تأخیر میشه. جمع میکنن و تأخیر. نماز شام میخونن. یک آذان است، دو اقامت. اول نماز شام میخونن ولکن در وقت نماز خفتن حاجی صاحبایی که رسیده میتونن نماز خود در اینه میشه در مسجد مشعر الحرام میکنن. استاد یک سوال کل مردم در مسجد در این سهام میشه که این نمازه؟ اینا که کسایی که رسیده تا هستن من نماز شام و خفتن خود همینجا میخوان در جماعت و اگر کس ندارست باز نمی ساحل مثلا یک کس 12 به شام میرسه یک کس 11 به شام میرسه مقصد همینجا میرسن نماز شام و خفتن خود جمع میکنن و باز از اونجا استراحت میکنن تا صبح روز عید حرکت میکنیم بخیر که میریم به طرف جماعت. در و دیوار آیت توحید بینم بر در و دیوار الله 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 الله. اینجا در این منطقه حاجی صاحبا کلشان شب سپری میکنن استراحت میکنن تا طلوع آفتاب. نماز صبح هم در مشعر الحرام میکنن. خب اگر کس تانست در مشعر الحرام میکنه اگر کس نتانست در این ساحه نماز میخوانن و وقتی که نماز خدا اینجا خواندن منتظر میباشن تا که آفتاب طلوع بکنن. وقتی که آفتاب طلوع میکنن اینمی قسمت کجا هست که سنگا را جمع میکنن؟ جمرات هم سنگ جمع میکنن. سنگا را از همین چی جمع میکنن؟ مزدلفه میگیرن. از همین کوه میگیرن. از هر جای یعنی هر جای خواب چون دنی گرد نوا سنگ هست. این دمی منطقه که هست باز اون است. ولی پیشتر اینجا سنگا تا برابر کردگی است. سنگا دمی برابر برمان باز همونجا نشان بکن خسته. الحي القيوم يا سبحان الله الحي القيوم يا سبحان الله الحي القيوم يا سبحان الله این حال ما اینجا ساحه مزدلفه هست. در ساحه مزدلفه حاجی صاحبا وقتی که اینجا آمدن 3 روز سنگ داده میشنه و احیانا 4 روز میشه. مثلا 4 روز هم میشه. روز اول حاجی صاحب چی میدونن؟ روز اول شیطان تو وسط کلام نمیکنه. خب این حال بر روز اول چند تا سنگ باید بگیریم؟ بر روز اول 4 7 دانه سنگ میخوره. 7 دانه سنگ میگیره. اینی 7 دانه سنگ است که خورتلک
همین قسم زده میشه نه؟ یعنی 7 دانه. خب 7 دانه گرفتیم برای روز اول. صحیح شد نه؟ 7 دانه برای روز اول. برای روز دومش که هست 3 جای است نه؟ 3 7 21 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 شیطان اولی زده میشه باز وسطی و سومی 3 جای است. از این خاطر 7 دانه زده میشه در اونجا جمرات. اولش جمره چی میگه؟ جمره صغرا دیگه وسطا کبرا. باز در روز دوم ارسیش زده میشه. وسطا و در روز اول تنها صغرا بود نه؟ از اون خاطر بر روز اول عید، در روز اول عید فقط 7 دانه میگیریم، 1 دانه بر روز دوم عید میگیریم و بر روز سوم هم ارسی جمرات زده میشه، 1 دانه دیگه هم بعد از این میگیریم. کلش از اینجا گرفته میشه. 4 5 6 8 21 دانه میشد دیگه برای سیمیش. خب یکان تو حاجی صاحبا اینو میگه این چطوری دیگه پس از این میشه سنگای خدا جمع میکنن و اکثرا به بعد امروز روز کامد مک این وقتی که مراسم باشه فرض از مردمای خیفاک است در خلطه ها که بر مردم سنگا رو توزیع میکنن نه میتونه در کیس در این خلطه برات میته. مقصد منظوری است اگر خلطه ملطه یا چیز تیار نبود باز شما میتونید چی بگیرین؟ باز شما میتونید که مثلا 7 دانه بر روز اول بگیرین، 21 دانه بر روز دوم بگیرین، 21 دانه بر روز سوم بگیرین و روز چهارم هم باز بسیاری از حجاج چهارم هم میزنن، او هم 3 جمرات است. 21 دیگه هم میگیره اگه کس روز چهارم همگیش از اینجا گرفته میشه یک بار دیگه پس اینجا نمیاد. چون از اینکه که وقت حرکت کردیم باز دیگه میرن به طرف جمرات پس اینجا نمیاد. خاطر هم مجموعه کل سنگا رو باید از اینجا بگیرن یعنی حرکت کنیم. 7 2 7 49 دانه و اگر 49 بازم 21 میشه. اگر 70 دانه میشه. اگر کس روز چهارم بزنه 70 دانه. 70 دانه در مجموع 70 دانه. اگر کس نزنه فقط همو ثابت و سیار. آجی صاحبای محترم از یک سنگ گرفتن حرکت میکنن به طرف چی؟ به طرف جمرات اونجا باید بر در و دیوار آیت توحید بینم بر در و دیوار. حجاج که بودو باش میکنن خیمه هست. یعنی خیمه است که باز حجاج وقتی که پس از مزدلفه آمدن نه؟ بله سلام. یا وادی که قبل از اینکه مزدلفه برند اینجا زندگی میکنن. قبل از مزدلفه هم میان اینجا زندگی میکنن حجاج رسمی. دیگه بعد از مزدلفه هم که آمدن هم اینجا زندگی میکنن. خیلی خیمه است کنه حجاج در اینجا در ساحل منا زندگی میکنن. و همین جمرات هم در منا است ها؟ بله سلام. پس از مزدلفه داخل منا است دیگه داخل منا. داخل منا است؟ بله. ما شما رو میریم دیگه به حساب الحي القيوم يا سبحان الله الحي القيوم يا سبحان الله الحي القيوم يا سبحان الله الحي القيوم يا سبحان الله. صاحبان محترم این صاحب منا هست. شما ببینید خیمه ها را اکثرا حاجی صاحبا وقتی که در مراسم میان وقتی که از چیز حرکت میکنن از تاریخ 8م گفتیم که در منا میان و این صاحب منا هست که در اینجا شب تیر میکنن تا طلوع آفتاب روز عرفه در امی صاحب منا می باشن. اکثرا حاجیایی که حاجیا خیلی جایی میشه خبر نه خود صاحب منا کلش کلان است دیگه. بعضی حاجی صاحبایی که یک ذره رسمی دارن و مثلا چی دارن
الله الحي القيوم يا سبحان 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 الله آقای صاحب محترم حرکت میکنیم و میریم پیشتر صحیح جمرات. توحید بینم بر در و دیوارها آیت توحید بینم بر در و دیوارها آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها آیت توحید بینم بر در و دیوارها آیت توحید بینم بر در و دیوارها الله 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 لا اله الا الله محمد رسول الله. دوستای عزیز، با اینکه شما سعی میکنین مسجد خیف است، مردم مسجد خیف میگن لکن خیف نیست، خیف است. نه خیف، خیف غلط است، غلط میگن. مسجد خیف ایساهی منا هستن. میبینین که از اینمی قسمت ها ببینین کلش تا با آخر زبر جان بگی کلش ساحه منا هستن. یعنی ساحه خیمه هست. و حجاج وقتی که جمرات هم میزنن چون 3 روز میباشن اینجا، باز بسیاری از حجاج می اینجا در مسجد خیف هم بسیار بیروبار میباشه و اونو سرکا که هست از اون طرف میان جاج میان به طرف شیطان میرن. اینمی سرک است، مثلا یک سرک اینجا است میبینی، سرک اول، اون سرک دوم است، باز اینمی هر سرک است. این جلسه کو این قسمت ببین، یعنی جرا میبینی یک سرک به طرف منزل اول رفته، یک سرک به منزل دو رفته، یک سرک رفته باز منازل مختلفه که باز جمرات هم میزنن. اون از چند سرک همین طرف خودشون میان. این تعمیری که رو روی طرف این طرف که میری یعنی تعمیری است که داخل میشن و این جایی است که باز داخل از این جمرات که میگن شیطان ها زده میشه، جمره زده میشه. این حالا میریم به داخل مسجد و جمرات هم میبینیم. توحید بینم بر در و دیوارها آیت توحید بینم بر در و دیوارها الله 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 لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم يا سبحان الله لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم يا سبحان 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 الله الحي
السلام علیکم و رحمت الله. یکی از مساجد مشهوری که در کشور عربستان سعودی هست و در ساحل منا قرار دارد نزدیک جمرات مسجد خیف است. میبینید بالا الحي القيوم يا سبحان الله. مسجد خیف از جمله مساجد است که در اینجا حاجی صاحبا بعد از اینکه جمرات میزنن روز اول عید، روز دوم عید، روز سوم عید، باز بسیاری وقتا که کسی جاهایی که مثلا در مزدلفه و اینجا جای در اونجا رفتن نمیتونن باز میباشن در مسجد خیف و اینجا هم نمازها را میخوانن. خب یا سبحان الله الحي القيوم يا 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 سبحان الله. اینا در مسئله جمرات که هست، اصلا در مسئله جمرات که هست، در روز اول روز عید که هست اینجا تنها جمره عقبه هست. جمره عقبه هست و منظور از جمره عقبه چی است؟ منظور از جمره عقبه اینمی جمره سومی هست. اصلا 3 دانه جمرات هست. 3 دانه است. یکی جمره اولی هست که ایره جمره صغرا میگن. دومیش جمره وسطا هست و سومش جمره عقبه هست. ببینید جمره صغرا این جمره اولی هست. جمره وسطا در بین ازیا قرار داره، این جمره وسطا میگن که وسطی هست و جمره عقبه این سومی هستم. در روز اول آجی جمره وسطا و صغرا و وسطا را نمیکنن. در روز اول تنها جمره چی هست؟ عقبه هست. بله. در روز اول جمره عقبه میکنن، بعد از جمره عقبه که ختم شد باز اینا میرن برای قربانی. باز در روز دومش که است که حاجی میره باز جمله صغرا را میزنن، جمله وسطا هم است و جمله عقبه هم است. از این خاطر حاجی صاحب متوجه باشن که در روز اول تنها جمله عقبه هست و در روزهای دیگر جمله صغرا هم است، وسطا هم است و عقبه هم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. حاجی صاحبای محترم برای جمرات میان. خب اینجا تقریبا چندین راه هست. اون سرک که هست یکی در منزل 2 میره، این سرک دیگه که هست تو به منزل‌های دیگه میره و این قسم ما که میریم که این از زمین، یعنی حالا فعلا به خاطر سهولت چند منزل جور کردن. کشانها ثابت و سیارها آیت توحید بینم بر در و دیوارها آیت توحید بینم بر در و دیوارها الله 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 لا اله الا الجمرة الصغرى. جمره صغرایی را میگن الحي القيوم يا سبحان الله. این جمره صغرا هست. جمره صغرا هست که در روز اول تنها جمره عقبه زده میشه. جمره صغرا قرار گرفته نمیشه، از این خاطر در روز اول زده نمیشن، لکن در روز دوم و سوم باز جمره اول وسطا هست و کبرا هست. اینا علی خود جمره اینجاست. سبحان الله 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 الله. کیست نقاش طبیعت کین همه نقش بدی؟ کیست نقاش طبیعت کین همه نقش بدی؟ جز خدای حی سبحان کس کند این کار خود. جز خدای حی سبحان کس کند این کار. اینمی جمره صغرا هسته، در روز اولی زده نمیشه. خب به خاطر از اینکه روز اول تنها جمره عقبه زده میشه که حضور بهتون تشریح میکنه، در روز دوم سوم و چهارم باید زده میشه که سنگ گرفته میشه و میگه الله اکبر. همون تو میگنی بسم الله میگه نه الله اکبر الله اکبر الله
بسته شود. این ضروری نیست که در سکون خورده شود. به این حوض واقع شد. نه درست است. پیغمبر علیه السلام میگه خذوا عنی مناسککم. بگیری از من مناسکتان. این ضروری نیست که حتما در سکون بخوره. فقط در حوض گرفته سنگریزه درست است. و یک تعداد مردمی فکر میکنه که خود شیطان است. این شیطان نیست. فقط یک تمثیل از او شده و اصل زدن جمره در خود الله محمد رسول الله الحي القيوم يا سبحان الله لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم یا یک تعداد مردم وقتی که جمع همی سنگریزه ها از پیش گم میشه فکر میکنه که حتما سنگریزه مزدلفه ضروری است. حالا که ضروری نیست. از هر جایی که سنگریزه از نام گرفته شود درست است که زده شود. و یک گپ دیگه هست خب که بسیاری وقتی که اول می بسیار بیروبار می باشه در اونجا بیروبار زیاد است واسه نمیشه. کس هوشیار است چی میکنه؟ می خوب این طرف یا سبحان الله الحي القيوم یا اینجا که بیایید جای بسیار کم می باشه. باز اینجا میتونید مثلا اینجا باز نه بیروبار نیست. دوتام بسیار بیروبار است. اینجا بیروبار نمیشه. الحي القيوم یا سبحان الله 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 الحي القيوم. در روز 12 بعد از زوال زمانی کسی میاد جمره میزنه، البته قبل از زوال جمره نمیشه، بعد از زوال خدا میشه. پس از جمره زدن همی صغرا روی خدا طرف کعبه دار میده و اتجاه قبله و نمو رقم است. یعنی رقم است از او خاطر چیسته تو دعا میکرده میتونی دعا بکنی مستحب چی دعا کنیم؟ هر چیزی که تو خودت میخوای تو دعای مخصوص برش نیسته. آن چیزی که تو میخوای مستحب است که دعا کنی. دعا میکنی البته بعد از دیگه جمره ها باز می الحي القيوم یا سبحان الله الحي القيوم یا سبحان الله آیت توحید بینم بر دوم جمره کس که الجمره الوسطى الجمره الوسطى یعنی جمره وسطی هست. جمره وسطی هست و در روز اول این جمره هم زده نمیشه. پس حاجی که آمد در روز اول در روز عید جمره اولی رو نمیزنی، جمره دومی رو نمیزنی، میریم در جمره عقبه که جمره کبری هست. ولی در روز دومی، در سومی و چهارمی جمره اول زده میشه. آیت توحید بینم بر در و دیوار الله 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 الله. این جبرئیل دومی است. الله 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 لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم یا سبحان الله لا اله الا الله محمد رسول الله الحي القيوم. جمره کبرا ما شما جمره صغرا داشتیم، وسطا داشتیم و این کبرا هست. و مثل که قبلا براتون گفتیم در روز اول عید همین جمره زده میشه که جمره عقبه هم میگن و او دو جمره دیگه باز روز اول عید زده نمیشه، تنها همین جمره 7 سنگ زده میشه. و این همه نقش بدی کیست نقاش طبیعت، این همه نقش بدی جز خدای حی سبحان کس کند این کار ها، جز خدای حی سبحان کس کند این کار ها.
در روز اولی یعنی افغانان زده میشه فقط روز اولی باز در روز دوم سوم باز علیف تو سیار ها آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیار ها آیت توحید بینم بر در و دیوار ها آیت توحید. انال حاجی صاحبای محترم بعد از اینکه این سه جمره رو خلاص کردن باز بعد از اینکه بریم به طرف قربانگاه میریم ان شاء الله بخیر به طرف الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحیم. حاجی صاحبای محترم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و از اینکه برای مراسم چند روز مانده و ما و شما اینجا در داخل هتل می باشیم، بناهن ما و شما سعی و تلاش بکنیم که در این روزا هم عبادت های خدا فراموش نکنیم. در جمله از عبادت ها ما و شما باید وقت از خواب بخیزیم، تقریبا ساعت های 3-3:30 بجه یک آذان در حرم شریف داده میشه که او آذان تهجد است. پس ما و شما باید وقتتر بخیزیم و برای رفتن به تهجد خدا آماده بسازیم. پس بعد از اینکه در مسجد رفتین چی میکنین؟ باید بریم به بیت الله شریف، در حرم شریف مسجد الحرام میریم و در اونجا نماز تهجد ادا بکنیم. و شما حاجی صاحبای محترم وقتی که از خواب بیدار میشین به خاطر ای که به تهجد برین، اول که از خواب بیدار میشین دعایشی است که الحمدلله الذی احیانا بعدما اماتنا و الیه النشور. حاجی صاحبای محترم شما تشویش نکنین، اگر این دعا را یاد ندارین باز ما اوراق شبرتان انشالله این رو خبرتان خبر دادم، باز اوراق شبرتان انشالله توضیح میکنیم. همچنان در دعاهایی را بخوانین که بعد از بیدار شدن از خواب بگوین که لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو على كل شيء قدیر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم اللهم اغفر لي. الحمد لله الذي دعا هم بخواین الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي واذن لي بذكره. بله خب برشان در تلفن بگوین که ما یک کاپی از این برشان توضیح میکنیم ان شاء الله. آجی صاحبای محترم شما تشویش نکنین، یک کاپی از اینمی درس ها را ما براتون حتما کاپی میکنیم ان شاء الله تعالی و کاپیش در خدمتتان میگذاریم که شما از روی استفاده بکنین. از این خاطر ما درست است ما ان شاء الله تعالی کسایی که پیشنهاداتتان مد نظر میگیرم و ان شاء الله تعالی ما حتما یک کاپی از این براتون میرسانم. فقط حال شما بفهمین بعضی مطالب براتون میگم. دیگه حاجی صاحبای محترم مسواک کردن است که کوشش بکنین که مسواک خریداری بکنین و بی بی عایشه صدیقه ام المؤمنین رضی الله عنها میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و آله هنگامی که در شب یا روز از خواب بیدار میشدن قبل از وضو نمودن مسواک می نمودن، یعنی مسواک بسیار ضروری هست، مسواک بکنین. دیگه در امی بستراوی گپایتان منظم باشه و کی هم از سنت رسول الله صلی الله علیه و آله است که رسول اکرم صلی الله علیه و آله در کارهای خانه و همراه اعضای خانواده خود سهم میگرفتن و شما از اتاقتان در هتل با پای چپتان خارج می شدن و پاپوش خود رسول اکرم صلی الله علیه و آله از پای راست می پوشیدن. همیشه کوشش کنیم آقای صاحبای محترم که با دست راست مثلا در نوشیدن آب یا پا استفاده بکنیم از دست راست و همچنان وقتی که خارج میشیم پاپوش خودم میپوشیم از پای راست بپوشیم که طریقه رسول اکرم صلی الله علیه و آله است. برای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چی میکردن؟ وقتی که شما برای وضو میرین داخل تشناب میشین باید این دعا را یاد بگیرین اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. این دعا را رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میخواندن و با پای چپ داخل بیت الخلا یا تشناب میشدن و همچنان روی خود یا پشت خود به طرف قبله نمیکردن و لباسهای خود از قطرات عمو پیشاب حفظ میکردن و با پای راست از تشناب خارج می شدن. بعد از خارج شدن از تشناب این دعا را بخوانید که غفرانک
دیگه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از ختم وضو روی خود به طرف قبله میکردن، به طرف قبله ایستاد میشدن و ایره میخواندن که اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله اللهم اجعلنی من التوابین و اجعلنی من المتطهرین. دیگه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از این تشریف می بردن با کجا انال شما از هتل خارج میشین یا از داغتان خارج میشین، این دعا هست، سنت است که بسم الله توکلت علی الله ولا حول ولا قوة الا بالله. همچنان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در راه رفتن به مسجد با بسیار وقار می رفتن، یعنی بسیار نه عجله و تیزی میکردن میدویدن و نه هم اتو به شکل خرامان بلکه متوسط راه می رفتن و در جریان رفتن به مسجد این دعا را بخوانین که اللهم اجعل فی قلبی نورا و فی لسان نورا، یعنی پروردگار در قلب من نور داخل کن و فی لسان نورا، لسان زبان میگن، واجعل لی فی سمع نورا، در گوشایم نورا، و فی بصر نورا، و در چشمایم، واجعل من خلف نورا، در عقبم نور باشه، و من امام نورا، واجعل من فوق نورا و من تحت نورا اللهم اعطینی نورا. این حدیث صحیح مسلم است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در راه رفتن به مسجد همین دعا را می‌خواندند. و آج صاحبا بازم تشویش دارن در قسمت از این. آج صاحبای محترم کسانی که نمیتونن که دعاها را از طریق لاسپیکری که برشان نصب است از این استفاده بکنن، شما میتونن که کاپی از این انشاءالله ما براتون توضیح میکنیم، میشه که در امو دان دروازه کاپی از این چیزا را داشته باشید انشاءالله تعالی، تشویش نکنین. رسول اکرم صلی الله علیه و در هنگام شنیدن آذان کلمات را که مؤذن میگفت تکرار میکردن. مثلا وقتی که شما آذان میشنوین در وقت شنیدن آذان چی میگین؟ مثلا وقتی که مؤذن میگه الله اکبر، رسول اکرم صلی الله علیه و میگفتن الله اکبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله، اشهد ان محمد رسول الله، حی علی الصلاه، حی علی الصلاه میگفتن، حی علی الفلاح، رسول اکرم صلی الله علیه و چی میگفتن؟ حی علی الفلاح. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأنا أشهد أن لا إله إلا الله أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعث مقام محمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. آجی صاحبای محترم،
و بیبی حاجی صاحبای محترمه، بعد از اینکه شما در حرم شریف نماز صبحتان در جماعت خواندین، دیگه باید به یاد داشته باشین که رسول اکرم صلی الله علیه و آله بعد از نماز فرض صبح خود چی میکردن. این سنت ها را تطبیق بکنین. رسول اکرم صلی الله علیه و آله بعد از اینکه نماز فرض خود ختم میکردن 3 مرتبه استغفر الله میگفتن. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. بعد از او میگفتن اللهم انت السلام و منک السلام تبارکت یا ذا الجلال و الاکرام. بعد از او رسول اکرم صلی الله علیه و سلم 33 مرتبه سبحان الله میگفتن، 33 مرتبه الحمدلله میگفتن، 33 مرتبه الله اکبر میگفتن و یک بار میگفت که لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو علی کل شیء قدیر. اینیا را بعد از نماز میگم است که بعضی که نماز فرض صبح خواندن، بعد از خواندن نماز فرض صبح تمام حاجی صاحبا در عمو جای خود جای به جای بشینن، چرا که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از نماز صبح در عمو جای خود میشیشت و وقتی که اونجا میشیشت چی میکرد؟ قرآن تلاوت میکرد، بعضی از تسبیحات میخواندن تا طلوع آفتاب. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از جای نماز خود حرکت نمیکرد، جای دیگه نمیرفت و در همینجا چی میکرد؟ سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. دیگه اگر میتونین مثلا شما بگوین 100 مرتبه سبحان الله و بحمده، ایره هم رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن. سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم، ایره هم رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن. 100 مرتبه سبحان الله، 100 مرتبه لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو علی کل شیء قدیر، ایره هم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتن. سبحان الله العظیم و بحمده سبحان الملك القدوس، ایره هم گفتن. لا اله الا الله. دیگه اینی چیزایی است که شما تلاوت قرآن میکنین، اینمی تسبیحات میخوانین، دیگه ایره خوانده میرین تا اینکه طلوع آفتاب میکنن. وقتی که آفتاب طلوع کرد یک چند دقیقه صبر میکنین و باز بعد از او چی میکنین؟ نماز چی را میخواین؟ نماز اشراق. نماز اشراق نماز را میگن که وقتی که آفتاب طلوع میکنه، اینجا نماز اشراق است. شما نماز اشراق بخوانین ان شاء الله تعالی. میتونین که 2 رکعت نماز اشراق بخوانین و یا 4 رکعت میخوانین. دیگه باز بعد از این وقتی که خلاص کردین نماز خواندین، بعد از او به طرف اتاقایتان میتونین بیاین. دیگه وقتی که به طرف اتاق می آمدین و با گرفتن چای صبح می آمدین، دیگه کوشش بکنید در داخل شدن به اتاق اللهم انی اسالک خیر المولج و خیر المخرج، بسم الله ولجنا و بسم الله خرجنا و علی الله ربنا توکلنا. این دعای داخل شدن است که مثلا شما داخل هتل یا داخل هتل میشین و داخل اتاقایتان میشه. دیگه حاجی صاحبای محترم در وادی نوشیدن و خوردن هم سنت های زیادی هست که مثلا رسول الله هم قبل از نوشیدن بسم الله میگفتن. رسول الله هم با دست راستشان غذا میخوردن، با دست راستشان آب می نوشیدن و از همین قسم آب نشسته می نوشیدن. دیگه از چای نوشیدن یا غذا خوردن از دست چپ منع میکردن. دیگه اینی کارا ما و شما باید چیز نکنیم. با دست چپ خود باید نان نخوریم و یا مثلا آب ننوشیم یا چای ننوشیم. دیگه رسول الله صلی الله علیه و آله به یک بارگی آب به گلاس آب نمی نوشیدن، بلکه به 3 بخش تقسیم میکردن، یعنی در 3 نفس را می نوشیدن و این در احادیث آمده. و وقتی که بعد از نوشیدن آب میگفتن الحمدلله، میگفتن ان الله لا یرضى عن العبد ان یاکل الاکله فیحمده علیه. دیگه رسول الله هم میگفتن که الله از او بنده راضی میشه که وقتی غذا را میخوره الحمدلله بگه یا آب مینوشه الحمدلله بگه. اینی از حاجی صاحبای محترم. و دیگه ای است که حاجی صاحبای محترم وقتی که شما هر مرتبه که در حرم شریف میرین، همیشه چون در مسجد تحیت المسجد 2 رکعت خوانده میشه، لکن در حرم شریف تحیت المسجد چی است؟ طواف است که شما هر مرتبه که داخل حرم شریف میشین در مسجد شریف بیت الله الحرام اینجا طواف بکنین. تحییش چی است؟ طواف است. و به می شکل کوشش بکنین که در جریان روز هم به عبادت ها مصروف باشین و به می شکل به نماز ظهر هم می قسم آمادگی داشته باشین و می قسم به نمازهای عصرتان به وقت جماعت باید از پیشتان فوت نشه و
همیشه تسبیحات مثلا اینجا ما براتون با تسبیحات صبح و شام انشالله توضیح میکنیم، باز شما از این تسبیحات استفاده بکنین و به می شکل انشالله تعالی تقسیم اوقاتانه به شکل تقسیم اوقات 24 ساعتی رسول اکرم صلی الله علیه و آماده بسازین و ما انشالله در خدمتتان هستیم. هر سوال و هر مشکلی که داشتین او سوالایتان مطرح بکنین و انشالله. یکی از حاجی صاحبا یک سوال کرده بودن که در سوال خود گفتن که چی هست، در سوال خودتو پرسیده بودن که وقتی من طواف میکنم در جریان 3-4 طواف بودم که آذان داد چی کنم؟ حاجی صاحبای محترم، اگر شما در جریان چیز بودین، در جریان طواف بودین و آذان داده شد او پروا نمیکنه، اما اگر در جریان طواف بودین قامت برای نماز گفته شد، شما چی میکنین؟ طوافتان قطع میکنین و نمازتان میخورین و باز بعد از او وقتی که چیز نمازتان ختم شد مثلا 3 مرتبه طواف کردین، این حالا پس از سر مثلا 4 مرتبه دیگه طواف میکنین، باقی مانده طواف تکمیل میکنین ان شاء الله. بازم اگر حاجی صاحبای محترم کدام سوال یا مشکلی داشتن ما در خدمتشان هستم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. که غریبیم او که خواریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا، که غریبیم او که خواریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا، دست دیر شکر گزاریم پاک خدایا. یم خوشحال چې د پیدا از مسلمان یم، امتی د پاک نبی آخر زمان. بسم الله الرحمن الرحیم. حاجی صاحبای محترم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاجی صاحبای محترم لطفاً تمامیتان توجه کنین. حاجی صاحبای محترم لطفاً متوجه اعلان باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. امروز روز ترویه هست. روز ترویه 8 ذی الحجة الحرام است. حاجی صاحبای محترم امروز که 8 ذی الحجة الحرام می باشد، این روز ترویه میگن. به این خاطر امروز سفر 5 روزی حج ما و شما، حج فرضی بخیر سر از امروز شروع میشه. حاجی صاحبای محترم لطفاً نقاط ذیل در نظر بگیرین. ما و شما که تمام حاجی صاحبا جمع شدیم در بین هتل، اینی نقاط لطفاً دقیق متوجه باشین که حرکت شروع میشه. حاجی صاحبای محترم سر از این لحظه اول در قسمت وسایلتان اینی ضرورت ها را با خود در بکس هایتان داشته باشین. بکس های اضافگی و چیزهایتان در بین